حرفشو باور کنید به خدا حرفشو کاری میکنم نمیشه درد داره این بچه اینجا میتونیم ضربه و همه سرخ شده من میتونم ضربه بزنم اینجا میتونم کنترلش کنم ان نتیجهش میشه انا لله و انا الیه راجعون کاملا تحت اختیار ماست واقعا غروب دلانگیز و زیبایی بلند شو ببینه بله بلند شو بله بله بلند شو اینا گفتم نه یا اینجا بله در خدمتتون باش من کاری ندارم زبون عالی نمیشه نه سلام دوستان خسته نباشین امروز با ما همراه باشین تا تکنیک های خفن و جالب یاد بگیریم که کسی نتونه با چوب به هیچ وجه و به هیچ عنوان به ما حمله کنه. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشین قرار 5 تا تکنیک دفاع شخصی مقابله با چوب یاد بگیریم. تا آخر ویدیو بچه همراه ما باشین. بریم برای ویدیو. سلام دوستان خسته نباشین. سنسی سعیدی هستم. امروز اومدیم با یه تکنیک فوق العاده خفن برای کانال خودتون. حتما کانال حمایت کنین. بعد تکنیک‌های امروز همراه ما باشین. قرار 5 تا تکنیک دفاع شخصی خفن بگیریم و بازگشت شکوهمند علیرضا به ویدیو. حریف تمرینی همیشگی و حریف تمرینی فوق العاده بامزه. خب دوستان امروز قرار 5 تا تکنیک کار کنیم. 5 تا تکنیک همراه ما باشین. نظراتتون تو کامنت ها حتما برامون بگین. اگر سوالی مشکلی چیزی داشتین و اگر این جایی رو متوجه نشدید حتما تو ویدیو تو کامنت ها برامون بنویسین که ما مشکلتون رفع کنیم. همچنین اگر تکنیکی دوست داشتین حتما به ما اطلاع بدین تا ما همون تکنیک براتون بگیم. خب دوستان بدون اتلاف وقت بریم برای اولین تکنیک. بریم دوستان. خب دوستان برگشتیم با تکنیک اول و تکنیک خفن اول. حتما همراه ما باشین و ویدیو رو ببینید. خب بچا برای تکنیک اول اولا حریفی که میخواد با چوب به ما حمله کنه این نکته دقت کنید بچا. میخواد با چوب به ما حمله کنه. من اگه بکشم عقب همزمان علیرضا میتونه خودشو بکشه جلو و به من ضربه رو بزنه. همچنین اگر بخوام که دفاعم بد باشه ممکنه چوب بخوره داخل دستم و دست من آسیب میبینه. پس بهترین کار چیه بچا؟ بهترین کار برای مقابله با چوب اینه که حریف که اومد حمله کرد باید کامل بکشیم تو بدن حریف و دوم نقطه درست از دست رو کنترل کنیم. نقطه درست داخل دست رو کنترل کنیم که بتونیم رو حریف تسلط کامل داشته باشیم. خب تکنیک اول بچا اینجوری. حریف میاد یک دفاع میکنیم کاملا دست رو قفل میکنیم. دو از همین قسمت ضربه داخل دست حریف دستمون داخل بدن حریف قرار میگیره. اینجا حریف کاملا تحت اختیار ماست. علیرضا تحت اختیار ما هستی یا نیستی؟ من مسخره میکنم. اینجا بچه‌ها حریف کاملا تحت اختیار ما. مسخره میکنین؟ نه بچه‌ها دقت کنین. الان چوب دست منه، موهاش دست منه. اگرم حرفی هم بخواد بزنم کتک میکنه. خب این برای تکنیک ساده اول. مسخره نکن. خب بچه‌ها از این زاویه دقت کنین. از این زاویه حریف میاد به من ضربه بزنه. یک دفاع کردن. دو ضربه داخل دست حریف. سه رو به پایین حرکت کردن داخل بدن حریف و اینجا کنترل حریف. اینجا کاملا حریف رو کنترل کنم. خب بچه همین من یه بار به صورت سرعتی اجرا میکنم. اصلا این فکر کنم بهتر باشه. جونش چقدر دوست داره. بیا حریف میاد. یک دو سه اینجا داخل بدن حریف. اینجا دیگه بچه کلا حریف تحت اختیارم. من میتونم ضربه بزنم اینجا میتونم کنترلش کنم. این بچه برای تکنیک اول. اگر دوست داشتین تا اینجا ویدیو رو حتما تو کامنت ها برامون بگین که نظرتون در مورد ویدیو چیه. خب بریم برای اجرای تکنیک دوم. خب دوستان برگشتیم با تکنیک دوم از تکنیک های امروز. حالا بچه تکنیک دوم چیه؟ یکی از تکنیک های فوق العاده جذاب و زیبا. این بار حریف میاد دفعه پیش بچه از بغل به ما حمله کرد. این بار مستقیم میاد بزن تو کله من. میاد از بالا ضربه بزنه. اگر من اینجا صبر کنم قطعا نتیجهش میشه انا لله و انا الیه راجعون. حالا چیکار کنیم بچه؟ حریف میخواد بیاد ضربه بزنه. اولین کار باید من خودم بتونم از مسیر ضربه خارج کنم. همزمان که دارم خودم از مسیر ضربه خارج کنم باید برم دستش کنترل کنم که دیگه نتونه کاری انجام بده. حریف میاد ضربه بزنه. یک همزمان از مسیر خارج شدن و دستم این قسمت دارم که اگه حریف بخواد برگرده نتونه برگرده. پس حریف میاد ضربه بزنه من. یک من کاملا از مسیر خارج میشم و دست حریف رو کاملا کنترل میکنم که نتونه حریف دستش برگرده سمتن که اگه بخواد برگرده من میتونم تکنیکمو اجرا کنم. کار دومی که انجام میدیم حریف میاد. یک از مسیر خارج شدم. دو از این قسمت و سه
فشار پشت آرنج حریف. چرا چوب میکشی؟ چرا؟ درد داره؟ خیلی ساده و راحت بچه، با 2 تا حرکت ساده. از این زاویه دقت کنید بچه‌ها. حریف میاد ضربه بزنه. 1 من از مسیر خارج میشم. 2 از این قسمت دست میگم و پشت دست حریف قرار میگیره. با یه شو که همزمان دارم دست میکشم، یه فشار از بالا به پایین رو دست حریف میارم. اینجا درد داره مگه؟ و کاملا بچه با پام کنترلش میکنم حریفو. اینجا حریف کاملا تحت اختیار ماست. خب بچه یه بار میخوایم به صورت سرعتی اجراش کنیم. 1 من میکشم بیرون. 2 اینجا حریفو کاملا کنترل میکنم. اینم به صورت سرعتی بچه، حریف دیگه کاملا تحت اختیار. خب دوستان بریم برای اجرای تکنیک سوم. حتما تا اینجا نظرتون برام ما بنویسید. خب دوستان اومدیم با تکنیک سوم. بچه نور داره میره، من مجبورم یکم سریعتر توضیح بدم که نور رو داشته باشیم. حریف میاد بچه میخواد به من حمله کنه. دفعه اول از این جهت حمله کرد، دفعه دوم از بالا حمله کرد و این بار بچه میاد که کلا بزنه صورت منو نابود کنه. بزن صورتم. میاد اینجا بچه که من کلا ضربه رو بخورم. اینجا دیگه میاد کاملا دیگه به قول معروف منو با خاک یکسان کنه. خب حالا این مواقع چیکار میکنیم بچه؟ حالت اولی که میخوایم از جا خالی استفاده کنیم، حریف میاد ضربه بزنه. 1 همزمان که داریم میشینیم دستمون بالاه که اگه حریف خواست بیاره پایین بتونیم کنترل کنیم. پس حریف میاد 1 همزمان رو به پایین حرکت میکنیم. از زیر دست به راحتی بچه‌ها رد میشیم. یکم بیاین ورتاک تو دوربین باشی. حریف میاد 1 از این قسمت رد میشه. 2 بچه از همین جا داخل گردن حریف، انگشتمون داخل گردن حریف ضربه میزنه. ضربه میزنه و من اینجا بچه کاملا به صورت کلی حریفو تحت اختیار خودم داره. درد داره؟ خب بچه دقت کنید از این زاویه. هر زاویه این بر وایسا. حریف میاد بچه ضربه بزنه. حریف میاد 1 رد کردن، از زیر دست رد میشم. دستم فقط اینجا حایل سر من میشه، یه حفاظ برای سر من میشه. اگه خواست بزنه من میتونم کنترل کنم دستشو. اینجا حریف من دستمو رد میکنم. 2 داخل بدن حریف حرکت میکنم. اینجا ضربه داخل گردن و این طرف دیگه کاملا کنترل و تسلط کامل روی حریف. از این زاویه یه بار سریع حمله کن. خب بچا همین رو میخوایم یه بار به صورت کلا سرعتی اجراش کنیم. حریف میاد ضربه بزنه داخل گردن من. حریف میاد ضربه بزنه. 1 خیلی راحت و آسوده. اوکی دوستان، خب اینم برای تکنیک سوم بدون اطلاق وقت، چون نورم نداریم بریم برای اجرای تکنیک چهارم. خب دوستان زاویه رو تغییر دادیم، اینجا یکم نور بهتره. اومدیم با تکنیک چهارم، اجرای تکنیک چهارم. اینجا بچه‌ها خدا یکم حمایت کنید واقعا. اگه کسی تا الان ویدیو رو دیده، یه لایک زدن که خیلی وقت نمیگیره واقعا، یه لایک بزنید، انگیزه ما بدین، انرژی ما بدین، چون هم امکاناتمون کمه، همین که ما کل فیلم بردارمون پای دوربینه که داره فیلم میگیره و ما 2 نفر داریم کار میکنیم. هر چقدر حمایت شما بیشتر بشه، انگیزه ما برای فعالیت بیشتر میشه. خب بچه‌ها بریم برای تکنیک چهارم. بچه‌ها خب حالا برای حالت بعدی که میخواد بیاد به من ضربه بزنه، بچه‌ها این بار دیگه میایم دوباره حریف میخواد بیاد به این صورت به من ضربه بزنه، میاد ضربه بزنه. حالت اول بچه‌ها تو این اول گفتیم از این سمت دفاع می‌کنیم. حالا دقیقاً می‌خوایم به همون صورت دفاع کنیم، اما با تکنیک کاملاً فشرده‌تر و فشرده‌تر میگم، تکنیک کاملاً سخت‌تر که فشار بیشتری به حریف وارد کنه. حریف میاد به من حمله کنه. 1 من اینجا بچه‌ها کامل داخل دست حریف حرکت می‌کنم. دستم به این حالت قرار میگیره که دست حریف رو کاملاً کنترل کنم. میام اینجا کنترل دست. 2 همین دستم داخل گردن حریف ضربه میزنم. داخل گردن حریف ببخشید. اوکی بچه‌ها یاد. داخل گردن حریف ضربه میزنم و داخل دست حریف حرکت میکنم و اینجا حریف رو کاملا کنترل میکنم. از این زاویه فکر کنم بچه‌ها بهتر باشه. از این زاویه دقت کنید بچه‌ها. حریف میاد به من ضربه بزنه. 1 داخل دست حریف حرکت میکنم. 2 ضربم از همینجا میره تو گردن حریف. 3 همزمان که دست حریفو دارم که نتونه به من ضربه بزنه، میام داخل دست حریف، داخل این که دست حرکت میکنم، یعنی از این سمت دستم میره داخل دست حریف و حریف اینجا کاملا کنترل میکنم. دیگه بچه‌ها اینجا میتونم ضربه بزنم. درست عزیزم؟ بله. خب دوستان یه بارم به صورت سرعتی اجرا میکنیم. بیا بزنه. 1 2 اوکی بچه‌ها دیگه اینجا میتونم ضربه بزنم که دلم میخواد ضربه بزنم اما نمیزنم.
مسئولیتش با من. دوستان اینا برای تکنیک چهارم. بدون اتفاق بریم برای تکنیک پنجم. خب اجازه. خب بچه اومدیم با تکنیک آخر و تکنیک پنجم. اگر دوست داشتین تا اینجا ویدیو رو حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه رو به ما میده. حتما دوستان حمایت کنید. تکنیک پنجم بچه خیلی ساده و راحته. یک تکنیک فوق العاده خفن. یکم بیا جلوتر که تو دوربین باشین. هر میاد به من ضربه بزنه، یک من به همون صورت اول دفاع میکنم. دو دست از زیر دست حرکت میکنه، دست قفل میشه. همزمان اینجا دارم فشار میارم، اینجا قفل کردم. با یه فشار که این دست یعنی راستم به سمت عقب سمت خودم کشیدم و اون یکی دستم رو به بالا. حریفو کاملا کنترل میکنم، پام پشت پای حریف و تعادل حریف کاملا به هم میخوره. خیلی ساده و راحت. بچه درد بدی داره. حالا بچه از این زاویه دقت کنید. حریف میاد به من ضربه بزنه. این وایسیم فکر کنم اینوری باید وایسیم تا دوربین اوکی باشه. خب حریف میاد به من ضربه بزنه. یک دفاع کردن بچه‌ها. دو از زیر دست. سه کنترل دست حریف. خیلی راحت یه ضربه پشت پای حریف و حریف تحت اختیار ماست. حالا بچه از این زاویه یه بار ما به صورت سرعتی می‌خوایم اجراش کنیم. حریف بیا اینجا. حریف میاد ضربه بزنه. یک دو اینجا. خیلی راحت بچه. اینجا من میتونم ضربه به حریف بزنم، ضربه به حریف بزنم و ضربه به حریف بزنم. حریفو کاملا کنترل کنم. خب دوستان حال دلتون خوب باشه. اومدیم با 5 تا تکنیک خفن، 5 تا تکنیک مربوط به مچگیریه. امروز این تکنیک‌ها رو انشالله کار می‌کنیم. تکنیک‌ها فوق‌العاده ساده در این حال کاربردی هستن. حتما کانال رو ساب کنید. برای دوستانتون هم بفرستین. کسایی که عاشق دفاع شخصی هستن حتما تو کانال ما باشین. اگه دوست دارید اینجا بشی یه نینجای خفن و حرفه‌ای حتما تو کانال ما باشین. بریم در ادامه تکنیک‌ها رو ببینیم. اومدیم با تکنیک اول. تکنیک حریف دست ما رو گرفته. دستی که حریف دست ما رو گرفته و می‌خوایم دستمون از دست حریف آزاد. یه چیزی که هست حالا مثلا شما شاید دیده باشید تو تکنیکایی که میگن که دستتون بره سمت شست حریف و دست بکشید. اینا خوبه ها، یعنی نمیگم کاربرد نیست. حریف دست رو میتونی آزاد کنی، اما چه اگه حریف قوی که باشه الان نگاه کنید هر کاری کنم آزاد نمیشه. پس باید بریم سراغ تکنیکی که کاربردی باشه، بتونیم مفاصل حریف رو قفل کنیم یا بتونیم کاری کنیم که حریف از ما در بیاد. خب بریم تکنیک شماره 1. حریف دست ما رو گرفته. دست اول باز میشه، دست کامل باز میشه. با یه چرخش ساده دست ما پشت دست حریف قرار میگیره. پشت دست حریف رو نگه می‌داریم. این یکی دست پشت دست حریف. با کل کتف و بدن فشار میاریم به سمت حریف. فشار میاریم سمت حریف. حریف اینجا تسلیم میشه و میکشیم رو به حریف کاملا تحت اختیار ماست. به سادگی. بریم از یه زاویه دیگه هم ببینیم. دوستان از زاویه پشت نگاه کنید. الان اومده دست ما رو گرفته. همون تکنیک فقط از زاویه دیگه. یک چرخش دست ما پشت دست حریف قرار میگیریم. این قسمت با تمام فشاری که میتونیم بیاریم. حالا میتونیم پامون رو پای حریف بذاریم یا نه آزاد باشه. مهم این فشار است. حالا اگه پامون رو پای حریف باشه و فشار بیاریم قدرت ما چند برابر میشه. برای تعادل حریف رو بخوایم به هم بزنیم و با یه چرخش ساده حریف رو میاریم پایین. زانو روی پشت حریف و دست حریف اینجا کاملا کنترل کنیم. دوستان بریم برای تکنیک دوم. این بار میخوایم با دست موافق، یعنی دستی که روبروی ما هست. هم دست مچ ما رو میگیره حریف، دست ما رو گرفته، محکم گرفته. اما بچه‌ها ما گفتیم این کشیدن اینا تا یه حدی جواب میده. اما اینکه اگه حریف صفر بگیره هر چقدر من بکشم فایده نداره. خب یه کاری که میتونیم انجام بدیم، ما چون چرخشو داریم، مچمون میتونید تا این حدود بچرخه. از همین ما استفاده کنیم. حریف دست ما رو گرفته، یک فقط چرخش از آرنج حریف استفاده کردیم از دست خود. یک دو دست حریف 4 تا انگشتش رو کنترل میکنیم و دستمون برمیگرده سمت دست حریف. اینجا با دستمون یه شوک میدیم سمت حریف. الان این مفصل کامل قفل میشه. وقتی این شوک رو میدیم مفصل دستش کامل قفل میشه. یه شوک و حریف کامل میاریم. خیلی راحت. درد داره؟ این دیگه ضربه بزنیم.
خب این برای این تکنیک. یه بار دیگه بچه‌ها ما اجرا می‌کنیم از این زاویه. حریف دست ما رو گرفته، دست موافق. قبلی دست مخالف. حالا دست ما رو گرفته. 1 2 یه شوت به سمت حریف. دست حریف خوب شده. درد داره؟ مطمئن؟ این بچه‌ها اینجا میتونیم ضربه و حریف رو کامل کنترل کنیم. این نکته رو فراموش نکنید. خب دوستان این تکنیک نیاز به تمرین دارن تا مهارتتون بتونه افزایش پیدا کنه. وقتی مهارتتون تکنیک افزایش پیدا کنه قطعاً میتونه خیلی راحت و میتونه سرعتی اجرا کنه. من فقط یه نکته ریز بگم بچه‌ها این نکته رو داشته باشید. برای هر تکنیک، چه تکنیک اول چه تکنیک دوم که گفتم بچه‌ها مهم اینه که الان نگاه کنید دست من یه جور گرفته، دست من کامل سرخ شده. اما تونستیم دست رو آزاد کنیم، محکم بگیریم. حریف دست ما رو گرفته، محکم هم گرفته. وقتی میبینیم زورمون نمیرسه میتونیم از بدنمون استفاده کنیم، یعنی از چرخش بدن استفاده کنیم. اگه حریف دست من گرفته با یه چرخش همون تکنیک اجرا کنیم. دردش هم خیلی شدیدتره. اوکی بچه‌ها؟ درست تمرین کنیم بچه‌ها. بریم تکنیک. دوستان اومدیم با تکنیک سوم. تکنیک سوم می‌خوایم دوباره با دست مخالف انجام بدیم. حریف میاد دست ما رو میگیره. تکنیک قبلی این بود که از گوشه حرکت می‌کردیم می‌رفتیم رو دست حریف فشار. حالا حریف دست ما رو گرفت. حریف خیلی هم زور داره. محکم میگیره. من این نمیتونم تکون بخورم. اینجا من تنها کاری که می‌کنم کنترل دست حریف رو نگه می‌دارم تا جایی که بتونم. حالا هر چقدر تونستم اینجا دست حریف. این نکته. خب اینجا گرفته 1 میچرخم رو به سمت بغل و اینجا با یه ضربه آرام داخل دست حریف ضربه میزنم. یه بار دیگه حریف دست من گرفته 1 میچرخم یه ضربه آرام دستم میاد بالا و با تمام فشار اینجا دست آزاد میشه. دست میاد کمک حریف، کمک دستمون ببخشید، کمک دست و کامل حریف کنترل کنم. من بچه بخوام فشار رو زیادتر کنم میتونم کتف حریف کامل از رو در بیارم. از این زاویه انجام بدیم. حریف دست ما رو گرفته، دست مخالف گرفته. 1 دست حریف رو نگه می‌داره. 2 ضربه داخل دست حریف. 3 میچرخیم رو به بدن حریف. اینجا دیگه دست آزاد چون اینجا داریم فشار میاد. اینجا کنترل دست با جفت دست فشار میاریم مستقیم رو به پایین و میکشیم رو بدن. اینجا کامل دست تحت کنترل. درد داره؟ خب دوستان اینم برای تکنیک سوم. خب دوستان بریم برای تکنیک 4. سه تکنیک قبلی رو اگه هر جای ایراد داشتین حتما بهمون بگین تا فیلمو از زاویه دیگه یا از فاصله نزدیکتر براتون بگیم. خب بریم برای تکنیک 4. دوباره میریم سراغ دست موافق، دستی که روبروی ما. حریف گرفته دست ما رو گرفته. ما اینجا دست حریف تا جایی که بتونیم بگیریم یا نگیریم خیلی مهم نیست چون حریف محکم گرفته. محکم بگیر. اینجا من تا جایی که میتونم دستشو میگیرم. 2 میرم تو دست حریف، ضربه داخل دست حریف و از زیر دست حریف میشه. درد داره؟ اینجا. اوکی؟ بیا. خب بریم. یه بار دیگه حریف دست ما رو گرفته، دست موافق ما رو گرفته. محکم گرفته. 1 دست میشه. 2 ضربه و 3 میچرخیم اینجا کنترل حریف. بچه درد فوق‌العاده بدی داره. من الان میدونم داره چی میکشه. اوکی؟ دوستان بریم برای تکنیک 5 و تکنیک آخر از سری تکنیک‌های امروز. دوستان حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشترین انگیزه رو به ما میده که فعالیتمون رو چند برابر کنیم. خب تکنیک آخر میشه از جلو. دست ما رو حریف گرفته، جفت دست ما رو از جلو گرفته. بچه‌ها دقت کنیم ما این قسمت دامن حرکت داریم. حالا حریف حتی محکم بگیره، ما با چرخش بدنمون باز همین دامن رو میتونیم ایجاد کنیم. حریف دست ما رو گرفته، محکم میگیره. 1 جفت دستمون میاد رو به بالا، فشار بیشتر رو به قسمت مچ دست میاد. فقط یکم میخوایم فشار رو دست خودمون کم کنیم. فشار که کم شد با چرخش کل بدن آزاد میشه. چرخش آزاد میشه.
یه دست حریف دست ماست، یه دستش هم داریم کنترل می‌کنیم. اینجا من میتونم حریف کامل از اینجا واژگون کنم، فعلا من به خاطر رفیقمون یکم هوا شده این دست من میارم روی یه دست، فشار میام روی یه دست. اینجا من کامل حریف کنترل کردم. میره کاری انجام بدیم. از این زاویه هم دقت کنید بچه‌ها. حریف دست ما رو گرفته. حریف دست ما رو گرفته. نگاه شدت ضربه زیاد بود جابجا کرد جا. محکم گرفته. 1 2 دست حریف رو از این قسمت میگیریم. از این قسمت میگیریم. فشار روی دست. اینجا میتونی حریف رو کامل کنترل کنی. اوکی؟ حالا میتونم با آرنج با ببخشید زانو من خودم بیشتر قاطی کردم. یا با آرنج فشار رو بیشتر. خب دوستان کلیپ امروز تموم شد. 5 تا تکنیک مجموعاً کار کردیم. تکنیک‌های مچگیری بودن. مچ موافق، مچ مخالف، 2 تا از هر کدوم گفتیم و یه تکنیک جفت گفتیم. مچ از جلو که بخواد حریف ما رو بگیره. دوستان این تکنیک‌ها اگر بخوایم مسلط بشیم باید تو خونه تمرین زیاد داشته باشیم و اینم بگم راه تسلط رو دفاع شخصی اینه که اینقدر تمرین زیاد بشه که شما رو تکنیک‌ها بتونید به صورت غیر ارادی اجرا کنید. یعنی تکنیک‌ها رو بتونید یه جوری اجرا کنید که به محض اینکه دست اومد سمت شما بدونید چه تکنیک اجرا کنید، نه اینکه به قول معروف خیلی هول بشین و خیلی به قول معروف به هم بخورین و نتونین اجرا کنید. اینجور قطعا فایده نداره. دوستان حمایت شما بیشترین انگیزه رو به ما میده. حتما حمایت کنید. هر چقدر حمایت شما بیشتر بشه کلیپ‌های آموزشی بیشتر می‌ذاریم و تو کامنت ها حتما نظرتون در مورد نحوه آموزش بهمون بگین. اگر ایرادی می‌بینید، اگر نقطه ضعفی چیزی می‌بینید تو قسمت آموزش که تو دوربین نمیتونیم آموزش کامل بهتون بگیم، بگین تا ما اگه نیاز از زاویه‌ها رو تغییر بدیم، دوربین رو بتونیم تغییر بدیم و بتونیم کاری کنیم که تکنیک برای شما آموزشش راحت‌تر باشه و به صورت مجازی بتونید راحت کار کنید. حمایت فراموش نشه. موفق و پیروز باشید. بریم ان شاءالله تا ویدیوی بعدی که همراهتون باشیم. موفق و پیروز باشید. سلام دوستان، اومدیم امروز با یه تکنیکای خفن و تکنیکای آموزشی عالی، تکنیکایی که مربوط به یقه گرفتن است، چیزی که تو دعوا زیاد پیش میاد. البته بچه‌ها بگیم این تکنیکا برای دعوا نیست، برای دفاع از خودمون. موقعی که فقط نیاز بشه استفاده کنیم و عاقلانه ترین کار تو دعوا فرار کردن. واقعا میگم، چون دعوا چه اون که کتک بزنه چه اون که کتک بخوره، هر دو نفر دارن ضرر میکنن. اینو فقط یاد میگیریم، تکنیکا رو یاد میگیریم، چون بعضی وقتا واقعا تو شرایط اضطراری آدم مجبور میشه استفاده کنه. خب دوستان بریم با تکنیکا همراه باشیم. بریم برای تکنیک اول. دوستان برگشتیم با تکنیک اول از تکنیکای یقه‌گیری. حریف یقه ما رو گرفته، فرق نداره با این دست باشه یا اون دست باشه، هیچ فرقی نداره. حریف یقه ما رو گرفته، یک دست ما 4 تا انگشت رو به داخل حرکت میکنه و انگشت شست وسط دست حریف قرار میده. این قسمت قرار میده. پس یک میچرخیم، انگشت شست وسط و 4 تا انگشت داخل. با یه چرخش همزمان با بدنمون استفاده میکنیم. یه چرخش دست حریف کامل برمی‌داریم. با یه شوت میدیم این قسمت دست حریف کامل قفل میشه. و حریف کامل با همون فشار رو به پایین میاریم. من اینجا حریف کنترل میکنم. میگم دستش هم بشون. از این زاویه هم نگاه کنیم بچه‌ها. فضای ما امروز یکم کم. حریف یقه ما رو گرفته. محکم هم گرفته. بچه‌ها این بار میگیم محکم گرفته. زور بزن. من میگم برای اجرا تکنیک هر کاری میکنم نمیچرخه. دست نمیچرخه. این موقع بچه‌ها باید از بدنتون استفاده کنید. 90% تکنیک‌ها اگر با بدنتون استفاده کنید قابل اجرا هستن. من میتونم به راحتی اجرا کنم. یعنی اینکه میگم قابل اجرا هستن، همه تکنیک‌ها قابل اجرا هستن. اما بعضی از تکنیک‌ها هستن حالا به قول معروف قد و هیکل اینا خیلی تاثیردار میشه. اما تکنیک اگه بتونید از بدنتون استفاده کنید، انرژی رو از بدنتون بگیرید و بخواید از بدنتون استفاده کنید، فوق‌العاده میتونید تاثیرگذار باشید. حریف یقه ما رو محکم گرفته، ما میریم داخل. اصلا من هر چیز رو می‌ذارم نمیشه. یه بار میام از بدنم فشار میارم، همون کارو انجام میدم. فقط از بدنم استفاده کردم. یه شوت دادم سمت حریف دستش کامل قفل کرد. یه شوت سمت حریف و حریف کامل هست، با همون فشاری که همزمان دارم تو دستش حریف کامل کنترل کنم. یه جا حریف تحت کنترل منه.
دوستان بریم برای اجرای تکنیک دوم. حریف یقه ما رو گرفته. این بار ما دست حریف رو نگه می‌داریم. دست حریف رو با دست موافق، دستی که روبروش است، نگه می‌داریم با یه چرخش ریز. همزمان پشت دست حریف، این قسمتی که محل چرخشه، این قسمت ما حریف دستش رو می‌گیریم، یه چرخش ریز و پشت دست حریف به این سمت که چرخید فشار مستقیم، یعنی من اینجا دست رو گرفتم آوردم این سمت، حالا از زیر نگه می‌دارم، یه فشار مستقیم از بالا به پایین، یه فشار مستقیم. یه بار دیگه بچه از این زاویه نگاه کنیم. حریف یقه ما رو گرفته. 1 من دست رو میچرخونم. 2 از زیر نگه میدارم. 3 با یه فشار مستقیم. بچه فشار که میگم فشار مستقیم درد فوق العاده بدی داره. اینجا قسمت مچ دست حریف گرفته شده، قسمت آرنج حریف هم کاملا قفله. حریف عملا تحت اختیار ماست. خب دوستان برگشتیم با تکنیک سوم. مجدد حریف یقه ما رو گرفته. این کار که جفت یقه باشه تو یه پارت دیگه حتما ان شاءالله آموزش میذاریم. حریف یقه ما رو گرفته، محکم گرفته، من نمیتونم کاری انجام بدم. خب بچه‌ها یه کار ساده، من دست حریف رو نگه میدارم، با کتفم یه ضربه داخل دست حریف میزنم، یک کتف ضربه داخل دست حریف، دستم رو به بالا، خودم از زیر دست رد میشم. اینجا که برام بچه‌ها کلا کتف میکشه رو پای، اینجا حریف کاملا تحت اختیار ماست. از این زاویه حریف یقه ما رو گرفته. درد اومد؟ حریف یقه ما رو گرفته. بچه گوش بدین، گفتم دست و حریف رو میگیریم، با کتف ضربه میزنیم، از زیر دست رد میشه و اینجا کنترل دست حریف. با حرفشو باور کنید به خدا حرفشو. خب دوستان این تکنیک رو نگاه کنین. این سه تا تکنیک گفتم فقط نحوه به قول معروف اجراشون تو قسمتی که داریم فشار ایجاد می‌کنیم بیشترین تفاوتش اون قسمت است. و یعنی کتف آخر کار همه فشار به کتف حریفه. این تکنیک بچه‌ها یکی از تکنیک‌هایی که فوق‌العاده کاربردی و رو به ازنای بالا میشه اجرا کرد. محکم بگیر علیرضا، محکم. بچه‌ها ببینید حریف محکم یقه ما رو گرفت. دست حریف رو نگه می‌داریم فقط برای اینکه رها نشه. یعنی میگیم که حریف بگیر نگه دار، تازه می‌خوایم نگه دار. حریف میگیریم از بالا یه ضربه روی دست حریف ضربه میزنیم، قسمت آرنج اینجا 1 ضربه، 2 پشتش هم ضربه میزنیم، یه ضربه دیگه. اینجا دست حریف کامل میچرخه. اینجا دیگه رها هم کنیم مشکل نداره، چون دیگه ما چسبیدیم به بدن حریف دستش گیر کرده. دست میاد داخل سینه حریف، دست داخل سینه حریف، یه فشار یا زیر چشم یا زیر گردن حریف. اینجا میتونیم حریف میاریم کامل درد داره؟ کل بدن فشار. خب یه بار دیگه بچه‌ها گوش بدین، از این زاویه دقت کنید. حریف یقه ما رو گرفته، محکم هم گرفته. 1 دست حریف رو نگه می‌داریم که ول نشه. 2 ضربه روی دست حریف. 3 ضربه پشت دست میاد داخل سینه حریف. اینجا دیگه دست رو راه می‌کنیم. این دست از زیر میاد زیر بینی، پیشونی یا زیر گردن حریف. حالا اگه چرخش به خودمون بدیم دیگه اینجا فقط دیگه میخواد کارشو تموم کنه. دوستان اومدیم برای تکنیک پنجم و تکنیک آخر. این تکنیک فوق العاده ساده است. با یه حرکت ساده و یه چرخش ساده‌ای بدن به حریف میتونیم بیشتری فشار بیاریم. حریف اومده یقه منو گرفت. باز بچا دست حریف رو نگه می‌دارم که دست حریف ول نشه. میگم ببخشید معذرت می‌خوام. سمت پایین حرکت می‌کنیم. اون رو حریف رو گیج می‌کنیم. حریف گول میزنه. سمت پایین حرکت می‌کنیم. این قسمت که رسید
این دست از بالا میاد پشت کتف. اینجا دیگه دست رو رها کنین، دستتون بیاد کمکش. رو به مفصلی بچرخونین که قفل بشه. اینجا مستقیم فشار بیارین. حالا دیگه این میگه ببخشید. اینجا دیگه کامل حریف دست اختیار. تیبخ یه بار دیگه از این زاویه نگاه کنید. حریف یقه ما رو گرفته. محکم هم گرفته. من اینجا دست حریف رو نگه می‌دارم. 1 حرکت می‌کنم. 2 پشت دست حریف. 3 این دست میاد کمک. یه فشار مستقیم. خیلی ساده بچه‌ها. اینجا من دیگه کلا دست حریف رو کنترل کردم. دوستان 5 تا تکنیک امروز تموم شد. این نکته رو حتما دقت کنید. ویدیو رو رد نکنید بچه‌ها، این نکته رو ببینید. این نکته توی اجرای تکنیک‌ها خیلی مهمه، خیلی مهمه. تکنیکی که شما یاد میگیرید، چیزی که شما دارین می‌بینید با نحوه اجرا موقعی میتونه کاربردی باشه و موقعی میتونه شما به قول معروف اجرا کنید که رو تکنیک‌ها اینقدر تسلط پیدا کرده باشین که بدونید نقطه فشار دقیقاً کدوم قسمته. حالا بچه‌ها من دیگه دارم حقیقت رو کامل بهتون میگم. حالا به این نگین که من 2 تا کلیپ میبینم دیگه میتونم کار کنم. نه، کلیپ موقعی فایده داره که همراه با تمرین زیاد باشه. رو افراد مختلف تست کنید، رو افراد مختلف اجرا کنید تا بتونید نقطه فشار رو به دست بیارید. بچه‌ها من خودم این چند سالی که دارم فعالیت میکنم، این چند سالی دارم یاد میگیرم، همین تکنیک‌های یقه گرفتن این بود. من همین تکنیک ساده‌ای که میگم. چیزی که من مثلا 10 سال پیش داشتم اجرا میکردم با چیزی که دارم امروز اجرا میکنم زمین تا آسمون متفاوته. همش یه تکنیک بوده. اما چیزی که 10 سال پیش اجرا می‌کردم چون خیلی از زیر و بم تکنیک رو شاید بلد نبودم، نقطه فشار رو مثل الان درک نمی‌کردم. اما دیگه الان به راحتی اجرا میشه دقیقاً با نقطه فشار. و مطمئنم تو سال‌های آینده روی این بحث تکنیکی همین یه تکنیک مجدد پیشرفت می‌کنه. برای خودم و نحوه اجراش برای خودم پیشرفت می‌کنه. پس دوستان این نکته رو حتما بدونید. این فیلم‌ها موقعی فایده داره که حتما تو خونه تمرین داشته باشید. اگر ایرادی تو فیلم‌ها دیدیم، تو نحوه فیلمبرداری، زاویه فیلمبرداری یا جایی بود که متوجه نشده باشین تو کامنت‌ها برامون بنویسید. حتما ما یه اصلاحیه میذاریم یا به قول معروف تنکار یه جور دیگه فیلم میگیریم که به راحتی متوجه بشید. دوستان استاپ یادتون نره، حتما حمایت کنید، لایک کنید، کامنت بذارید و کمک کنید که این ویدیو بیشتر دیده بشه. ویدیو امروز هم تموم شد. موفق و پیروز باشید. یا دوستان کاملا از اینجا پرت کنید پایین. شوخا تا تو ایشون میدم. یه میگم میخواد کل بغداشو سلام دوستان، خسته نباشین. انشالله که حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم با 5 تا تکنیک جذاب. تکنیکایی که مربوط به گرفتن گلوه که تو دعوا فوق العاده زیاد پیش میاد. که هر کی میخواد بیاد گلوی ما رو بگیره. چند تا تکنیک امروز 5 تا تکنیک میخوایم کار کنیم. این 5 تا تکنیک رو تو کمترین فضا، یعنی من کل فضایی که من دارم دیدم و تازه میخوام این سمت هم وایسم که پشتم پرتگاهه. خب دوستان قبل از اینکه بریم برای بحث اجرای تکنیک‌ها، من این نکته رو بگم. رو بحث تکنیک‌ها سرعت عمل از هر چیزی مهمتره و رو تکنیک‌ها باید اینقدر مسلط بشین که بتونید تو حالت سریع این تکنیک‌ها رو اجرا کنید. خب بریم برای تکنیک اول و تو تکنیک‌ها توضیحات بیشتری بهتون میدیم. بریم برای تکنیک اول از 5 تکنیک امروز، تکنیکایی که مربوط به گرفتن گردن. فضایی هم که داریم فضای کمیه چون قراره واکنش سریع داشته باشیم. برای تکنیکایی که مربوط به گردن است باید واکنشمون سریع باشه چون زمان کمی برای واکنش داریم. زمان کمی داریم، برای همین فضای کم انتخاب کردیم که اگه بخواد به قول معروف طول بکشه ما راحت شبیه به اینه که بخوایم از پرتگاه بیفتیم پایین. پس واکنشمون باید سریع باشه. حالا ما 2 بار به صورت آموزشی از 2 تا زاویه مختلف نشون میدیم و بعدش میگیم یه بار اجرای سریع. هر میاد گردن ما رو میگیره. گرفتیم. اینجا بچا اگه ما بخوایم دیر واکنش بدیم راحت حریف میتونه ما رو خفه کنه. حریف گردن ما رو گرفته، 1 دست حریف رو نگه داریم. ضربه داخل کاپ حریف. بعد از اینکه ضربه داخل کاپ حریف زدیم، ضربه زیر گردن. به این صورت ضربه میزنیم و دست میاد زیر گردن حریف. با یه چرخش و چرخوندن دست. اینجا واکنش نشون میدیم و حریف میتونه اینجا ضربه بزنه. خب خوب بشونیم بچه‌ها از این زاویه نگاه کنیم. همین زاویه ناقابل. حریف اومده گردن ما رو گرفته، محکم هم گرفته. اینجا 1 ضربه داخل کاپ حریف، 2 ضربه داخل گردن
حریف. این ضربه بچا فوق العاده تاثیر داره روی اینکه دست حریف شل بشه و اینکه خود حریف اصلا جا میخوره با این ضربه. دست حریف رو نگه داشتیم، 2 ضربه و 3 کف دست زیر گردن حریف با فشار و چرخش مچ حریف رو کاملا پایین بریم. بریم دوستان برای تکنیک دوم. خب دوستان اومدیم با تکنیک دوم از 5 تکنیک امروز. خب گوش بدین بچه‌ها این نکته رو. این بار می‌خوایم موقعی باشه که فضا کمه. مثلا اون دیوار قرار گرفته یا چیزی هست مثلا اون مانعی هست. حریف میتونه کاملا بچسبه اون مانع. حالا من این دیوار رو به عنوان مانع استفاده کنیم. حریف اومده گردن من گرفته. اینجا کامل من میچسبونم به دیوار. میچسبونم. خب اینجا میتونیم هم از دیوار استفاده کنیم، هم از بدن حریف استفاده کنیم. با ترکیب این دو تا تکنیک کامل اجرا کنیم. حریف گرفته، گردن ما رو گرفته. محکم میخواد بگیره به فشار به سمت. فشار به سمت یک نگه داشتن دست، 2 ضربه داخل دست حریف. دست حریف که خم شد با چرخش بچه این قسمت گرفته میشه و با چرخش بدن پشت سر تکنیک کاملا برعکس خودش اجرا میشه. من میگم ضربه بشه. خب دوستان این تکنیک خوبه. ببخشید. خب دوستان این توضیحات رو گوش بدیم. این تکنیک حالا چون برای فضای دیوار می‌خوایم نمیشه از 2 زاویه اجراش کنیم. این تکنیک رو فقط دقت کنیم بچه‌ها. اون چیزی که مهم است و اون چیزی که تاکید کنیم اینه که سرعت عمل داشته باشیم و درست ضربه بزنیم. ضربه‌ای که می‌خوایم به دست حریف بزنیم باید ضربه درست باشه. یه بار هم به صورت سرعتی اجراش کنیم بریم ببینیم. خب دوستان برگشتیم با تکنیک سوم از 5 تکنیک امروز. خوب دقت کنید بچه‌ها. موقعی که حریف اومده گردن ما رو گرفته این یک بچه‌ها از زیر و از بالا دست حریف رو کامل قفل می‌کنیم یا به این صورت کامل دست حریف رو قفل می‌کنیم برای اینکه فشار رو خودمون کم کنیم. دست حریف رو قفل می‌کنیم و با چرخش بدن محکم می‌گیریم با تق خودت. الان گرفته بچه‌ها دقت کنید من صدام بالا نمیاد. اینجا یک دست حریف رو گرفتیم محکم و 2 با خم شدن از زیر دست حریف رد می‌شیم. اینجا. خب دوستان عزیز لابی دقت کنید حریف گردن ما رو گرفته یک گفتیم محکمی تای قرات میدیم الان با چقدر که واقعا سخته اینجا گرفتیم یک از زیر دست رد میشیم با گردن محکم اینجا گرفتیم یک اینجا لفت دست حریف کنیم الان با دقت کنید اینجا کتف کامل قفل من میتونم کاری انجام بدم نه بچرخ سمت دیگه نشاره دوستان این تکنیک باید تمرین بشه و باید به صورت درست اجرا شه. این رد شدن زیر دست باید جوری باشه که بدونیم نقاط حساس همزمان با هم فشار بدیم. بریم یه بار اجرا صورتش هم. خب دوستان اومدیم با تکنیک چهارم از تکنیک‌های امروز. خوب دقت کنید دوستان. موقعی که حریف اومده گردن من گرفته اینجا حریف اومده در گردن من. یه بار این حالتی که تکنیک‌های قبلی رو میتونستیم اجرا کنیم. حالا یه بار است نه. حریف میخواد بیاد سمت گردن ما قبل از اون باید واکنش نشون بدیم. یعنی قبل از اینکه دست حریف به گردن ما برسه از بالا واکنش نشون بدیم. دست مثلا قفل میشه و داخل دست حریف ضربه زده میشه. از عقب یه بار دیگه میاد حریف یک ضربه میزنه. دست حریف باز میشه. حالا برای ضربه که دستمون باز میشه اما میخوایم تکنیک قفل کردن ببینیم. از همین جا که رفتیم مستقیم میایم رو دست حریف و حریف اونجا کامل کنترل میکنیم. به این صورت حریف دیگه اینجا کاملا تحت اختیار ماست. خب دوستان گوش بدید حالا یه موقع هم از پشت سر ما دیوار نیست دیگه. دیوار نیست. حریف اومده یک من واکنش نشون دادم. 2 اومدم پشت دستم. این قسمت وقتی که دیواری چیزی نباشه من اینجا مستقیم با فشار مستقیم سمت دست حریف کاملا کنترل کنم و کتف حریف فشار بدی بهش وارد میشه. دوستان بریم یه بار تکنیک سرعتیشو ببینیم. دوستان بریم برای تکنیک آخر و تکنیک پنجم از مجموعه تکنیک‌های امروز. تقریبا داره شبم میشه. حتما حمایت کنین، لایک کنین، ساب کنین و
برای دوستانتون که عاشق نینجا یا دفاع شخصی هستن بفرستید. بازم تاکید میکنم اجرای این تکنیک ها وابسته به میزان تمرین شماست. اینو خوب دقت کنید. خب دوستان گوش بدین، حریف میاد سمت گردن ما. مثل قبلی این بار می‌خوایم دفاع کنیم، یعنی قبل از اینکه بخواد دستش به گردن ما برسه ما دستش دفاع کنیم. یک، رو دست حریف ضربه میزنیم. دو، داخل دست مخالف حرکت میکنیم. و سه، دست پشت گردن و ضربه داخل گردن حریف. ضربه ایزدان داخل گردن حریف ضربه زده میشه و حریف کاملا میاد پایین. خیلی ساده. از این زاویه دقت کنیم بچه‌ها. حریف میاد، یک، دو، داخل این دست حرکت میکنیم. سه، ضربه و چهار، فشار. اینجا دیگه بچه با اون ضربه سوم داخل گردن حریف کاملا کنترله. اما دیگه این ضربه رو به قول معروف برای تموم کردن کارش ضربه می‌زنیم. یه بار هم بریم تکنیک رو به صورت سرعتی ببینیم. خب دوستان مجموع 5 تکنیک امروز تموم شد. تکنیک‌ها در صورتی قابل اجرا هستن و در صورتی کاربردی هستن که هم نقطه فشار رو بدونید و هم نحوه اجرا رو دقیق بدونید. تو فیلم ها چند بار فیلم رو نگاه کنید، چند بار فیلم رو دقت کنید تا نقاط فشار کاملا به دست بیاد. هر قسمتی هم که براتون ابهام داشت، هر قسمتی براتون سوال داشت تو کامنت ها برامون بنویسید. ما سعی می‌کنیم توی ویدیوی جداگونه حتما اون فیلمو به فیلم درش بیاریم و در واقع تکنیک رو کامل به صورت دقیق براتون اجرا کنیم. دوستان سوال داشتین، هر چیزی بود برامون تو کامنت ها بفرستین. حتی اگر دیدین زاویه فیلم برداری خوب نیست یا به قول معروف فیلمی گرفتیم زاویه‌اش بده، حتما باز بهمون بگین تا ما بتونیم از زوایای دیگه بگیریم تا این کار رو بدون هیچ ابهامی در اختیار شما قرار بدیم. دوستان بازم تاکید میکنم حمایت کنید و حمایت کنید. تا این بنده خدا اینقدر کتک میخوره واقعا حمایت کنید. دوستان تکنیک‌های امروز تمومه. اگر سوالی داشتین ازم بپرسید. موفق و پیروز باشید. هی تو با تو هم میخوای یاد بگیری چجوری چاقو پرتابی استفاده کنی؟ امروز با ما همراه باش. چرا؟ چون میخوای یاد بگیری. هدف بذاری جلو، اما چی؟ با چاقو پرتابی بری به استفادهش. یادت نره. فقط امروز با ما همراه باش و تا آخر این ویدیو رو ببین. چرا؟ چون میخوای اینجوری یاد بگیری. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه آموزش خفن، آموزشی که خیلی قطعا دنبالش هستن. امروز میخوایم نحوه پرتاب چاقو پرتابی به علاوه بوشوریکن رو کار کنیم. هر چقدر حمایت شما بیشتر بشه، انگیزه ما برای فعالیت بیشتر میشه. اگر این پست و این فیلم خوب حمایت بشه، قطعا تو فیلم های آینده پرتاب وسایل مختلف مثل چنگال، قاشق، هر وسیله‌ای که دم دستتون باشه حتما براتون میذاریم، به شرط اینکه از این پست حمایت بشه. خب دوستان بریم برای بحث آموزش، بریم که داشته باشیم. خب دوستان گوش بدین، برای بحث چاقو پرتابی یکی از سلاحایی که چون یه طرفش فقط تیزی داره، ولی پرتابش مختلف و روش خاص خودش داره برای پرتاب. سیبل ما متأسفانه یکم شلوغ و سریع میفته، اما دیگه ما اینجا می‌ذاریم که بخوام شروع کنیم. خب من یه توضیح کوچیک در مورد چاقو پرتابی بدم و بعدش بریم برای بحث آموزش. اول میریم سراغ چاقو پرتاب. من بوشوریکن رو برمی‌دارم، میریم سراغ چاقو پرتاب. دوستان برای بحث چاقو پرتابی یه نکته‌ای که هست اینه که شما نحوه پرتابتون هر وقتی می‌خواید پرتاب کنید، الان از فاصله نزدیک چاقو که میچرخه باید جوری باشه که در ادامه مستقیم حرکت کنه. حالا هر کسی یه روش خاص خودشو داره، اما معمولا حالا چاقوهای مختلفی که من امتحان کردم، نمیگم همیشه چون حالا هر کسی یه روش خاص خودش داره، اما معمولا جلوی چاقو رو بگیریم بهتره، یعنی نحوه پرتابش هم بهتره، همین که میتونه بهتر به هدف بخوره. خب برای اینکه اول کار بخواید شما یاد بگیریم برای بس پرتاب کردن، پیشنهاد من اینه که از فواصل نزدیک شروع کنیم پرتاب کردن. من الان اینجا وایسادم، الان من اینجا که پرتاب کنم مستقیم میخوره. چرا؟ چون فاصله هم نزدیکه. سیبلم یکم مشکل داره اما فاصله نزدیکه و چرخش بیشتر نداره. خب من اینجا کامل پرتاب کردم و دیگه متوجه شدم زاویه دستم سم باشه، نحوه پرتابم باشه و نحوه هدفگیری باشه. حالا من دیدیم از فاصله نزدیک که من پرتاب کردم چاقو راحت وایستاد چون یه چرخش بیشتر نداشت. الان من میخوام فاصله رو بیشتر کنم، 1 متر میرم عقب‌تر. خب تو یکم ببر عقب که
من از این فاصله میخوام پرتاب کنم. یه بار میام از پشت چاقو میگیرم، یه بار از نوک چاقو میگیرم، یه بار از پشت چاقو. الان میخوام از نوک چاقو پرتاب کنم. به همون ترتیب قبلی من پرتاب کنم. ببینیم برخورد میکنه یا نه. شما میخوایم قلقش به دست بیارید. من پرتاب میکنم. الان دقت کرده باشید بچه‌ها، چاقو از پشت وایساده. پس یعنی نحوه پرتاب من برای فاصله 2 متری میخوام پرتاب کنم، باید به جای اینکه نوک چاقو رو بگیرم باید پشت چاقو رو بگیرم. من الان یه بار دیگه پرتاب میکنم با همون شدت و همون قدرت دست. یکم بیاین از این زاویه بگیریم. خب دوستان من الان میخوام با همون شدت و همون قدرت این بار از پشت چاقو رو بگیرم پرتاب کنم. ببینیم میشه یا نمیشه. چون میخوام قلق گیری کنیم. از فاصله مختلف میخوام قلق گیری کنیم. من الان اینجا پرتاب میکنم. بچه‌ها دقت کرده باشید. الان چاقو وایساده. پس برای فاصله 1 متر که من وایساده بودم میزان چرخش اینقدر بود که من از نزدیک میگرفتم، اما از فاصله 2 متر از پشت مجبورم چاقو رو. خب الان بچه‌ها من میخوام فاصله رو بیشتر کنم. الان فاصله 3 متر. بچه‌ها چاقو پرتابی یه نکته که هست اینی که برای چاقو پرتابی معمولاً فاصله برد مفیدش که بخواد اثر کنه 3 متر 4 متره. یه معمولا رو برد بیشتر تاثیر آنچنانی رو نداره. حالا بستگی به شدت و قدرت دست هم داره ها. اینو حواستون باشه بچه‌ها. خب از این زاویه بگیم. خب دوستان اومدیم از فاصله 3 متر. از فاصله 1 متر من پرتابم این بود. از فاصله 2 متر پرتابم به این حالت بود. از فاصله 3 متر من دوباره میخوام از نوک چاقو بگیرم. وای میسم رو به سیب هدفگیری میکنم. هدفگیری بچه‌ها با دستتون رو به روی سیب که قرار گرفت این دست دقیقاً میاد جایگزین میشه. یه بار از این زاویه دست نشون بده اینو. بچه‌ها دقت کنین، من اینجا دستم میاد رو به روی سیب، این دست دقیقاً جایگزین همون میشه و مچ کلاً میشه به همینجوری این حالت مچ رها میشه. 1 2. حالا از این زاویه بگیر. خب دوستان گوش بدین، برای پرتاب من میام هدفگیری میکنم 1 و 2. بچه الان وایستاده. پس بچه من کاری که انجام دادم این بود که من فاصله 1 متر وایستادم، دو طرف رو امتحان کردم، دیدم از طرف به قول معروف رو که گرفتم اینجوری زدم. فاصله 2 متر اومدم اینجوری بزنم، از پشت وایستاد. حالا چون این نرم بود از پشت وایستاد. در نتیجه در فاصله 2 متر من این حالت گرفتم و فاصله‌ای که بیشتر شد و فاصله 3 متر شد به این حالت وایستادم و بازم برخورد داشتیم. خب پس دوستان برای بحث پرتاب چاقو قلق‌گیریش با خودتونه، باید تمرین کنید، تمرین تا بتونیم نتیجه بگیریم. من الان میخوام فاصله رو یکم بیشتر کنیم، بریم از اون زاویه ببینیم. دوستان دقت کنید، من الان میخوام از فاصله 4 متر پرتاب کنم. فاصله 3 متر این حالت پرتاب کردم. حالا فاصله 4 متر میخوام به این حالت پرتاب کنم. خوب دقت کنید بچه‌ها. فاصله الان دقت کنید خیلی زیاده. با خود سیب زیاد شد. خود هدفگیریش هم سخت بود. با سیب زیاد شد، من توی فاصله وای میستم، جام هم جای خوبی نیست. اینجا میخوام پرتاب کنم به همون ترتیب که گفتم. 1 دست حرکت میکنه، این دست جایگزینش میشه. چاقو پرتابی من این بار از پشت گرفتم بچه‌ها. 1 الان بچه‌ها دقت کنید، چاقو دوباره درست وایساد. پس نحوه پرتاب چاقو همینه بچه‌ها، خیلی ساده و راحت. خب دوستان سلاح بعدی که می‌خوایم آموزش بدیم بوشوریکنه. این فیلم طولانی شد یکم، من آموزش چاقو رو تا همینجا تموم می‌کنم. قرار بود بوشوریکن توضیح بدیم، اما بوشوریکن می‌خوام یه ویدیو جدا کنم به شرطی که حمایت از این پست زیاد بشه. هر چقدر حمایت شما از این پست بیشتر باشه، انگیزه ما برای فعالیت بیشتر میشه. تو کانالمون اگه نگاه کنین یا تو این اینستاگراممون نگاه کنین، تمام فیلم‌ها می‌بینید. من حتی پرتاب کلید داشتیم، پرتاب چنگال داشتیم، پرتاب چاقو داشتیم، چاقوی میوه‌خوری، پرتاب چاقوی میوه‌خوری داشتیم. هر وسیله‌ای که دم دست باشه، هر کدومش یه روش خاص داره که کامل بهتون آموزش میدیم. اگر از این پست حمایت کنید، قطعاً تمام آموزش‌ها به شما میگیم. پس دوستان این بود آموزش امروز ما. امیدوارم دوست داشته باشین. حتما کانال رو ساب کنید، حتما به ما انگیزه بدین و نظراتتون رو تو کامنت ها برای ما بنویسین. حتی اگر متوجه بخشی نشدین، حالا چون من میکروفونم ندارم متأسفانه به دلیل کمبود امکانات، اگه صدام جای مشخص نبود یا بخشی رو متوجه نشدین توضیحاتمو بگین تا من حتما براتون دوباره مجدد فیلم بگیرم و توضیح براتون بزنم. موفق و پیروز باشین. حمایت یادتون نره دوستان. خوب عینک داشته یکم محافظت کرده باشین. یا خدا چشه، یا خدا چته؟ چی؟ چته؟
اگه میخوایی حرکت خفن رو امروز یاد بگیری حتما تا آخر ویدیو همراه ما باش تا به صورت ساده بهتون یاد بدیم چجوری این بسازید. علیرضا خوبه؟ عالی. به این صورت کاملا طرف خوب میشه. بریم که داشته باشیم مثلا. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت خفن و جالب با ما امروز همراه باشین. میخوایم طریقه درست کردن همین توری که پاشیدیم تو صورت با معروف طرف و حریف مقابل اینو بهتون آموزش بدیم. حتما تا آخر این ویدیو ببینید. یکی از ویدیوهایی که با مواد خیلی ساده درست تخم مرغ میشه درستش کرد و فوق العاده کاربردی که آخر ویدیو کاربردایی که میتونیم از این با قول معروف پودر استفاده کنیم کامل براتون میذاریم. یکی از کاربرداش که اول ویدیو پس با ما همراه باشین و با یه لایک به ما انرژی و انگیزه میده. همراه باشین. خب دوستان برگشتیم با آموزش این وسیله جالب و خفن میتسوبیشی. الان بچه‌ها طریقه درست کردنش چیه؟ اولین چیزی که نیاز داریم یه تخم مرغ. خیلی ساده. حالا تخم مرغ بچه‌ها چیکار می‌کنیم؟ خوب دقت کنیم. بچه‌ها یه شکستگی خیلی ریز و کوچیک تو تخم مرغ ایجاد می‌کنیم سمت بالای تخم مرغ و مواد تخم مرغ رو کاملا خالی می‌کنیم. در زمین تخم مرغ بچه‌ها خراب بود که حالا من استفاده کردم، توی گرما بود خراب شده بود و برای آموزش استفاده کردیم وگرنه اسراف نیست. به این حالت باید حتما تبدیلش کنیم بچه‌ها. پس اول کار تخم مرغ رو یک قسمتش میشکنیم و بالاش کاملا خالی میکنیم. خب بچه‌ها دومین کار که انجام میدیم بطری آب و شستن تمیز و درست تخم مرغ. بچه‌ها تخم مرغ رو کاملا میشوریم تا به طور کامل شسته بشه. میریم برای مرحله سوم. خب کار سوم که انجام میدیم دستمال کاغذی تخم مرغ شروع میکنیم پاک کردن. تخم مرغ به صورت کامل پاک شد بچه و کاملا خشک شد. الان قابل استفاده است. بریم برای مرحله 4. خب بچه مرحله 4 سومی که گفتیم الان میریم مرحله 4. مرحله 4 چیزی که نیاز داریم بچه آرده. البته مواد مختلف میشه استفاده کرد. آرد میشه قاطی با فلفل باشه که به قول معروف کور کنندگیش بیشتر باشه. آرد میشه همراه با آهک باشه، شدت ضربه و با قول آسیب به چشمش بیشتره. اما پیشنهاد ما برای کوری موقت که استفاده میشه میتسوبیشی بهترین چیز آرده. کوری در حد چند ثانیه طرفو گیج میکنه و تکنیک هم بخوایم استفاده کنیم، برای تکنیک بخوایم استفاده کنیم راحت میتونیم ازش بهره ببریم. خب مرحله 4 بچه‌ها شروع میکنیم آرد و تخم مرغ رو به وسیله آرد پر کردن. بچه‌ها اینجا دقت کنیم بچه‌ها، تخم مرغ شروع می‌کنیم پر کردن به وسیله آرد. به وسیله آرد شروع می‌کنیم پر کردنش. اینو دقت کنیم بچه‌ها. خب به این صورت. این نکته رو حتما دقت کنیم. آرد به هیچ وجه نباید پر بشه. یعنی تخم مرغ اگر پر بشه به وسیله آرد موقع پرتاب کاملا اشتباهه و با قول معروف اصلا پرتابی صورت نمیگیره. حتما باید یه قسمتی خالی باشه. این نکته رو حتما دقت کنیم. نکته اصلیش همین. و برای مرحله بعد این کاری که الان بهتون میگیم اینو میریم انجام. بچه‌ها مرحله بعد چسب. دو تیکه چسب خیلی نازک و ریز. چسب برق راحت تره چون چسبندگی خیلی زیادی نداره که بخواد مانع بشه. به این صورت و یه چسب دیگه به این صورت زده میشه. کاملا دقت کنید بچه‌ها. الان وسیله ما آماده است. حالا نحوه استفادهش چجوریه؟ نحوه استفادهش الان ما می‌خوایم رو چند تا تکنیک اول بهتون نشون بدیم. چند تا تکنیک که میتونیم اینو استفاده کنیم. اول اینا رو بهتون نشون میدیم و آخر کار روش استفادهش حین مبارزه چجوریه و چطور باید استفاده کنیم. اینو حتما آخر ویدیو بهتون میگیم. پس تا آخر ویدیو حتما با ما همراه باشید.
دوستان اومدیم برای آخر ویدیو و نحوه استفاده. با خاطر علیرضا بدبخت سرشیه شما کنید چند تا ضربه خورده اونا خاطرشون هم که حتما لایک کنید حمایت کنید. خب حالا بچه طریقه استفاده ازش گوش بچه هم حالا نحوه جایگذارش اینه که یا تو داخل لباستون میتونید بذارید یا اگه آستینتون بلند باشه توی خود آستین میتونید بذارید، یعنی داخل آستینتون باشه این صورت که موقعی که نیاز داشتین دست خم بشه به قول معروف میفته داخل آستینتون. یا طریق‌های مختلف داره، حالا جای مختلف میتونید جایگذاری کنید. یا اصلا وسیله باشه تو ماشینتون باشه، مثلا همون کلیپ اول که دیدیم یه قسمت از ماشینتون باشه برای احتیاط همیشه پیشتون باشه و همراهتون باشه. حالا طریقه استفادهش اینه بچه‌ها، من تو لباس منم گذاشتم مثلا طرف میاد اصلا برای خفتگیری میاد جلو یه فاصله فقط ایجاد کنین یا اصلا فرار کنین برین سمت عقب میام عقب اینجا آماده میشن برای پرتاب. حریف میاد حمله کنه به من، یک ضربه روی پا یعنی داخل دستمون کاملا قفل میشه به این صورت با دست همینجا ضربه میزنین روی پامون، تخم مرغ میشکنه و بعدش میتونین پرتاب کنین. الان من یه بار اجرا میکنم بچه خوب دقت کنین. طرف میاد من اینو در آوردم، طرف میاد یک دقت کنید بچه‌ها کاملا جلوی دیدشو میگیره. من الان هر تکنیکی میتونم اجرا کنم. بچه‌ها نگاش کنید از این. بچه‌ها علیرضا حالا خوبه عینک داشته یکم محافظت کرده ازش. پس بچه‌ها نحوه آموزش کامل براتون توضیح دادیم تا آخر ویدیو. ممنون و مرسی که همراه ما بودین. چی گفتم؟ ممنون و مرسی که همراه ما بودین. ان شاءالله ویدیو رو حتما حمایت کنین، لایک کنید. لایک شما بیشترین انگیزه رو به ما میده. حتما فیلم‌های قبلی و فیلم‌های بلند قبلی که داشتیم از پرتاب چاقو و مواد دیگه براتون گذاشتیم دفاع شخصی‌ها، حتما برین و ببینید. موفق و پیروز باشید. محمد تنام میدی؟ مرسی عزیزم، ممنونتم. اینجا. آفرین، عالیه. خب دوستان اگه میخواین این گره خفن رو یاد بگیرین امروز با ما همراه باشین چون میخواین این رو یاد بگیرین. بریم که داشته باشیم. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت خفن و جالب. قبل از این که قطعا فیلم رو دیدین، پس بیاین تا بریم گره آموزشش یاد بگیریم. محمد بیا عزیزم، این بار دیگه کاری ندارم. خب بچه‌ها برای این گره‌ای که براتون توضیح دادیم و چیزی که قبلش دیدین کار خیلی ساده است. ما یه چرخش طناب داریم که این چرخش طناب رو باید یاد بگیریم. گره رو که یاد گرفتیم تشکیل بدیم، دایره پرت میشه روی دست حریف و کشیده میشه. کاربردش بچه‌ها اینه که شما علاوه بر گره زدن برای برداشتن وسایل، حالا رو طناب‌های مختلف بچه‌ها این گره میشه از فاصله 10 متر. حالا بسته به طنابی که داریم میتونیم استفاده کنیم. فاصله 10 متر حتی میتونیم استفاده کنیم. خیلی راحت گره بزنیم یا برای برداشتن وسایل. بچه‌ها من الان نمونهش میگم بهتون. شمشیر بذار. بچه‌ها الان شمشیر رو گذاشتیم. ما الان میتونیم چیزی آویزون کنیم به جلوی طناب و طناب بندازیم روی شمشیر و همون گره رو استفاده کنیم بچه‌ها. همون گره رو استفاده کنیم. به این حالت. اوکی بچه‌ها؟ پس یکی از کاربردهای این گره برای برداشتن وسایل میشه. حالا میریم آموزش کاملش امروز داریم. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشین. بریم که داشت. گره پرتابیه که طناب رو دست حریف باشه یا نه اصلا میخوایم چیزی رو برداریم دستمون نمیرسه طناب پرتاب میکنیم به واسطه همین گره میتونیم اونو برداریم. حریف گرفته دستش. حالا شما میتونید برای تمرین بچه‌ها به دستگیری خونه به چی میگن رخت آویز و چیزای دیگه امتحان کنید، به اونا ببندین و به واسطه اون گره رو تمرین کنید. خب بچه‌ها برای زدن این گره اولین چیزی که شما باید یاد بگیرید ایجاد کردن این دایره است که دست از زیر یا از بغل وای میستین این دایره رو تشکیل میدید. این دایره که تشکیل میشه رو به دست حریف حرکت میکنه و روی دست حریف انداخته میشه. خیلی ساده نگاه کنید بچه‌ها. یک دایره، دو کنترلش رو دست حریف اینجا و سه طناب قفل میشه. کاملا
تناب قفل میشه. خب از این زاویه هم بچه‌ها نگاه کنید. بیایید زاویه. بیایید زاویه. خب بچه‌ها از این زاویه نگاه کنیم. همون گره زدن ساده نگاه کنیم، دایره رو ایجاد می‌کنیم رو دست حریف. خیلی ساده. اینجا و کنترل. دست حریف کاملا گره زده میشه. اوکی بچه‌ها؟ حالا بچه‌ها ما رو چیزهای مختلف می‌خوایم تست کنیم. شمشیر رو بدم. دقت کنین حالا ما این شمشیر رو ما اصلا به عنوان شاخه درخت در نظر می‌گیریم. شاخه درختی که می‌خوایم بریم ازش بالا. ساخته شمشیر. حالا با تناب‌های بزرگتر هم میشه این کار انجام داد. حالا ما برای تمرین ساده با این شمشیر انجام میدیم، بعد رو خود شاخه درخت هم براتون امتحان می‌کنیم. گوش بچه‌ها تنابی که ما داریم با وسیله شروع می‌کنیم سنگین کردنش. مثلا حالا من یه سنگ ساده ساده رو من گره زدم، فقط صرفا به خاطر اینکه سنگین بشه، به خاطر اینکه بتونم سنگینش کنم. اینو با عنوان شاخه درخت در نظر بگیرید. حالا من شاخه درخت رو براتون اینجا من پرتاب میکنم، یه چرخش دور خود به قول معروف تناب دور شاخه درخت یا حالا شمشیر هر چی که داریم زده میشه. حالا من همون گره رو اینجا میزنم، پرتاب بعد رو گره زدم. اینجا دیگه کاملا قفل شد. کاملا حالا میریم روی شاخه درخت همین گره رو امتحان کنیم. بریم که داشته باشیم. خب بچه دقت کنین، اومدیم سراغ شاخه درخت. الان میخوایم رو شاخه امتحان کنیم، با هم دقت کنیم و ببینیم. یه چرخش میدیم به خود تنابمون صرفا برای اینکه بتونیم بهتر کنترل کنیم و پرتاب میکنیم رو شاخه درخت. الان دقت کنین رو شاخه درخت قفل شد. حالا گره رو میزنیم برای محکم کاری. گره میندازیم رو شاخه درخت برای محکم کاری. پرتاب میکنیم بچه‌ها به این حالت. خب الان دقت کنیم بچه‌ها کاملا قفل شد. کاملا قفل شد و به راحتی میتونیم اگه تناب خوب داشته باشیم از شاخه بریم بالا. این یکی از کاربردهای این گره. برای باز کردنش هم فقط کافیه که از تنابا کشیده بشه و تناب به راحتی به این صورتی داریم میبینیم کاملا باز میشه. بچه من فقط یه نکته بگم، بهترین کار برای تمرین کردن این گره تمرین رو دست خودمون. به این صورت تنابو نگه میداریم، یه دستمون پایین و به این صورت گره دایره رو ایجاد میکنیم و گره رو دست خودمون میندازیم. دوستان اینم برای نحوه ساده گره زدن که سعی کردیم به بهترین صورت بهتون توضیح بدیم. حالا اگر جای ایراد داشتین، مشکلی داشتین، چیزی بود که متوجه نشین، حتما تو کامنت ها بهمون بگین و لطفاً از این ویدیو حمایت کنین تا ویدیوهای آموزشی بیشتری براتون بذاریم. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما حمایت کنین، ساب فراموش نشه و حتما لایک کنید. موفق و پیروز باشین. همتون رو دوست داریم بچه‌ها. خدا نگهدار. هیچ جا پیدا نمی‌کنیم. این چیه؟ چاقو. این چیه؟ تناب. ترکیب چاقو پرتابی و تناب میشه یه سلاح فوق خفن برای نینجا. اگه فیلم نینجای قاتل رو دیده باشین متوجه میشین این چه سلاحیه. حتما با اون همراه باشین تا امروز طریقه ساخت این سلاح همچنین نحوه استفادهش براتون توضیح میدم. این آموزش از دست ندید. بریم بچه‌ها. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه کلیپ آموزشی جدید، اما یه کلیپ آموزشی کاملا متفاوت و جذاب. من سنسی سعیدی هستم و امروز قراره یه سلاح خفن درست کنیم و نحوه استفادهش رو حتما براتون توضیح بدیم. اسم این سلاح رو بچه شما برام تو کامنت ها بنویسید. ما این سلاح رو درست میکنیم امروز، اما اسم سلاح رو شما حتما تو کامنت ها برامون بنویسید. خب بچه چاقو پرتابیا من قبلا آموزش دادم براتون آموزش گذاشتم، تو ویدیوهای قبلی حتما میتونید بریم ببینید. چاقو پرتابی یکی از سلاحایی که زیاد کاربرد داره و تو فیلم دیدیم و از اون بحث کاربرد عمومیش چی جز یکی از تفریحات فوق العاده میشه اگه آدم تمرین کنه و یاد بگیره. یکی از تفریحات میشه فوق العاده لذت بخشه و واقعا ارزش امتحان کردن رو داره. خب بچه‌ها حالا اکثر چاقو پرتابی‌ها عقبشون و پشت چاقو پرتابی یه سوراخ هست. ما امروز میخوایم تناب رو از این قسمت رد کنیم و با یه گره زدن ساده اینو تبدیل کنیم به یک سلاح خفن. حالا بچه این سلاح چیه و چطور استفاده میشه تو ادامه ویدیو حتما با ما همراه باشین تا کامل نحوه استفادهش بدونید. مطمئنم بچه اگه اینو درست کنید میشه اعتیاد هر روزتون و هر روز با این شروع کنید تمرین کردن. حتما با ما همراه باشین. بریم بچه برای آموزش.
خب دوستان، استیو ما امروز اینه به طبیعت احترام بذاریم و درخت‌ها رو حفظ کنیم بچه‌ها. استیو ما این استیو چوبیه و امروز این میخواد کمک ما باشه و بدبخت کتک خور ماست امروز. حتما همراهمون باشیم تا اینو اوکی کنیم. خب بچه اومدیم با بخش آموزش. بچه اولین چیزی که شما باید یاد بگیریم کنترل کردن چاقوه و چرخش و نحوه استفاده. یعنی میتونیم چاقو رو کنترل کنیم. کم و زیاد کردن چاقو. یه طرف تناب تو دستمون قرار میگیره، نگه میداریم اینو و چاقو رو پرتاب میکنیم و با این یکی دست در واقع کنترل چاقو که بخوایم چاقو رو عقب و جلو کنیم. اوکی بچه‌ها؟ اگر اسکورپیون رو دیده باشیم تو مارتال کامبت، حتما اسکورپیون رو دیدین. اسکورپیون رو دیده باشین، یکی از سلاح‌های اصلیش همین سلاحه. خب بچه‌ها حالا نحوه استفاده ازش چجوریه؟ حالا ما سیب رو بچه‌ها در نظر میگیریم. شروع میکنیم به سمت سیب پرتاب کردن. چجوری بچه‌ها؟ با یه چرخش. چند مدل پرتاب داریم. با یه چرخش رو به عقب، یعنی رو به عقب حرکت میکنه و رو به سیب قرار میگیره و دستمون به سمت سیب حرکت میکنه و رها میشه و تناب رها میشه. اینجوری بچه‌ها. خب حالا میخوام رو سیب امتحان کنیم بچه‌ها، ببینیم امکان استفاده ازش هست یا نیست. میخوام نحوه استفادهش امروز براتون توضیح بدم که حالا چجوری ازش استفاده کنیم. برای پرتاب بچه‌ها دقیقاً همینجوری که گفتم، چرخش رو به سیب رها کردن و دستمون رو روی سیب قرار میدیم و طرف دیگه تناب داخل دستمون قرار میدیم. حالا برای اینکه ضربه مشخص باشه زاویه رو من تغییر میدم. از زاویه بگیر. گرفتی؟ خب بچه‌ها مدل اول پرتاب، چرخش و ضربه. خب بچه‌ها بیاید دوربین بیاد جلو. الان بچه‌ها البته من پایین استیل زدیم، اما بچه‌ها نگاه کنین با همین ترکیب خفن چه سلاحی شد بچه‌ها. این مدل اول دین بچه‌ها، واقعا میگم اینو بعدا میشه یکی از سرگرمی‌های روزانه‌تون. حالا بچه‌ها مدل قبلی که بهتون گفتیم، مدل اول که بهتون گفتیم چرخش. حالا مدل دوم بچه‌ها چرخش رو به جلوه و حالت ضربه دری. چرخش رو ایجاد می‌کنیم، تناب پشت دستمون قرار میگیره، پشت دست راست قرار میگیره و پرتاب انجام میشه. این مدل سادهشه. حالا میریم برای امتحانش رو خود سیب. خب بچه اینم مدل دوم پرتاب. دقت کرده باشیم بچه چه قدرتی داره. چوب به این سنگینی رو میتونه کنترل کنه، با اینکه چوب مخصوص سیبل هم نیست، یعنی خیلی سخت درش قرار میگیره، اما قدرتشو بچه دقت کنین که چقدر قدرت زیاد داره. این مدل دوم پرتاب مونه. بچه دو مدل پرتاب بهتون گفتیم. مدل اول بچه چرخش و پرتاب. مدل دوم بچه همین چرخش، حالت ضربه دری رو به جلو، پشت دست و پرتاب. حالا بچه مدل سوم بچه چرخش دور گردنه. اینو خواهش میکنم بدون تمرین و آمادگی قبلی به هیچ وجه انجام ندید. یعنی اول حتما با تناب خالی تمرین کنیم، بعداً چاقو رو بهش اضافه کنیم. مدل سوم بچه همین حالت که هست بچه انجام چرخش رو انجام میدیم، تناب بالای سرمون قرار میگیره، یک دور گردن بچه، این حالت دور گردن و چرخش و پرتاب به سمت سی. حالا اینو من به صورت سریع انجام میدم. از این زاویه نگاه کنید. این بچه مدل سوم. فقط بچه این مدل به هیچ وجه تنها تمرین نشه و اول با تناب سفت امتحان کنیم، بعداً چاقو رو استفاده کنیم. اینم مدل سوم ضربه. بریم برای مدل بعدی. بچه مدل چهارمی که وجود داره، ما چرخش رو گفتیم، درسته؟ ما چرخش رو گفتیم. حالا همون چرخش رو به جلو رو داریم بچه، تناب روی پامون قرار میگیره و با پا برمیگرده سمت علی. این میشه مدل چهارم که حالا رو سیب انجام میدیم. بچه اینم مدل چهارم. بچه امروز 4 مدل سادهش گفتیم. مدل‌های دیگه برای پرتاب داریم، اما 4 مدل ساده رو بهتون گفتیم. یه خواهشی که ازتون داریم اینه که لطفاً حمایت کنید، شیر کنید و نکته نظراتتون رو برامون بنویسید. و اگر احیانا
بخش آموزشی چیزی نیاز دارین تو کامنت ها برامون بنویسین، حتما اون آموزش رو براتون تهیه می‌کنیم. دوستان حتما حمایت کنید، ساب کنید، واقعا حمایت شما بیشترین انگیزه رو به ما میده. فعالیت ما بستگی به حمایت شما داره. این فیلم برای دوستانتون بفرستین. بچه‌ها قدرت چاقو هم که امروز کاملا مشاهده کردیم کاملا مشاهده کردیم، با اینکه وزن داره، چوب سنگینه، اما قدرت چاقو بسیار زیاده. حتما بچه‌ها حمایت کنید، منتظر حمایتتون هستیم و نظراتتون رو برامون تو کامنت ها بنویسین. خیلی دوستون داریم بچه‌ها، موفق و پیروز باشیم. بلند صحبت کن. صدام بالا. بلند شو. برو جان نشست. خب به تو چه ربطه؟ برو کنار بچه. برو. چیکار با من داری؟ خب دوستان امروز قرار تکنیک آموزشی تناب بریم. فکر کردین یه تناب به این سادگی بتون یه نفر قول مثل ایشون رو از پا در بیاره؟ بریم امروز با 5 تا تکنیک آموزشی جذاب و زیبا. حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشین، حمایت کنید و ویدیو رو ببینید و تو کامنت ها حتما نظراتتون برامون بنویسید. خیلی دوستون داریم، بریم برای ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم امروز با تکنیک‌های آموزشی جدید. علیرضا همکار عزیزمون، شاگرد عزیزمون برگشته بعد از چند مدت داخل کلیپ‌ها. امروز بچه‌ها می‌خوایم تکنیک با تناب بریم. امروز 5 تا تکنیک آموزشی با تناب داریم که تا آخر ویدیو همراه ما باشین. این تکنیک‌ها واقعا ارزش دیدن دارن، پس حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشین. بریم بچه‌ها برای تکنیک‌ها. بچه‌ها اومدیم برای تکنیک اول، تکنیک آموزشی اول. حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشین. 5 تا تکنیک امروز واقعا ارزش دیدن دارن، تکنیکایی که هستن خیلی ساده و با تناب اجرا میشن. تکنیک اول بچه‌ها، موقعی که حریف میخواد بیاد مچ دست ما رو بگیره، تناب ما تو دستمون هست و حریف تو دست میخواد بیاد دست ما رو بگیره. حریف دست ما رو گرفت بچه، دست مخالفم گرفته، دست روبرو نه، دست مخالف گرفته. خب حریف گرفته بچه، تناب تو دست ما هست. با ما اگه حریف محکم بگیره بچه، من قابلیت کشیدن دست ندارم اما قابلیت جابجایی اینجوری رو دارم. برای همین موقعی که حریف گرفته، یک، تناب میاد پشت دست حریف، اینجا پشت دست حریف قفل میشه، دست پشت دست و فشار کامل. بچه دقت کنید الان مچ دستش کاملا قفله به واسطه همین تناب. یه بار دیگه بچه از این زاویه دقت کنید، من پیدا کنم یه بار دیگه. حریف گرفته مچ منو، یک، دو، با چرخش بدن تکنیک کاملا اجرا میشه. خب بچه اومدیم برای تکنیک دو. تناب اینجا یکم باید بلندتر باشه. برای اجرای تکنیک دوم تناب باید یکم بلندتر باشه. برای موقعی که حریف میخواد بیا یقه ما رو بگیره، حریف میاد یقه ما رو میگیره، جفت است حریف یقه ما رو گیره. خب بچه‌ها گوش بدین، من الان تناب یه وسیله‌ای که حالا میتونیم حالا از کمربند استفاده کنیم یا از چیزای مختلف، اما میخوایم تکنیکای ساده و آموزشی بدیم. حریف یقه ما رو گرفته، تناب به این حالت داخل دست ما قرار میگیره، یعنی تناب دولایی میشه و به این حالت داخل دست ما قرار میگیره. خیلی ساده، یک، دو، قفل میشه دست کاملا قفل میشه و دو قسمت تناب که داریم دست رو کاملا میکشیم، دو قسمت تناب از این ور قفل میشه. تکنیکای خیلی ساده و راحت بسته بندی بچه‌ها. حالا از این زاویه بچه‌ها نگاه کنید تا بعد من آخر ویدیو یه نکته حتما بهتون بگم در مورد اجرای این تکنیک. حریف اومده یقه منو گرفته، یک، دو، دست رد میشه، سه، بین دست میکشیم بالا و بین تناب رو میگیریم، دست بالا و اینجا قرار میگیره. اینجا می بچه‌ها میتونیم کاملا تحت اختیارمون باشه، کاملا حریف رو واژه بکنیم. بچه‌ها من یه بارم اینو سرعتی اجرا کنم. عرض تشریف بیار بگیره. یک، اینجا بچه‌ها دست حریف کاملا قفل شد، خیلی ساده، کشیدم بالا و کنترل حریف. بچه‌ها اینم برای تکنیک دوم. بچه‌ها یه نکته دقت کنیم بچه‌ها، این که حالا میگیم اجرای تکنیک با تناب، بچه‌ها تناب حالا از تناب معمولی و نرم استفاده می‌کنیم. تناب ما الان یه تناب معمولی و نرمه، با اینکه برای اینکه آسیب نزنه به دست، اما
با این حال بچه دقت کنید، با اینکه تناب نرمی بوده اما باز به دست حریف آسیب زده. اصل تنابی که می‌خوایم استفاده کنیم، اگه تنابی باشه که مثلا سخت باشه، مثل بند کفش باشه، یا تنابایی مثلا به قول معروف نخی و سفت و زب باشن، اونا آسیبشون خیلی شدیده و حریف مجبور میشه رها کنه. پس بحث اجرای تکنیک ها از این جهت است. خب بچه‌ها بریم برای اجرای تکنیک بعدی. خب بچه‌ها اومدیم با تکنیک سوم. بچه‌ها حالا یه سوالی که هست، این که آیا تناب برای مشت هم جواب میده یا جواب نمیده؟ اینو الان می‌خوام ببینیم. این تکنیک من خودم خیلی حقیقتا دوستش دارم. گفتم که حالا به شما یاد بدیم که بتونید اجرا کنید. بچه‌ها حالا نحوه اجراش چجوریه؟ حریف میاد به صورت من ضربه بزنه. اول من باید دفاع کنم. دفاع رو باید حتما داشته باشم. تناب تو دست منه. حریف میاد ضربه بزنه. یک، من دفاع میکنم بچه‌ها. تناب به این حالت داخل دست من قرار گرفت. اومد ضربه زد. یک، دفاع کردم. دو، از پشت گردن دست رو رد میکنیم، داخل گردن حریف قرار میگیریم. و تناب دیگه پشت دست تناب قفله. و با چرخش حریف رو کاملا میاریم. یه بار دیگه بچه‌ها از این زاویه نگاه کنید. یا عقب حریف میاد ضربه بزنه. یک، دفاع کردن. دو، دور گردن حریف. و سه، پشت دست گرفته و حریف رو کاملا پایین میاره. برید کمرو گردن. خب حالا بچه‌ها یه بارم تکنیکی به صورت سرعتی اجرا کنیم. بچه‌ها بیا. پس فرار کنیم. آره. خب بچه‌ها گوش بدین، تکنیک به صورت سرعتی می‌خوایم اجراش کنیم. حریف میاد ضربه بزنه. یک، دو. اینجا بچه‌ها. مگه میتونی کاری انجام بدی؟ اگه می‌خوای کاری انجام بدی انجام بده. بس از صداش دارون نمیاد جواب بده. بیا از بیا جلو دور بیا. بچه‌ها این تناب فوق‌العاده نرمیه، اما بشین. خیلی راحت به گردنش آسیب میده. خب بچه‌ها اینم تکنیک سوم. بریم برای اجرای تکنیک چهارم. بچه‌ها اومدیم با تکنیک چهارم. برای اجرای این تکنیک من علیرضا رو حقیقتاً یکم به زور و اجبار آوردیمش برای اجرای تکنیک جالبیه اما کاربردی. بچه‌ها تناب به این حالت داخل دستتون قرار میگیره. یه طرف تناب داخل انگشت دستتون قرار میگیره. بقیه تنابو جمع می‌کنین بچه‌ها. بقیه تنابو کاملا جمع می‌کنین. فقط یک قسمت داخل انگشت شست، بقیه تناب داخل دستتون قرار میگیره. به این صورت. یعنی عملاً هیچی از بیرون مشخص نیست. این برای غافلگیری استفاده میشه. حالا چرا؟ حریف میاد حالا میخواد حمله کنه یا هر چیزی. حالا ما میگیم هول دادن. حریف میاد هول بده. میاد من هول بده. با رد کردن دستش. هول بده. یک، همین غافلگیری و با قول معروف حواس پرتی کافیه که ما جامون برای ضربه باز بشیم. حریف ضربه میزنیم تو کاپ حریف و خیلی ساده و راحت از این وقت حریف رو کنترل. از این زاویه بچه‌ها نگاه کنید. بچه رو لباساش حساسه. خب بچه‌ها خوب دقت کنید. حریف میاد ضربه بزنه. یک، دو، همین غافلگیری استفاده کنیم. ضربه داخل کاپ حریف و خیلی ساده از داخل گردن و پشت پای حریف کنترل می‌کنیم. علیرضا صحبت کن. چرا؟ بلند صحبت کن. صدام بالا. چی؟ کیک. زنده است بچه‌ها. تناب نرمه بچه‌ها. بریم یه بار برای اجرای سرعتی تکنیک. خوب دقت کنید بچه‌ها. تناب ما داخل دستمون قرار گرفته. حریف میاد ما رو هول بده. یک، دو، سه. و اینجا. زیر گردن حریف. بچه‌ها الان متوجه شدید چرا به زور اجبار اومد برای اجرای تکنیک؟ اینم بچه‌ها برای اجرای تکنیک چهارم. اگه تا اینجا ویدیو دیدین حتما حمایت کنید، ساب فراموش نشه و زنگوله هم بزنید که فیلمامو از دست ندید. بریم برای اجرای تکنیک آخر بچه‌ها. بچه‌ها اومدیم برای تکنیک پنجم از تکنیک‌های امروز. الان این مطمئنم بچه‌ها، همین الان بگم الان نصف کامنت ها این میشه، میگه که آره تا حالا با یه بوکسور حریف نشدی، نمیدونم تا حالا مشت خوردی تو صورتت و از این مدل حرفا قطعا تو کامنت ها میگن.
اما از قبلش بگیم مشکل نداره، اگه اونر کسی رو بس اجرای تکنیک‌ها شک داره میتونه بیا که ما تکنیک‌ها روشون اجرا کنیم. خب بچه‌ها حریف میاد برای گرفتن گردن ما. این گردن ما رو میگیره. الان حریف گرفته بچه‌ها، خیلی محکم گرفته. الان داره تلافی در میاره بچه‌ها و من واقعا گردنم درد گرفت. حریف گرفته گردن ما رو بچه‌ها. تناب داخل دست ماست، داخل دست راست ماست. ما دست حریفو میگیریم. دست حریف میگیریم و بچه‌ها اگه این فشار یکم زیاد بشه واقعا بچه‌ها آدم از پا در میاد. برای همین عکس العملتون تو این تکنیک فوق العاده مهمه. حریف گردن ما رو گرفته، ما خیلی سریع واکنش اول که نشون میدید دست رو کنترل کنید. دست کنترل کنید که فشار یکم کمتر بشه. کم نمیشن، یکم کمتر بشه. حریف اومده یه بار برو از عقب حمله کن، بگیر گردن من. گردن من گرفته بچه‌ها، تلافی در میاره و ضربه رو دست حریف، رو دست حریف ضربه میزنه. از زیر دست ما رد میشه، از این ور تناب میدیم دست. اینجا حریف کنترل میکنه. خیلی ساده و راحت حریف کنترل میکنه بچه‌ها. میتونی کاری انجام بدی؟ نه. چرا گردن من گرفتی؟ بچه از این زاویه هم دقت کنید بچه. حریف اومده بچه، گردن ما رو گرفته. حریف گردن ما رو گرفته بچه. گفتیم که چون محکم گرفته بچه، در واقع من نفسم سریع بند میاد. برای همین باید واکنشی که میخوام نشون بدم واکنش سریع باشه. حریف گردن من گرفته، یک ضربه داخل دسته. تناب از این ور رد میشه و حریف کاملا میاد. حالا بچه همین تکنیک رو من یه بار به صورت سرعتی میخوام اجرا کنم. علیرضا سرعتی حمله کن، منم سرعتی میخوام جواب بدم. تشریف. خب بیا سریع برای تکنیک سرعتی. الان گردن من گرفته. یک، دو، سه. اینجا بچه. میتونی کاری انجام بدی؟ نه. بیا جلو بیا جلو. دوربین آفرین. بچه نگاه کنین، الان گردنش گیره، دستش از این ور گیره و هیچ واکنش نمیتونه نشون. خب بچه اینم برای تکنیک پنجم و تکنیک پنج. حالا بچه اون صحبتی کردیم برای بحث این که میگم حالا تو کامنت ها خیلی میان این حرفا رو میزنن، قطعا چنین چیزی گفته میشه. من یه نکته بگم بچه برای بحث دفاع شخصی ها اینو گذاشتم برای آخر ویدیو باشه. برای اجرای دفاع شخصی بچه ما یه دفاع شخصی ثابت نداریم که دیگه مثلا بگیم که خب این تکنیک آیا میشه اجرا بشه یا اجرا نمیشه. دفاع شخصی تو موقعیت‌های مختلف و تو جاهای مختلف میشه تکنیک‌ها تغییر کنه. تکنیک‌های مختلف اجرا شه. دفاع شخصی در واقع آمادگی ذهنی شما برای درگیری رو بالا میبره و این خیلی مهمه. این نکته خیلی مهمه. بس کله انداختن با این و اون نیست. چون اصلا ارزش نداره آدم بخواد چون این تو هنر رزمی ثابت شده است دیگه. کسی که علم بیشتری داشته باشه معمولاً با معروف توان بیشتری داشته باشه تو رزمی فروتنده. اونا که میبینیم مثلا میان میگن که آره مثلا با نمیدونم تا حالا مش نخورد، اینا معمولا کسایی هستن که مبتدیان و تازه شروع کردن. اون اولی کار ما هم که شروع کرده بودیم، من یه تکنیک یاد میگرفتم، میگفتم که خب دیگه با این تکنیک کل دنیا رو میتونم حریف بشم. بعدم نه بابا اصلا اینجوری نیست. دنیای رزمی، دنیای دفاع شخصی، دنیای تکنیک‌های رزمی، نینجوتسو، اینا دنیاییه که هر چقدر بری جلوتر متوجه میشی مبتدی‌تر هستی. و این خیلی مهمه. این نکته رو فراموش نکنید. بچه‌ها حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشترین انگیزه رو به ما میده. اگه حمایت شما خوب باشه حتما تکنیک‌های آموزشی بیشتری براتون میذاریم. بچه‌ها تو کامنت‌ها برامون بنویسین دوست دارین چه نوع تکنیک‌هایی اجرا کنیم و چه تکنیک‌هایی براتون میذاریم. یکی از دوستان هفته پیش به ما گفت که تکنیک با عصا میخوان انجام بدیم که حقیقتا من امروز عصا گیر نیاوردیم و می‌خواستیم همون انجام بدیم، اما تو تکنیک‌های بعدی حتما تکنیک با عصا رو میذاریم. حالا تو کامنت‌ها برامون بنویسیم، حتما اون ویدیو رو براتون میگیریم. خیلی دوستون داریم بچه‌ها، حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه به ما میده. موفق باشین. دوستون داریم بچه‌ها. خسته نباشین. نکنه یک، دو. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم امروز با 5 تکنیک خفن بچه‌ها. تکنیک‌های چاقو. یکی از تکنیک‌هایی که یکی از به قول معروف حرکت‌هایی که خیلی هم طرفدار داره، همین که فوق‌العاده کاربردی و
خفن. امروز با ما همراه باشین تا تکنیک‌های آموزشی چاقو رو باهاتون کار کنیم. بریم بچه‌ها برای ادامه تکنیک‌ها و تکنیک اول چاقو. خب بچه‌ها اومدیم با تکنیک اول چاقو، موقعی که حریف میخواد با چاقو به ما حمله کنه. من یه نکته قبل از شروع تکنیک‌ها بهتون بگم. بچه‌ها اون چیزی که توی فیلم‌های هندی است و طرف با 100 نفر با چاقو بهش حمله میکنن و طرف هیچ آسیبی نمیبینه، این فقط تو فیلم هندی یاد میشه. غیر ممکن طرف خدای رزمی هم باشه با چاقو بهش حمله کنه حداقل چند تا خراشو برمی‌داره. پس این توهم از ذهن خودمون خارج کنیم. این یه نکته دوم این که بچه‌ها پیشنهاد ما اینه که تا چاقو دیدین فرار کنین. یعنی من خودم به شخصه اگه چاقو ببینم فرار میکنم، چون چاقو سلاحی که هیچ چیز روش نوشته نیست که بخوام بگیم که تکنیک قابل اجرا میشه. به قول معروف تکنیک میتونیم اجرا کنیم، قدرت دستمون اونقدر است بتونیم تکنیک اجرا کنیم و این موارد. و پس بهترین راه برای مقابله کردن با چاقو فرار کردن. واقعیت و حقیقت اینه. اما ما چند تا تکنیک بهتون میگیم بچه‌ها، تکنیکایی که در برابر چاقو میتونیم دفاع کنیم. این تکنیکا رو موقعی استفاده کنیم که دیگه واقعا تو اضطرار باشیم و واقعا نتونیم فرار کنیم، اون موقع میتونیم از این تکنیکا استفاده کنیم. بریم بچه‌ها برای تکنیک اول. بچه‌ها تکنیک اول اینه که حریف میخواد بیاد با چاقو تو شکم من حمله کنه. خب بچه‌ها این مستقیم حمله کردن، این روش گرفتن دست اشتباهه. چرا؟ چون حریف که بخواد حمله کنه میتونه دستشو بیاره بالاتر، دستش از زور دست من بیشتر باشه، قطعا میتونه تو شکم من ضربه بزنه. حالا راه درست چیه بچه‌ها؟ حریف میاد حمله کنه، ما باید سعی کنیم از مسیرش خارج بشیم، یعنی خودمون از مسیر کاملا خارج کنیم. اون موقع میتونیم تکنیکا رو اجرا کنیم. پس اولین چیزی که تو درگیری چاقو مهمه همینه، اینکه بتونیم خودمون از مسیر چاقو و مسیر آسیب دور کنیم. حریف میاد به حمله کنه، دست ما یک رد میکنیم و با مشت، با این قسمت دست داخل دست حریف ضربه میزنیم برای گرفتن چاقو. یه بار بچه‌ها نگاه کنید، حریف میاد، یک رد کردن دست، دو ضربه داخل دست حریف که چاقو بیفته. و از همینجا بچه‌ها، از همینجا با گرفتن دست حریف رو کاملا پایین میاریم بچه‌ها. حالا از این زاویه بچه‌ها دقت کنید. علی رضا بیا بچه‌ها، خدایی زحمت داره میکشه. حالا من زحمت نمیکشم، ایشون که زحمت میکشه کتک خود، به خاطر ایشون هم شده حمایت. بچه‌ها یه بار دیگه نگاه کنین، حریف میاد، حریف میاد به ما ضربه بزنه. یک، از مسیر خارج میشیم. دو، ضربه داخل دست حریف. سه، کنترل دست از همینجا با فشاری که پشت دست میاریم همزمان و میتونیم ضربه پشت پای حریف هم بزنیم اینجا. تعادل حریف به هم بزنیم و حریف رو کاملا کنترل کنیم. حالا بچه‌ها یه بار به صورت سرعتی اجراش میکنیم. بکنم این زاویه بهتر باشه برای اجرا. منو خاکی کرد. خب بچه‌ها دقت کنید بچه‌ها، حریف میاد ضربه بزنه به ما، از سریع حمله. بچه‌ها حریف میاد به ما ضربه بزنه، سریع میاد حمله کنه. یک، دو، اینجا کنترل. بعد دیدین خیلی ساده و راحت تونستیم چاقو از دست حریف بگیریم و حریف رو کاملا کنترل. پس این برای تکنیک اول بچه‌ها. نکاتی که اول تکنیک گفتیم حتما فراموش نکنید. بریم برای اجرای تکنیک دوم. خب بچه‌ها اومدیم با تکنیک دوم. بچه‌ها با خدا این داره زحمت میکشه، این واقعا داره زحمت میکشه، با خدا گناه داره. حتما حمایت کنید، یه لایک بزنید حداقل به خاطر ایشون، به خاطر ما هم نه، به خاطر ایشون. حریف میاد بچه‌ها، این بار میخواد از بالا به ما حمله کنه، از بالا میخواد به ما حمله کنه. حریف میاد از بالا به ما ضربه بزنه. یک. خب بچه‌ها گوش بدین، چند تا چیز اشتباه. دست رو پایین‌تر بخوایم دفاع کنیم، چاقو مستقیم میره تو گردنمون. از بالا دوباره حمله کن. بخوایم بد یا شل دفاع کنیم، باز چاقو میره تو بدنمون. اولین چیزی بچه‌ها دفعه قبل هم گفتیم، تو تکنیک قبلی هم گفتیم، این که از مسیر ضربه خودمون رو خارج کنیم. حالا چه جوری بچه‌ها؟ حریف میاد ضربه بزنه، برای دفاع بچه‌ها قسمت بالای دست دفاع میکنیم. بالای دست دفاع میکنیم و بالای دست رو دفاع میکنیم بچه‌ها و سعی میکنیم کاری کنیم که چاقو نتونه تو مسیر ادامش بیاد به ما ضربه بزنه، به ما بتونه ضربه بزنه. حریف میاد به ما حمله کنه. یک، من دفاع میکنم. دو، از زیر
آرنجش کنترل میکنم. برای چی؟ برای اینکه نتونسته بهم ضربه بزنه. از زیر آرنج حریف رو کنترل میکنم و کاملا با یه چرخش ساده حریف رو پایین میارم. از این زاویه بچه‌ها دقت کنید. بچه‌ها گفتیم بالای دست پا. بچه‌ها البته چون این چاقو کوتاهه با اون معروف جلوی ضربهشو میگیره. اگه چاقوی بلند باشه این دفاع به هیچ وجه کاربرد نداره. به هیچ وجه کاربرد نداره. حریف میاد ضربه بزنه، یک، به محض اینکه دستو گرفتیم از پشت دستو کنترل میکنیم. دستو کنترل میکنیم اینجا بچه‌ها. چون دست فشار بهش میاد بچه‌ها. دست ما کاملا فشار به دستش میاره. حریف مجبور میشه بیاد پایین. حریف مجبور میشه بیاد پایین. حالا بچه‌ها همین رو یه بار به صورت سرعتی اجرا میکنیم. حریف میاد حمله میکنه به صورت سرعتی بچه‌ها. کاملا دست حریف کنترل میشه. اینا بچه‌ها برای اجرای تکنیک دوم. بریم برای اجرای تکنیک سوم. بچه‌ها اومدیم با تکنیک سوم بچه‌ها. این دیگه بچه‌ها میخواد خراش بندازه. میخواد خش بندازه. عزیزا تو که حرفه‌ای هستی چجوریه؟ اصلا میخواد خراش بندازه. حالا طرفی که میخواد این کارو انجام بده باید چیکار انجام بدیم که بتونیم سریع واکنش نشون بدیم. من یه تکنیک فوق‌العاده سریع و راحت میخوام بچه‌ها بدم. موقعی که حریف میاد ضربه بزن. بچه‌ها گوش بدین. میاد ضربه بزنه بچه‌ها دیگه هیچ رحمی نداره. یعنی اگه ضربه رو بخواید بد دفاع کنید گردنتون رو باش می‌کنید. اولین کاری که انجام میدیم حریف میاد ضربه بزنه، یک، جفت دست دفاع می‌کنیم بچه‌ها. جفت دست می‌ریم داخل بدن حریف. جفت دست می‌ریم داخل بدن حریف و از همینجا ضربه داخل گردن حریف و با آرنج و پا پشت پا دست حریف رو کاملا کنترل می‌کنیم. و برش شو از این زاویه حریف میاد ضربه بزنه بچه‌ها. این وقت تو دوربین باشه. حریف میاد ضربه بزنه، یک، بچه‌ها گفتیم جفت می‌ریم داخل بدن حریف که نتونه به حریف واکنش نشون بده. بعدش ضربه از همینجا که جفت دفاع کردیم ضربه داخل گردن حریف. پا پشت پا و ضربه داخل اینجا بچه‌ها دقت کنید الان چاقو کاملا تحت اختیاره. اوکی؟ اینم بچه‌ها برای اجرای تکنیک چندم بود؟ سوم بود؟ تکنیک سوم. حالا بچه‌ها اینو یه بار به صورت سرعتی هم انجام بدیم. دقت کنید. حریف میاد ضربه بزنه. یک، دو. اینم بچه‌ها به صورت سرعتی. بریم برای بچه‌ها برای بچه‌ها خیلی داغون شد. خوبی؟ بچه‌ها خدایی حمایت کنید. بچه‌ها با خدا گناه داره. با خدا گناه داره. نگاه کنید. بریم برای اجرای تکنیک چهارم. خب بچه‌ها اومدیم با تکنیک چهارم از تکنیک‌های چهارم. خب بچه‌ها سه تا تکنیک قفل کردنی گفتیم. حالا می‌خوایم دو تا تکنیک آخرمون تکنیک‌های ضربه‌ای باشه. برای کسی که چاقو تو دستش هست بهترین نقاط برای ضربه زدن چیه؟ بچه‌ها الان میاد حریف ضربه بزنه. اینجا میاد ضربه بزنه بچه‌ها. بهترین نقاط برای ضربه رو می‌خوایم پیاده کنیم بچه‌ها. بحث قفل کردن اینا نیست. فقط می‌خوایم ضربه بزنیم و به قول معروف فرار کنیم. حریف میاد ضربه بزنه. یک، من می‌خوام اینم برای دفاع داخل دست حریف. یک ساعت یک دفاع کردیم. دو، یکی از بهترین نقاط بچه داخل خود دسته. داخل خود دسته. این قسمت میتونیم ضربه بزنیم. و اومده یک، دو و برای ایجاد فاصله سه. روی زانوی حریف و ما میتونیم خیلی ساده فرار کنیم. یه بار دیگه بچه من الان ضربه کنترل شده در واقع میزنیم. ضربه برای آسیب نمیزنیم. هرچند دلم میخواد ضربه بزنم برای آسیب اما من کنترل شده بزنم. یه بار دیگه. یک، اینجا، دو. این میشه بچه به صورت سرعتی و یکم شدت ضربه رو بیشتر. خوبی؟ ببخشید. بچه تکنیک کاربرد داره. پس حتما نمت کنیم. بریم برای تکنیک 5. خب بچه‌ها بعد از یه استراحت چند دقیقه تا پای علیرضا سالم شد و برگشت دوباره اومد برای اجرا. اومدیم برای تکنیک آخر و تکنیک 5. تکنیک 5 بچه‌ها من دیگه قسمت زانو اینا ضربه نزدم چون یکم پاش آسیب دیده. برای همین می‌بینیم برای اجرای تکنیک پنجم و آخر، اما این بار می‌خوام قسمت بالا تنر در واقع بهتون میگم چند تا نقطه هست. بچه‌ها یه باری هست حریف میاد از بالا به ما ضربه بزنه تو کله ما.
میاد قشنگ برای کشتن. اینجا میخواد بیاد بکشه، حالا یا به این صورت یا به این صورت میخواد به ما ضربه بزنه. بهترین واکنش که میتونیم انجام بدیم چی باشه؟ حریف میاد میاد اول کار بچه ما باید خودمون از محیط ضربه دور کنیم. با کجا؟ قسمت آرنج حریف که میتونیم حریف کاملا رد کنیم. یک، اینجا رد کردن و دو، از همین زیر نه ترس از ضربه، داخل گردن حریف و پشت پا میتونیم بزنیم. الان پاش آسیب دیده من نمیزنم، به جاش میتونیم از موی حریف یا چشم حریف استفاده کنیم برای پایین کشیدنش. حالا از این زاویه بچه‌ها نگاه کنید. یک، از مسیر خارج. دو، داخل گردن حریف ضربه بزنیم. گوش حریف، چشم حریف، اینا همه نیت آزاد. من الان گوشی هستم. بچه‌ها کاملا حریفو کنترل کنیم. میتونیم ضربه بزنیم. من الان ضربه تو گلو رو نزدم. اگه ضربه شدت داشته باشه و قدرتی باشه، حریف کاملا از پا در میاد. بچه‌ها اینم مجموعه 5 تا تکنیک اجازه بفهمش. مجموعه 5 تا تکنیک امروز بچه‌ها حتما حمایت کنید، ساب کنید. حمایت شما بیشترین انگیزه رو به ما میده و فعالیتتون رو حتما بیشتر می‌کنه. تو کامنت ها بنویسین اگه تکنیکی نیاز دارین یا تکنیک‌های با قول معروف بیشتری دوست دارین براتون بگیریم، حتما تو کامنت ها برامون بنویسین. بچه‌ها حمایت شما حتما بهش نیاز داریم، خیلی حمایت کنین و علیرضا بنده خدا اینقدر کتک می‌خوره، حداقل به خاطر علیرضا حتما حمایت کنین. دوستون داریم بچه‌ها، تکنیک‌های هفته آینده رو هم حتما از دست ندید. خیلی دوستون داریم، موفق و پیروز باشین. بچه‌ها بعد میگین چرا میزنیش؟ علیرضا چه خبر؟ خوبی؟ فشار نه علیرضا، انگشتر دستم. علیرضا انگشتر درد میکنه. علیرضا وقتی میگم فشار نده یعنی فشار نه آفرین. خب خوبی؟ خب دوستان اگر امروز همراه ما باشید به راحتی قرار 5 نقطه حساس و حیاتی، 5 نقطه‌ای که یادگیریشون فوق العاده ساده است و 5 نقطه حساس جالب یاد بگین که یکی نمونه از کاربرداش بهتون گفتیم. هر اومده دستو بگیر محکم میخواد اذیت کنه، تو بیشتر اذیتش کن. پس با امروز با ما همراه باش و تا آخر ویدیو رو ببین، حتما هم حمایت کنید. خب دوستان بریم برای ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت خفن و جالب. امروز تکنیکای ما یکم متفاوته. امروز بچه‌ها قراره 5 نقطه حساس برای ضربه زدن و 5 نقطه حساس کلا بهتون توضیح بدیم. ویدیو امروز شاید یکم کوتاه‌تر باشه، حالا معلوم نیست. الان من تازه می‌خوام شروع کنیم فیلم برداری، اما قرار 5 نقطه حساس رو بهتون بگیم. 5 نقطه‌ای که فوق‌العاده کاربردی هستن و رو افراد مختلف هم جواب میده و رو همه افراد میتونیم پیاده کنیم. اما حتما این نکته رو توجه کنین. گرفتن این نقاط، ضربه زدن به این نقاط بستگی به این داره که رو اون نقطه دقیق چقدر مسلط شده باشید. بریم بچه‌ها برای تکنیک‌های امروز. بریم که داشته باشیم. خب بچه‌ها برگشتیم با تکنیک اول و نقطه حساس اول. بچه‌ها من علیرضا یار همیشگی، حریف تمرینی همیشگی، امروز آوردیم برای بحث اجرای تکنیک‌ها. من امروز می‌خوام چند تا نقطه حساس رو بهتون توضیح بدم. بچه‌ها نقطه حساس اول داخل گردن، این قسمت دقیقاً میشه. این قسمت میشه. حالا من رو علیرضا دقیقاً بهتون نشون میدم. از به جور دوربین. بچه‌ها دیگه ما رو پای دوربین فیلم میگیریم، دیگه فیلم بردار نداریم که باشه. این قسمت بچه‌ها دقت کنین، دقیقاً این قسمت میشه نقطه حساس اول. حالا هر نقطه حساس گرفتنش یا ضربه زدنش به روش‌های مختلف انجام میشه. نقطه حساس اول بچه‌ها با 4 انگشتی که هست، 4 انگشت مستقیم فشار میاد رو به داخل و انگشت کاملا خم میشه رو داخل و فشار مستقیم رو به پایین. الان من استایل اجرا میکنم بچه‌ها. این برای نقطه حساس اول بچه‌ها، من همون گفتم با 4 انگشت داخل این نقطه و فشار مستقیم. چته درد داره؟ نه. پس بچه‌ها نگاه کنید، دقیقاً این نقطه میشه نقطه حساس اول. با یه فشار خیلی ساده من میتونم حریف کاملا کنترل کنم. اوکی؟ این کاری انجام بدید؟ بله نه. بچه‌ها دقیقاً این سمت بدنم دقیقاً با این دست با این یکی دست دقیقاً میشه همون کارو انجام داد و درد فوق‌العاده بدی داره این قسمت بدن. خب بچه‌ها این برای نقطه حساس اول. بریم برای نقطه حساس دوم و یکی از نقاط فوق‌العاده جالب. بچه‌ها برگشتیم با نقطه حساس دوم و یکی از نقاطی که میتونیم به حریف راحت کنترل کنیم. بچه‌ها این نقاطی میگیم نقاط حساس پایی است و چیزایی که آسیب به قول معروف خطرناک نداره. که حالا اگه این کلیپ حمایت بشه و کلیپ
کامنت ها بالا باشه و درخواست ها زیاد باشه، قطعا نقاط حساس بیشتر و که کاربردتر باشه و با من ضربات شدیدتر و آسیبات میتونه بیشتر باشه بهتون میگیم. اما نقاطی که خدای نکرده برای کسی دردسر ایجاد نکنه یا اصلا آسیب زننده خیلی شدید نباشه، چون هرچی باشه بخشی از مسئولیتش با ماست. خب بچه نقطه حساس دومی که میخوام بهتون بگم، ساده ترین نقطه بچه بکش بالا دست بچه یکی از ساده ترین نقاط و یکی از راحت ترین نقاط بچه این قسمت میشه. دقیقا قسمتی که دست در واقع مفصل دست دقیقا چرخش داره و حرکت میکنه. اینو بچه دقت کنید، نحوه گرفتنش هم اینجوری، با دو انگشتمون، انگشت اشاره میاد پشت دست، انگشت اشاره پشت دست قرار میگه و انگشت شست کنار دست قرار میگه. به این حالت اینجا این قسمت گرفته میشه. از این زاویه بس نگاه کنید، این زاویه دقت کنید، این قسمت گرفته میشه و اون یکی انگشتم که داخل دست. حالا نحوه اجراش بچه چی؟ گوش مثلا من برای یه تکنیک مثل یقه گرفتن بچه‌ها میخوام بگم. عارف گرفتی یقه منو؟ گرفته. خیلی ساده بچه‌ها گوش بدین، با فشار اول با انگشت اشاره. من با از دو زاویه انجام میدم که راحت یاد بگیری بچه‌ها. با انگشت اشاره فشار میاریم و انگشت شست کنارش قرار میگیره. با یه فشار ساده مستقیم رو به دست. اینجا بچه‌ها. دست کاملا کنترل میشه و خم میشه. بچه‌ها کل فشار من کلا با دو انگشت الان. کل فشار من الان کاملا با دو انگشت. درد داره؟ نه داریم لذت می‌بریم. خب بس نگاه کنید، از این زاویه نگاه کنید بچه‌ها. فشار کل فشار دقیقاً با یکم برعکس‌تر اینجا. کل فشار بچه‌ها با دو انگشت میشه. این قسمت و این قسمت فشار میاریم مستقیم، حریف کنترل میشه. اوکی بچه‌ها؟ اینجا کامل بچه‌ها. خیلی ساده و راحت. حالا من میتونم کارمو انجام بدم، تکنیکمو انجام بدم، کاملا کنترلش کنم. اوکی بچه‌ها؟ خب اینم برای نقطه حساس دوم. بچه‌ها بریم برای نقطه حساس سوم و یکی از جالب‌ترین نقاط. بریم که داشته باشیم. مثلا دعوا رو نقاط حساس. بعدم میگه کات بزن که نگم مثلا من بد اخلاقم. بچه‌ها گوش کن. بچه‌ها با خدا دردسر میکشم اینو راضی میکنم بیاد اینجا برای فیلم گرفتن. اینجوری نبینش ظاهرش خوش اخلاق میگیره. نه من بدبخت کردم. میریم برای اجرای تکنیک سوم بچه‌ها. تکنیک سوم و در واقع سومین نقطه حساسی که می‌خوایم بهتون آموزش بدیم. الان دعوا رو این بود که نقاط حساس با پارم بهتون بگم که میگه نه. مردم میخوان دیگه همون نقاط حساس بالاتر فعلا دیگه. خب بچه ما به حرف علیرضا گوش میدیم، حداقل قور نزن بهمون. بچه نقطه حساس بعدی که داریم بچه‌ها زیاد براتون پیش اومده. قطعا طرف اومده باهاتون دست داده، محکم فشار میده، شروع میکنه اذیت کردن. اینو دیگه مخصوصا بچه‌هایی که کوچیک‌تر هستن تو فامیل اینو دیدن. شروع میکنن فشار دادن، اذیت کردن. خیلی هم درد داره. واقعا الان من درد دارم بچه‌ها. خب باشه. بچه‌ها بعد میگین چرا میزنیش؟ خب اینجوری گرفته بچه‌ها. علیف گرفته ما میخواد شروع کنه فشار دادن. فشار میده. خب الان بچه‌ها من دارم درد میشم. نقطه اساس بعدی بچه‌ها انگشت شسته که به این صورت. دقیقاً به این صورت بچه‌ها. یک انگشت اینجا قفل میشه، یه انگشتم اینجا و فشار مستقیم و بعد رو به پهلو. درد فوق العاده بدی داره. بچه‌ها الان دقت کنید. خب حریف گرفته، محکم فشار بده. اینجا بچه‌ها گرفته، الان داره فشار میده. خب من خیلی ساده راحت کنترلش میکنم. چته؟ هیچ. چته؟ دست ول کن. اگه میتونی دست ول کن. خب بچه‌ها دقت کنید، الان از این زاویه من انجام میدم، خوب دقت کنید. پس دست ما از زیر حرکت میکنه بچه‌ها. از زیر حرکت میکنه روی شست حریف و خیلی ساده. آروم شم. بچه خیلی راحت با همین دو انگشت شستش کاملا کنترل شد. دیگه میتونیم اینجا ضربه بهش بزنیم. پس اینم برای نقطه حساس سوم. اینو مخصوص اون فامیلایی هستن که اذیت میکنن. برای اونها اجراش میکنین حتما. بریم برای تکنیک چهارم. بچه‌ها گوش بدین. بچه‌ها تکنیک بعدی که فوق العاده سخت بود راضیش کنم که اجراش کنیم. اجرا کنیم. بچه‌ها این تکنیک برای خانوما فوق العاده کاربرد داره. یعنی این تکنیک مخصوصا برای درگیریایی که برای خانوما پیش میاد، این تکنیک فوق العاده کاربرد داره. خیلی ساده و راحت. بچه‌ها خوب گوش بدین. حریف اومده حالا میخواد بگیره، میخواد هول بده، هر چیزی. خب هر چیزی. ما الان فقط نقطهش ما می‌خوایم بچه‌ها. نقطه حساس بعدی بچه‌ها دماغه. اما دماغ به چه صورت؟ بچه‌ها گوش بدین، کف دست زیر دماغ قرار میگیره و خیلی راحت با پشتم کنترل کنیم. یعنی گردنشو با پشت دستمون کاملا کنترل کنیم و حریف کاملا میبریم. چطور؟
بچه‌ها می‌بینی اصلا همکاری نمی‌کنه قشنگ. حتما باید محکم بزنم تا بتره. نه نه. بچه‌ها می‌بینید اینقدر به قول معروف برای یه فشار ساده فشار دادیم یکم درد گرفت دماغش الان چقدر اذیت می‌کنه می‌بینید؟ بچه‌ها خوب دقت کنید بچه‌ها. من یه بار دیگه توضیح بدم پشت گردن و زیر دماغ. بچه‌ها این هر حریفی باشه یعنی غیر ممکنه. رو هر حریفی که اجرا کنی حتی قول باشه اشاره با علیرضا ندارم. حتی قول باشه قطعاً این تکنیک جواب. حالا بچه‌ها میگم برای درگیری‌ها مثلا چی؟ مثلا نمونهش بگم. مثلا برای خانم‌ها که مثلا خیلی زیاد پیش میاد برای بحث درگیری‌ها بگیرن یا مثلا حریف زورش نمیرسه اینا چیکار می‌کنه؟ حریف میاد میگیره. خیلی ساده بچه‌ها گرفته بچه‌ها. خیلی ساده شما با یه چرخش داخل بدن اینجا خیلی راحت می‌تونید دستتون رو آزاد کنید. اینجا می‌تونید ضربه بعدی هم بهش بزنید. خیلی ساده و راحت. پس این شد نقطه حساس چهارم. بچه‌ها این نقاط ما الان با فشار خیلی کم داریم انجام میدیم. یعنی اگه فشار زیادتر باشه میتونه آسیب زننده هم باشه. ما با فشار خیلی کم در حد این که فقط با قول معروف بخواد ول کنه، دستو ول کنه و گرفته بدن رو میخواد ول کنه، در این حد داریم اجرا میکنیم. وگرنه تکنیک‌ها اگر با ضربه و شدت بیشتر اجرا میشن فوق العاده میتونن آسیب زا باشن. پس خواهشاً اگر خواستین رو کسی هم تست کنین و یادشون بگیرین خیلی آروم با فشار خیلی راحت و ساده انجام بدین. بریم برای تکنیک پنجم بچه‌ها و تکنیک آموزشی پنجم. بچه‌ها اومدیم برای تکنیک آموزشی تکنیک میگم. نقطه حساس پنجمی که با یه تکنیک هم می‌خوایم اجراش کنیم. نقطه حساس پنجمی بچه‌ها دوباره مربوط به بالاتنی میشه و فوق‌العاده کاربردیه و فوق‌العاده ساده میتونین اجراش کنین. بچه‌ها این برای موقعی که دوباره از نزدیک شما رو گرفتن. از نزدیک شما رو گرفتن. و با قول معروف حالا یا یقتون رو گرفته، یقه رو بگیر. یا با قول معروف اصلا اومده هول بده. یا کلا چونه بندی گرفته. حالا هر چیزی دیگه هم می‌کنه. هول بده. این که فقط ما با قول معروف با دستمون آزاد باشه. این تکنیک حتما با دستمون آزاد باشه. نقطه حساس خب فکر کنم فعلا تا من توضیحمو بدم. مثلا می‌بینید تلافی در میاره. بچه‌ها نقطه حساس بعدی که فوق‌العاده اذیت می‌کنه گوشی. حالا گوش به چه ضربه؟ دستاتون کاملا بود میشه و به این حالت ضربه میزنه. سیلی نیست. سیلی نیست. به این حالت و یک باره ضربه میزنه. ضربه میزنه ول می‌کنه. و هر کسی که باشه 100% روش اثر می‌کنه. خوب دقت کنید بچه‌ها. الان من خیلی سادهش میگم. یقه رو گرفته. اینجا حریف یقه رو گرفته بچه‌ها. خیلی ساده و راحت این قسمت بچه‌ها دقیقاً دستمون باید قفل بشه به همین حالتی که من الان دارم انجام میدم و حریف به هر صورتی باشه محکم بگیر محکم گرفت بچه‌ها. من خیلی ساده من الان ضربه محکم هم نمیخوام بزنم بعد با شدت خیلی کم ضربه میزنم اینو میزنم حریف به هر صورتی باشه خوبی بخشید به هر صورتی باشه قطعاً ول میکنه و فوق العاده اثر داره این ضربه. که حالا بچه این تک ضربه بود من یعنی مثلا من میتونم اینو انجام بدم بعد پشتش یه ضربه با پا بزنم ضربات مختلف میتونیم اجرا کنیم اما من این کلا میگم این 5 تا تکنیک که امروز گفتیم فقط برای 5 نقطه حساس بدن که فوق العاده یادگیریشون ساده است و مهارت خیلی خاصی هم نیاز نداره یعنی با یک بار دو بار تمرین کردن میتونید تقریبا اون نقطه دقیق رو به دست بیارید. بچه‌ها این تکنیک‌های امروزمون هم تموم شد. حتما حمایت کنید. حمایت شماست که انگیزه برای ما میبره بالا. حتی انگیزه به علیرضا میده که علیرضا بیاد بعد وقت اینجا حریف تمرینی ما باشه. حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه رو به ما میده. اگه دوست داشتین ویدیو رو حتما برای دوستاتون هم بفرستید. بچه‌ها شما هر چقدر حمایتتون بیشتر باشه تلاش ما بیشتر میشه ویدیوهای ما بیشتر میشه و تکنیک‌های ما با اونها تکنیک‌های خفن‌تری بهتون میگیم. اما کمک کنید بچه‌ها که با معروف ما کل حامی ما شما هستین و اگر کمک کنین قطعا بچه‌ها من الان دقت کرده باشیم میگم حامی ما شما هستین ما کل تجهیزات داریم یه گوشه که الان داره فیلم میگیره یه پایه است که اونجا وایساده یعنی ما حتی فیلم بردار هم نداریم که بخوایم یه فیلم برداری بیاریم برای خودمون بخوایم فیلم بگیریم اگه دقت کرده باشین فیلم‌های ما اکثرا یه زاویه دو زاویه دارن تغییر می‌کنن دوربین ثابته برای این خواهشاً حمایت کنید حمایت شما انگیزه رو برای ما بیشتر میکنه و باعث میشه فعالیت ما هم بیشتر بشه ان شاء الله حمایت کنید خیلی دوستون داریم بچه‌ها با یه ویدیو دیگه همراه شدین و تا یه ویدیو دیگه باهاتون خداحافظی می‌کنیم خسته نباشید. خیلی ساده بچه‌ها الان حریف کاملا قفل شد هر چیزی که داری رد کن بیاد رد کن بیاد میگن گوشی میگن گوشی تا بیاد نمیدی؟ دنبال درس
بچه درست لباس هم، اما یه سلاح فوق العاده برای دفاع شخصی، حتی مقابل شما. اوکی بچه ها؟ اگه دوست دارین یاد بگیرین امروز تا آخر ویدیو همراه ما باشین، چون قرار امروز تکنیک‌های خیلی جذابی با لباستون یاد بگیریم. بریم که داشته باشیم. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه سلاح جدید، لباس تنتون. امروز قراره یه مش تکنیک دفاع شخصی با لباس بهتون، همین لباس که تنتون هست اگر درست ازش استفاده بشه میشه یه سلاح خفن برای خودتون. پس از هر چیزی میشه به عنوان سلاح استفاده کرد، حتی لباس. بچه‌ها امروز قراره با ما همراه باشین و اگه تا آخر ویدیو باشین 5 تا تکنیک خفن از تکنیک‌های دفاع شخصی با لباس یاد بگیرید. بریم بچه‌ها برای تکنیک‌های آموزشی. بریم برای تکنیک اول. دوستان اومدیم با تکنیک اول. تکنیک اول اینه که بچه‌ها همون چیزی که ابتدای ویدیو مشاهده کردید. لباس داخل دست منه و یه حریف میخواد با چاقو داخل شکم من ضربه بزنه. میاد ضربه بزنه، من کاملا از مسیر خارج میشم. فقط دستم یه دست این سمت قرار میگیره، یه دست این سمت قرار میگیره. با حالت ضربه داری دست پخت میشه، میام داخل گردن حریف. این صورت گردن حریف اینجا دیگه میتونم با ضربه پشت پا حریف کاملا اینجا کنترل کنم. یه حریف به هیچ وجه نمیتونه. میتونی کاری انجام بدی؟ نه. صحبت کن؟ نه. خب نمیتونی بچه‌ها. خب این برای بچه تکنیک اول. حالا از این زاویه نگاه کنیم بچه. حریف یاد به من ضربه بزنه، میاد بزنه تو شکم من. 1 از مسیر کامل خارج میشم. 2 کنترل دست. چرا؟ چون اگه چاقو بخواد بیاد سمت من، به سمت من بتونم کنترل کنم دستش. 3 از مسیر ضربه کلی خارج میشم. اینجا داخل گردن حریف. دیگه از نقاط هستم. پشت پا ضربه و همزمان با پشت پا اینجا من حریف کنترل میکنم. حریف دیگه به هیچ وجه نمیتونه کاری انجام بده. خب بچه‌ها حالا نگاه کنید، همین من یه بار دیگه سرعتی انجام بدم، میگم برو عقب‌تر. حریف بیاد به من ضربه بزنه. 1 خیلی ساده و راحت بچه‌ها با همین لباس تنتون میرین تکنیک دفاع شخصی رو به صورت خوشگل اجرا کنید. خب بچه‌ها بریم برای تکنیک دوم. خسته نباشید، اومدیم با تکنیک دوم. تکنیک دفاع شخصی با لباس. خیلی ساده و راحت. بچه‌ها این بار یه آستین من گرفتم، دستم داخل لباس قرار گرفته. حالا حریف میاد داخل شکم من ضربه بزنه. 1 من از مسیر خارج میشم. دست حریف رو رد میکنم که از مسیر چاقو در واقع خارج بشه. حریف میاد 1 بعد از اینکه رد کردم 2 مستقیم میام تو صورت حریف. و خیلی ساده با قفل کردن پشت سرش اینجا حریف من کنترل. خوب یه بار. خب حریف میاد یه بار دیگه بچه‌ها نگاه کنید. حریف میاد 1 از مسیر خارج میکنم. 2 مستقیم داخل صورت حریف. 3 پشت گردن و کنترل کامل حریف. حالا بچه‌ها من اینو یه بار به صورت سرعتی میخوام انجام بدم، جوری که دیگه حریف نتونه کاری انجام بده و نتونه مقاومتی هم انجام بده. اول پس ببخشید دست میگم. هم برو عقب‌تر. خب حریف میاد 1 2 میتونی کاری انجام بدی؟ صدا نمیاد. آفرین. خب بچه هم برای تکنیک دوم. بچه دقت کنید یه لباس ساده چقدر میتونه کاربردی باشه. بریم برای اجرای تکنیک سوم. خب دوستان برگشتیم با تکنیک سوم. تکنیک سوم از تکنیکایی که ما لباس می‌خوایم اجرا کنیم. بچه‌ها الان لباس تو دستمون قرار گرفته. من 2 تا آستین رو گرفتم. تو دستمون قرار گرفته. حریف میاد از بالا فرق سر ما رو بزن نابود کنه. میاد اینجا. بچه‌ها اگه من بخوام دیر از مسیر خارج شم یا بخوام بکشم حتی عقب، احتمال ضربه خوردن داره. به جای چیکار کنم؟ اولین کار و مهمترین کار اینه که از مسیر خارج شم. بچه‌ها این نکته رو بگم، اگه تا اینجا ویدیو رو دیدین حتما لایک رو بزنین، چون لایک شما بیشتر انرژی به ما میده و باعث میشه تکنیک‌های بهتری انجام بدید. حریف میاد ضربه بزنه. 1 از مسیر خارج میشم بچه‌ها. کاملا از مسیر خارج میشم. دست حریف از مسیر باید خارج کنم. میاد ضربه بزنه. 1 از مسیر خارج میشم. 2 داخل دست حریف، همزمان که دست رو کنترل کردم این دست داخل گردن حریف میاد. این یکی اینجا کشیدیمش و این سمت همزمان با هم کشیده میشه. حریف هیچ کار نمی‌کنه. اول پس چیکار کنیم؟ مطمئن؟ بله. چقدر پیش بود بچه‌ها. از این زاویه بچه‌ها دقت کنید. حریف میاد ضربه بزنه. 1 من از مسیر خارج میشم. 2
دستم بالا، یه دست سمت چپم بالای دست راست از داخل میاد اینجا قفل میکنه. بچه اینجا من وقتی هستم به این صورت حریف رو گرفتم، چاقو رو بچرخونم سمت من، مسیر ضربه رو من بستم که حریف نتونه به من ضربه بزنه. این سمت کشیده میشه، این سمت هم به سمت بالا کشیده میشه، همزمان با هم فشار میانیم بچه حریف کاملا کنترل میشه. خوبی؟ اینجا بچه دست تکون بده، نه اون دست تکون بده. اوکی بچه نگاه کنید، حریف کاملا کنترل میشه، دیگه نمیتونه کاری انجام بده. حالا بچه همین یه بار ما سرعتی اجرا میکنیم. ببینیم برای اجرای تکنیک سرعتی بچه حریف میاد از بالا به ما ضربه بزنه، یک دو. اینجا من چون کاملا کنترل کردم، کاملا بچه من حریف کنترل کردم. این دست قفله، این دست هم قفله، حریف دیگه عمرن بتونه کاری انجام بده. اوکی بچه بلند شو. خب بچه اینم برای تکنیک سوم. حالا بریم برای اجرای تکنیک چهارم. حتما لایک کنید بچه، اگه تا اینجا دیدین حتما لایک کنید، لایک فراموش نشه. بریم برای اجرای تکنیک چهارم. خب بچه برگشتیم با تکنیک چهارم از تکنیک‌های امروز. اگه تا اینجا دیدین حتما حمایت کنید و لایک کنید. کل امکانات ما پای دوربین، حریف تمرینی و ماین، کلا همینه و امکانات خاص نداریم. حتما اگر دوست داشتین لایک کنین که انرژی ما بیشتر بشه. خب بچه گوش بدین. حریف میاد به من ضربه بزنه، این بار من خش بندازه، میاد صورت منو خش بندازه. من بهترین کار اینه که بچه‌ها بتونم اول اگه من بخوام بکشم عقب، حریفم میتونه با من بکشه جلو. بهترین کار اینه که اول بتونم دستشو دفع کنم. یک دفع کردن دست، اما قسمت بالای دست حریف که به مچ تکون بده، بخواد مچ تکون بده نتونه به ما ضربه بزنه، نتونه به ما ضربه بزنه. دو، موقعی که اومد ضربه رو زد، لباس از داخل از پشت سرش میاد داخل گردن قفل میشه. و سه، دست از این سمت رد میشه و فشار رو کامل میاره اینجا. بچه الان حریف کاملا قفل شده. بعد چاقو هم بچه، چاقو هم به چرخ چاقو نشون بده. چاقو هم بچه تو بدن حریف خودش قفل کرده، حالا میتونه بگیره، اصلا بگیره میخواد چیکار کنه نمیتونه چیکاری انجام بده. اینجا حریف کاملا بچه تحت اختیار است. ببخشید خیلی میتونه. خب حریف میاد اینجا بچه، از این زاویه دقت کنید بچه. حریف میاد به ما ضربه بزنه، یک دفاع میکنیم، دو از پشت میاد داخل گردن حریف، سه دست رو رد میکنه خودمون از مسیر خارج میشه و دست رو اینجا داخل بدن حریف قفل میکنه. اینجا حریف کاملا تحت اختیار است. میتونی کاری انجام بدی؟ نه. اینجا بچه میتونم من ضربه بزنم. خب اینم بچه برای تکنیک چهارم. یه بارم به صورت سرعتی اجرا می‌کنیم بچه. خب فقط از این زاویه فکر کنم بهتر باشه. حریف میاد به من ضربه بزنه، یک دو سه. اینجا حریف کاملا قفل شد بچه. خب اینم بچه برای اجرای تکنیک چهارم. بریم برای اجرای تکنیک آخر و یکی از تکنیک‌های جذاب و فوق‌العاده ساده. اگه دوست داشتین حتما تا اینجا ویدیو رو دیدین لایک کنین و لایک فراموش نشه. خب دوستان برگشتیم با تکنیک چهارم گفتیم، الان میریم برای تکنیک پنجم. اگر تا اینجا دیدین بازم تاکید کنم لایک کنید چون لایک شما بیشتر انرژی و انگیزه رو به ما میده. بچه‌ها حقیقتا حیف نیست ویدیوها دیده نشن، حتما حمایت کنید. خب بچه‌ها تکنیک پنجم فوق‌العاده ساده است. لباس تو دستمون خیلی ساده است. من میخوام لباس جمع کنم، لباس کاملا داخل دست من. حریف میاد هر جوری میخواد بیاد حمله کنه، میخواد بیاد خف کنه، میخواد بیاد ضربه بزنه، هر جوری میخواد، حالا یه صورت حمله کنه. حریف میاد ضربه بزنه بچه‌ها. من گفتم از مسیر باید اول خارج بشم، حتما باید از مسیر خارج بشم. حریف میاد ضربه بزنه، یک من از مسیر خارج شدم، دو برای ایجاد حواس پرتی ضربه داخل صورت حریف. بچه‌ها لباسم کثیف میشه، گرفتمش کثیف نشه. اینجا میزنم تو صورت حریف بچه‌ها، خیلی ساده و راحت. از همین سمت من میرم داخل بدن حریف و با گرفتن دو تا از نقاط حساس از گردنش با 4 انگشت من حریف رو کاملا کنترل کنم. حست چیه؟ چیه؟ خیلی بد. اوکی. اصلا لباسم کثیف شد اما مشکل نداره. بعد سر شما. حتما لایک کنید بچه‌ها. خب مثلا لباس داخل دست منه، حریف میاد به من ضربه بزنه، یک ضربه، دو خیلی ساده. اینجا میکشم داخل گردن. خیلی ساده و راحت حریف کنترل میشه. کاملا تحت اختیار. حالا یه بار بچه‌ها به صورت سرعتی اجرا می‌کنیم. پس این بچه در واقع این تو این تکنیک حکم حواس پرتی رو داره. ببین حواس حریف رو یک لحظه پرت کنه. حریف میاد ضربه بزنه، یک دو اینجا.
کاملا من حریف کنترل کردم. میتونی کاری انجام بدی؟ نه. خب دوستان تکنیک های امروز تموم شد. امیدوارم که رضایت داشته باشین. ان شاءالله که حتما حمایت کنین، لایک کنید. لایک شما بیشتر انرژی و انگیزه به ما میده. به خاطر منم نه، به خاطر حریف تمریمی بدبختی که اینجا داریم زمین میخوره، داره اون کتک میخوره، به خاطر ایشون هم که حتما حمایت کنید. خیلی دوستون داریم تو کامنت ها بچه حتما برام بنویسین چه تکنیک های دوست دارین. من چند تا از دوستان اشاره کردن، یه تکنیک با عصا می‌خواستن، تکنیک با دستمال یزدی هم می‌خواستن. این دو تا رو من فراموش نکردم و حتما یادم هست و انجام میدم براتون. حقیقتا یکم امروز سرعتی شد، خواستیم بیایم فیلم بگیریم نتونستم وسایل بخورم، اما تو ویدیوهای آینده حتما این دو تا رو براتون میذارم. پایین تو کامنت ها برام بنویسین چه تکنیک هایی دوست دارین تا ما براتون همون تکنیک ها رو اجرا کنیم. موفق و پیروز باشین. لایک یادتون نره. اون دماغ شد بچه. خب این که میگیم با همه چیز میشه دفاع شخصی انجام داد، انجام بده دیگه. میشه انجام بده. باشه ول کن باشه. ای بچه سوال علکی نپرسید. بچه اعتقادم هنوزم همینه. با هر وسیله‌ای میشه دفاع شخصی انجام داد، حتی بطری آب معدنی. بریم امروز آموزش داشت می‌کنیم. از خوبی؟ سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت فوق‌العاده خفن و جذاب. امروز اومدیم با یه حرکت جدید، با یه سلاح ساده، بطری آب معدنی. حریف تمرینی همیشگی و تکنیک‌های جذاب امروزمون قراره با بطری آب معدنی باشه. آیا بطری آب معدنی میشه برای تکنیک استفاده کرد یا نه؟ می‌خوام امروز بگم. مثلا قراره امروز 5 تکنیک فوق‌العاده خفن با بطری آب معدنی یاد بگیریم. یک سلاح فوق‌العاده ساده در دسترس ولی کاربردی و عالی. سنس سیدی هستم و قرار امروز 5 تکنیک خفن یاد بگیریم. بدون فوت وقت سریع بریم برای اجرای تکنیک‌ها بچه‌ها برگشتیم با تکنیک اول از 5 تکنیک امروز. تکنیک اول بچه‌ها فوق‌العاده ساده. فقط من یه توضیح قبلش بدم. بطری آب معدنی بچه‌ها پر باشه میشه یه سلاح خوب، خالی باشه درد نمی‌خوره. و جایی که میتونیم ازش استفاده کنیم این که قسمت بالای بطری رو میتونیم، یعنی قسمت درپوش بطری روز نقاط یکم سفت‌تره و میتونیم برای دفاع شخصی ساده ازش استفاده کنیم. حالا امروز بچه‌ها می‌خوایم اینا رو بهتون توضیح بدیم. تکنیک اول بچه‌ها خیلی ساده است. ما موقعی که حریف میاد میخواد اصلا ما رو خورد بده و با ما درگیری ایجاد کنه. حریف میاد ما رو خورد بده. ما یه بطری هم بیشتر پیشمون نیست بچه‌ها. حریف میاد خورد میده، اولین کاری که باید انجام بدیم نحوه گرفتن بطری. تو دستمون کاملا جا باشه و آماده باشه برای ضربه. حریف میاد خورد بده، یک دفاع میکنه، از بالا جفت دست رو رها میکنه، دو داخل بدن حریف بسته ضربه داخل گلوی حریف و خیلی راحت کنترل حریف دیگه هیچ کار نمیکنه. از این بطری آب معدنی هم کتک می‌خوره. خب بچه‌ها دقت کنید، از این زاویه انجامش بدید. حریف میاد به ما حمله کنه، یک دفاع کردن با آزاد کردن دست، دو رفتن داخل دست، همزمان ضربه داخل گلوی حریف و پا پشت پای حریف قرار میگیره. اینجا حریف واژه، اینجا دیگه میتونیم حریف رو کاملا کنترل کنیم. دستش الان قفله، اینجا میتونم ضربه بزنم. این هم بزنیم برای مورد تک. خب بچه‌ها این برای تکنیک اول. حالا می‌خوایم اینو بچه‌ها به صورت سرعتی اجرا کنیم. به صورت دقت کنید بچه‌ها. حریف میاد به من ضربه بزنه. یک، دو، سه. این برای تکنیک اول بچه. بریم بدون فوت وقت و سریع برای تکنیک دوم. خب بچه اومدیم برای تکنیک دوم، تکنیک با دفاع شخصی با بطری آب. خیلی ساده و راحت. بریم برای تکنیک دوم. همین رو تشریف بیار. خب بچه تکنیک دوممون برای موقعیه که حریف قولیه مثل علیرضا. بچه ببخشید نگاه کنید میرزه. گردنش کاملا سرخ شد بچه. برای کسی استفاده می‌کنیم که بقول من حریف خیلی قوله و نمیتونی بهش ضربه بزنی. حریف میاد جفت یقه منو میگیره. یقه منو میگیره. اینجا میخواد منو کنترل کنه. اینجا میخواد منو کنترل کنه. بچه ساده ترین راه و بهترین راهی. من هر چی بخوام سود بزنم نمیتونم. هیچ کار نمیتونم انجام بدم. یعنی منو محکم گرفته نگاه کن بچه. هیچ من
من هیچ کاری الان در حالت عادی نمیتونم انجام بدم. بطریاب یه چیزی که میتونیم قطعا ازش استفاده کنیم برای دفاع شخصی. بچه این قسمت دست، این نقطه دست، این از بیاد جلوی دوربین. این قسمت دست بچه‌ها میشه جز یکی از نقاط حساس حریف میاد گرفتی یک کنترل دست رو به داخل، یعنی یه چرخش ریز داریم رو به داخل. دو ضربه روی دست حریف، ضربه روی دست داری بچه‌ها، چرخش گرفتن دست و یه چرخش ریز به دست حریف و ساده و راحت جریب کنیم. یعنی بطری کاملا تونستیم دست رو باز کنیم که الان اینجا بچه‌ها میتونم روی استخوان ضربه بزنم که الان ضربه نمیزنم، چون اگه بزنم درد داره نه، یا داخل گوش حریف، داخل کله حریف میتونم راحت ضربه بزنم. حالا بچه‌ها از این زاویه دقت کنید. حریف اومده یقه منو گرفته، محکم گرفته، یک میرم رو به داخل، یه چرخش ریز دارم، دو ضربه روی دست حریف، دست داریم که آزادی با چرخش کل بدن، همزمان دست میاد پشت با چرخش بدن، دست رو پشت بدن حریف قرار. اینجا من حریف کاملا کنترل میکنم دیگه بچه‌ها. اینجا حریف کاملا تحت اختیار من، نقطه ضربه، نقطه ضربه، نقطه ضربه، نقطه ضربه، هر قسمتی من میتونم به راحتی ضربه بزنم. خب بچه‌ها اینم یه بار بریم به صورت سرعتی اجرا کنیم. یک حریف یقه منو گرفته، خیلی ساده، یک ضربه روی دست حریف، دو کنترل حریف. اوکی بچه‌ها؟ پس بچه‌ها در واقع بطری آب معدنی برای نقاط حساس میتونیم ازش استفاده کنیم. ضربه زدن به نقاط حساس که ضربه ما رو چند برابر قوی تر. خب بچه‌ها اگه تا اینجا ویدیو دیدین و پسندیدید حتما اون دکمه لایک رو بزنید و نظرتون رو تا این قسمت ویدیو اگر دیدین حتما برامون بنویسید و بگید که نظرتون در مورد ویدیو چجوریه و ویدیوهای آموزشی قبلی. خب بچه‌ها بدون فوت وقت بریم برای اجرای سوم. خب دوستان برگشتیم با تکنیک سوم از 5 تکنیک امروز. اگه ویدیو رو تا اینجا دیدین حتما لایک کنید. حریف اومده بچه‌ها، حریف میخواد بیاد به من حمله کنه، اصلا میخواد منو بغل کنه. میخواد بیاد منو بغل کنه یا بقول من میخواد منو بیاد بزنه زمین، میخواد بیاد کمرم بگیره، هر جوری. بیاد حمله میکنه به سمت من. دیگه منو گرفته. من جای ضربه در واقع برای من بسته. من ضربه خاصی نمیدونم بزنم. یعنی من کاملا بسته. فقط من تنها چیزی الان دستم خدا رو شکر آزاده. خب از همینجا من مستقیم میتونم تو صورت حریف ضربه بزنم. خیلی ساده، تو صورت حریف ضربه بزنم. حریف راحت باز میشه. اینجا بچه‌ها نگاه کنید. حریف منو گرفته، موقعی که دستم باز میشه. حریف منو گرفته. اینجا خیلی ساده بود. منو گرفته. من یه نشست اول دارم، یه نشست به بدنم میدم، دو ضربه داخل صورت حریف، داخل چشم حریف. خیلی ساده. شما این نمی‌سی بزنم خب. بچه درد فوق‌العاده‌ای دارم چون توی چشمه درد فوق‌العاده‌ای دارم. بچه برای احتیاط اینو به صورت سرعتی اجرا نمی‌کنم، اما یه بار دیگه فقط اجرا می‌کنم. فقط ببینید حریف من گرفته، سر گرفته، به من اینکه گرفته، من یک نشست، دو ضربه داخل چشم حریف. اینجا میتونم استفاده کنم. این قسمت ویدیو تازه قطع کردیم بچه‌ها. این بود که علی من بهش گفتم که خب چرا وای نمی‌سی من بزنم، حالا جوابش چی گفتیم؟ آدمو کور میکنه بچه‌ها گفت شبیه یه کلیپی بود، شاید دیده باشین، گفته بود که به قول معروف خواهرم از خونه قهر کرد. گفتن چرا؟ گفت هیچ نذاش بچه‌ش چشممو در بیاره. حالا من می‌خواستم چشم در بیاره نذاشت. بچه‌ها چشمش کاملا سوخت شد. با اینکه بچه‌ها من دارم ضربه خیلی معمولی میزنم، اصلا ضربه به قول معروف قدرتی بهش نمیزنم، فقط برای اجرا دارم آموزشی دارم میگم. خب اینا برای تکنیک سوم بچه‌ها. اگر پسندیدین حتما بگین که این ویدیو رو تا این قسمت مشاهده کردید. حتما تو کامنت‌ها برام بنویسید. بچه‌ها حمایت شما بیشترین انگیزه رو به ما میده. بریم بدون اتلاف وقت، دیگه نگم فوت وقت، اینقدر گفتم کلمه‌شو زیاد شد. بریم بدون اتلاف وقت تکنیک چهارم. خب دوستان برگشتیم با تکنیک چهارم از تکنیک‌های امروز. بریم بچه‌ها بدون اتلاف وقت. چقدر من این کلمه رو امروز میگم مثلا نمیدونم چرا این کلمه امروز افتاد به زبان من. بدون اتلاف وقت وقتی می‌خوایم بریم تکنیکو بچه‌ها این برای باریه که حریف به قول معروف خیلی قدر قدرتی می‌خوایم ما قبل از اون به واکنش نشون مثلا نمی‌خوام حریف بمونه، حریف بیاد به من حمله کنه، من خیلی ساده ضربه داخل گلوی حریف، بعد به سمت گلوی حریف برای حواس پرتی و همچنین برای ضربه مستقیم داخل گلوی حریف. حریف بیاد به من حمله کنه، بیاد ضربه بزنه، حمله کنه، یک ضربه داخل گلوی حریف، حالا من زدم تو سینه‌اش آسیب نشه. خیلی ساده. اینجا دیگه تو می‌تونی حریف رو راحت کنترل کنی.
دست داخل گردن حریف و کنترل. از این زاویه بچه‌ها دقت کنید. پس بچه‌ها اینجا بیشتر هم برای حواس پرتی اجرا میشه، انجام میشه، هم برای اینکه بتونید سریع تکنیک انجام بدید، حتی بتونید فرار کنید. حریف بیاد به من ضربه بزنه، یک ضربه داخل گردن، من نزدم، ضربه داخل گردن و پشت پا همزمان، دستم میگیریم بچه‌ها. خیلی ساده کنترل ضربه. خیلی راحت می‌تونید بهش ضربه بزنید. خب بچه‌ها اینم یه بار به صورت سرعتی ببینید، حمله کنم بزنم. حریف میاد یک. بچه‌ها حریف من حمله کرد من، به وضعی که حمله کرد من خیلی ساده داخل گردن حریف رفت پشت بچه‌ها به خاطر اینکه از ضربه می‌خوره از حمایت نداریم کلیپا بچه‌ها. و واقعا یکی از شاگردان بچه‌ها علیرضا جزو یکی از شاگردانی که من تقریبا 8 سال الان داریم با هم کار می‌کنیم و راندترین حریف تمرینیه. یعنی کسی که بقول من اصلا من نیاز نیست بهش بگم چه تکنیک اجرا کنم، اینقدر با من هماهنگ شده که خودش میدونه چه جوری بقول معروف تکنیکا رو اجرا کنه و چه جوری کنه. حالا ما این تکنیکایی داریم انجام میدیم، من قبلش هیچ آمادگی بهش نگفتم که بیا این تکنیک انجام بدیم. من دارم بدون فعل بداهه داریم پیش میریم. آخه حتما حمایت کنید. از به خاطر من نه، به خاطر علیرضا شده حتما حمایت کنید. بریم برای تکنیک آخر، تکنیک پنجم. خب بچه‌ها برگشتیم با تکنیک پنجم از تکنیک‌های امروز. اگر تا اینجا ویدیو رو دیدین، پسندیدین، حتما تو کامنت‌ها بهمون بگین و لطفاً لایک هم بزنید. خب مثلا برای تکنیک پنجم حریف میاد بچه‌ها، این بار میاد به قول معروف ما رو کلا بغل کنه، یعنی میاد اینجا از ما رو اینجوری بغل کنه. من نمیتونم علیرضا رو بغل کنم حقیقتش، من میگم وزنش بالا، این میگه عضله است. حالا بچه‌ها من از شما سیاست وزنش بالا یا عضله است واقعا. حالا بچه‌ها میاد اینجا منو قاف کنه، میاد منو قاف کنه، نه من قاف کنم که کامل بخوام برم. این فعلا بالا. حالا میاد از دیگه اصلا برو از پام بگیر، از پام بگیر منو بالا. از پام من گرفته اصلا بلند. اینجا میخواد بچه‌ها من اگه واکنش سریع انجام ندم خود دیگه من میگم. آسیب میبینم تکیه میکنم. خب بچه‌ها برای اجرای تکنیک بچه‌ها یه بار من بذار زمین از آلیا خندم گرفت برای یاد. حالا میاد بچه‌ها از این میاد منو خوب کنه. اومد یک دو اینجا گرفت. اولین کار کنترل با دست دماغ حریف رو کنترل کنید. دو گلو باز برای ضربه زدن. ضربه توی گلوی حریف بچه‌ها و از همین قسمت کاملا خوب می‌کنه. اینجا میتونید دیگه الان بچه‌ها من اینجا میتونم ضربه تو دماغش بزنم، ضربه تو صورتش بزنم، داخل لبش بزنم، تو چشمش بزنم، نقاط حساس میتونم کلا بهش ضربه بزنم. صورت سرعتی اجراش کنم. از سریع بیا. حتی دماغش داغون شد، چشمش داغون شد، صورتش داغون شد. بچه بعد من قرارشو من میخورم. بیا همین. حالا میاد یک، اومد دو، اینجا گرفت. سه، زد، چهار. بچه اینم برای تکنیک‌های امروز و تکنیک آخری که قرار بود اجرا کنیم. 5 تکنیک امروزمون تموم شد بچه‌ها. عزیز تموم شد. 5 تا تکنیک امروزمون بچه‌ها تموم شد و چی شد؟ یا چی شد؟ بچه‌ها خون دماغ شد بچه‌ها. اوکی. شرمنده باش. اوکی. یه برو جلو دوربین می‌خوام چشمتو ببینم. بچه‌ها به چشمش خورد، به دماغش شد. بچه‌ها حمایت کنید خدای بود. عزیزا ببخشید بخدا ببخشید. خب بچه‌ها من تو صحبت‌ها بگم برم سراغ علیرضا. بچه‌ها تکنیک‌های امروزمون تموم شد. حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشترین انگیزه رو به ما میده. اگر حمایت کنید و اگر انگیزه بیشتری به ما میدید میتونیم تکنیک‌های خیلی خفن و جذاب‌تری براتون اجرا کنیم. بچه‌ها دقت کرده باشین با یه بطری ساده چقدر تکنیک‌های خفنی شده اجرا کنیم. یه بطری ساده است اما تکنیک‌های فوق‌العاده خفنی میشه اجرا کرد. حمایت شما یادتون باشه، حمایت شما بیشترین انگیزه رو ما میده. ما نیاز به حمایتتون داریم تا کانال یکم رشد کنه. حالا دیگه خودتون کانال ما رو دیگه بودین، دیدین و کلی چیزی هم که ما داریم از حمایت شما داریم. حتما بچه‌ها حمایتمون کنین و صحبت دیگه نیست. خیلی دوستتون داریم. موفق و پیروز باشید. اینا چیه بچه‌ها؟ پیچ. اما من میگم فقط برای پیچ گوشتی استفاده نمیشه. اگه تو کانال ما باشی همیشه میتونیم ما از وسایل ساده سلاح‌های خفن میسازیم. همین پیچ قراره چی بشه؟ قرار بشه تبدیل بشه به یک سلاح فوق‌العاده خفن بچه‌ها. چجوری بچه‌ها؟
فقط کافیه امروز با ما باشی، چون قراره یاد بگیری از یه پیچ یه سلاح بسازی و یاد بگیری از پیچ به جای پیچ گوشتی درست ازش استفاده کنی. حتما تا آخر ویدیو همراه ما باش، لایک کن، ساب کن، چون همیشه تو کانال ما وسایل ساده تبدیل میشن به خطرناکترین وسایل نینجا. پس حتما لایک کن و ویدیو رو تا آخر ببین. آخر ویدیو این مهمترین نکته رو گفتیم برای پرتاب پیچ، اینو فراموش نکنید. بریم که داشته باشیم. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم امروز با یه حرکت فوق‌العاده خفن انجام بدیم. امروز می‌خوایم با پیچ کار کنیم، اما می‌خوایم چیکار کنیم؟ می‌خوایم از پیچ به عنوان یه سلاح پرتابی استفاده کنیم. همونجور که می‌تونیم چاقو رو پرتاب کنیم، ببینیم می‌تونیم پیچ رو پرتاب کنیم یا نه. و می‌خوایم کامل غیر پرتاب کردنشون خیلی ساده تو چند دقیقه براتون توضیح بدیم. پس امروز حتما با ما همراه باشین و تا آخر ویدیو رو حتما ببینید. لایک و ساب فراموش نشه. خب بچه‌ها، رو نحوه پرتاب چیه و چجوریه؟ پیچ بچه‌ها همینجوری که پشت پیچ سنگین‌تره و برخورد اگه بخواد اتفاق بیفته معمولا از پشت اتفاق میفته. اما حالا وقتی بخوایم بالون رو پرتاب کنیم، چجوری باید پرتاب کنیم که این برخورد درست بشه؟ خب بچه‌ها خوب دقت کنید، چند مدل برای پرتاب داریم. من هر مدل امتحان می‌کنیم ببینیم کدوم مدل برای پیچ بیشتر جواب میده. مدل اول می‌خوام از نوک پیچ امتحان کنیم ببینیم پیچ برخورد داره یا نه. همینجوری که دقت کردیم بچه‌ها برخورد ما از پشت بود. حالا با همون پیچ بچه‌ها، با همون پیچ ما می‌خوایم از پشت بگیریم. دفعه پیش نوک پیچ گرفتیم، این بار می‌خوایم از پشت پیچ بگیریم. پرتاب می‌کنیم با پیچ. این دقت کنیم بچه‌ها برخورد داشت. خب بچه‌ها دیدین همونجور که دیدین که از پشت که پیچو گرفتیم پرتابش راحت‌تر بود. حالا من می‌بینم از فاصله نزدیک شروع می‌کنم به پرتاب کردن تا میام فاصله عقب. ببینید دقیقاً قلق گرفتن پیچ و پرتاب پیچ. خب بچه‌ها می‌بینید من الان فاصله تقریباً 1 متر. از پشتم گرفتم بچه‌ها، می‌خوام پرتاب انجام بدم. برخورد داشت و برخورد خیلی خوبی هم داشت بچه‌ها. برخورد ما برخورد خیلی خوب بود. خیلی دقت کنید بچه‌ها. برخوردی که داشتیم برخورد خیلی خوب بود. از فاصله 1 متر. حالا من فاصله رو بیشتر می‌کنم، فاصله ما تقریباً 2 متر. بچه‌ها بریم برای فاصله 2 متر. با فاصله 2 متر امتحان کنیم ببینیم از پشت پیچ بگیریم بهتر جواب میده یا از جلو. از پشت من پیچ گرفتم خیلی اوکی نشد. حالا من می‌خوام از جلو امتحان کنم. و برخورد داشتیم بچه‌ها. برخورد داشتیم. پس بچه‌ها من الان فاصله 1 متر پرتاب کردم، از پشت تعادلش بیشتر بود. فاصله 2 متر ما شد. پیچ از جلو گرفتیم و پرتاب دقیق‌تر داشتیم. حالا من میگم فاصله رو بیشتر می‌کنم. اون فاصله احتمالاً این فاصله 3 متر. فاصله 3 متر امتحان کنیم. من 3 متر می‌خوام از پشت پرتاب کنم دوباره. چون ظاهراً فاصله مختلف که امتحان کردیم از پشت تعادلش برای برخورد بیشتر بود، یعنی احتمال برخورد میبره بالاتر و قدرتش هم بیشتر. حالا امتحان کنیم از فاصله 3 متر خوبه تقریبا علامت. چون برخورد فوق‌العاده بود و قدرت. برخورد فوق‌العاده و قدرت. پس بچه‌ها حالا دقت کردین پیچ درست یه سلاح ساده است، یه وسیله ساده است، اما میتونیم به عنوان سلاح استفاده کنیم. فقط بلد باشیم چجوری قلقی کنیم. من الان از فاصله 1 متر امتحان کردم، 1 متر به قول معروف از پشت گرفتم، بهتر جواب داد. 2 متر جلو گرفتیم، حالا تا فاصله مختلف امتحان کردیم، جلو و پشت گرفتیم تا قلقی کلی پیچ ما تو دستم. پس نحوه پردازش بچه‌ها دقیقاً همینه، اینکه تو فاصله‌های مختلف باید امتحان کنیم تا نقطه پرتاب بیاد تو دستمون. الان من آخرین پرتابم به این صورت بود، همونجوری هم که بهتون نشون دادم، فاصله 3 متر خوردی. حالا با اینکه پیچه و خیلی سبکم هست، اما برخورد خودش رو داشت و تونست سیبمو کاملا سوراخ کنه. پس بچه‌ها روش پرتاب دقیقاً همینه، اینکه تو فاصله‌های مختلف امتحان کنیم. اگر دوست داشتین بچه‌ها سلاح‌های دیگه بهتون نشون میدیم. من کلید رو قول دادم، حالا تو کلیپ بعدی احتمالاً پرتاب کلید رو بهتون آموزش میدیم. اما می‌خواستم این کلیپ رو بگیرم که بگم هر وسیله‌ای میتونه سلاح باشه، فقط بستگی داره چجوری ازش استفاده کنیم و چجوری تو دستمون قرار بگیره و چجوری ببینیمش. این خیلی مهمه. اگه دوست داشتین حتما حمایت کنید، لایک کنید، ساب کنید و حمایت شما بیشترین انگیزه رو می‌کنه. خیلی دوست دارم بچه‌ها. یه شوک سری میام. فضا فقط 2 متر، جایگاهش نداشتم، اما به راحتی تونستیم از دیوار بریم بالا.
اگه دوست داری یاد بگیری مثل یه نینجا از دیوار بری بالا، حتما تا آخر ویدیو همراه ما باش، چون قراره به سادگی و با راحت ترین راه و تو کمترین زمان یاد بگیری که مثل یه نینجا از دیوار بری بالا. حتما تا آخر ویدیو رو ببینید تا تمام حرکات انشالله بهتون یاد بدیم. بریم که داشته باشیم. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم امروز با یه حرکت فوق العاده خفن، حرکتی که خیلی خواستن و خیلی دنبالش بودن. امروز قرار خیلی ساده، خیلی راحت و با ساده ترین روش یاد بگیریم چطوری از دیوار بریم بالا. و اگه امروز تا آخر ویدیو همراه ما باشین به راحتی و به سادگی یاد میگیرین که مثل یه نینجا از دیوار بریم بالا. اگه دوست دارین پس این حرکت رو یاد بگیرین تا آخر ویدیو همراه ما باشین و حتما لایک و کامنت داشته باشین کانال رو. و حرکتی خواستین یا حرکتی چیز جدید خواستین که براتون آموزش بذاریم حتما تو کامنت ها بهمون بگید. بریم برای حرکت و آموزش حرکت. بریم داشته باشیم. خب بچه‌ها بریم با حرکت و آموزش حرکت. روش قدیمی و روشی که دیگه کلا منسوخ شده و با ما هیچ فایده نداره. روش ابتدایی که به صورت طبیعی همه بلدن. روشش اینه. طرف میاد دیوار رو بگیره، بیاد زور بزنه طرف بیفته پایین. بره بالا بیفته پایین. بخواد با اون جای دست و جای پا پیدا کنه، بخواد این مردم بگرد دنبال جای دست و پا تا بخواد از دیوار بره بالا. این اصلا فایده نداره و جز روش‌هایی که اصلا بشه ازش استفاده کرد. روش اولی مثلا چون اون روش که اگه می‌خوایم بریم بالا، اولا هم زمان می‌بره. من می‌خوام از اون روش برم بالا، شرطش هم اینه، پیش شرطش اینه که دستات به اندازه کافی قدرت داشته باشه که بتونی بدن تو بکشی بالا. همون روش می‌خوام برم بالا. اصلا میتونم برم بالا یا نمیتونم برم بالا. اینجا میام برم بالا. دارم ریز میکنم دارم. این روش اصلا فایده نداره. حالا چطور بتونیم مثل یه نینجا بتونیم از دیوار بریم بالا؟ روشش خیلی ساده است. خب بچه‌ها اولین نکته که وجود داره جهش اولیه. جهش اولیه که بتونین فضای ایجاد کنین یا پاتون با استفاده از پاتون جهش ایجاد کنین که بتونین از دیوار راحت بریم بالا. دوربین رو من میارم از جلوتر. حرکت پا رو من نگاه کنید تا توضیحات نمایش بهتون میگم. خب بچه جهش اولی که میگم، من با یه فضای نیاز دارم، این فضا بتونم جهش اولی رو داشته باشم، اما پام نباید به صورت مستقیم باشه، چون اگه من پامو بخوام مستقیم به دیوار بزنم پام به راحتی لیز میخوره. و همچنین اگه پامو بخوام مستقیم بذارم امکان افتادن خودم یا فشاری که میخوام بیارم برعکس بدن خودم وارد بشه، یعنی من به جای اینکه بتونم از دیوار برم بالا تا خودم زمین کنم. من یه بار بهتون میگم بچه‌ها پس این مدل اشتباهه. اولین حرکتی با یاد بگیرید و ساده‌ترین راهی که یاد بگیرید اینه. بذارید پاتون جهش ایجاد کنید، با استفاده از پاتون جهش ایجاد کنید. اما پاتون نباید به صورت مستقیم باشه، باید به صورت کج باشه و به این صورت پاتون گذاشته بشه. با استفاده از انگشت شست و چند تا انگشت دارین فقط روی پنجه فشار بیارید، نه کف پا، چون کف پا توانایی نداره کاملا میفته. پس حرکت اولی که بچه‌ها برای مقدمه نیاز داریم بتونید پاتون بزنید تا یه جهشی داشته باشه، یعنی کل حرکت اولتون همینه، بتونید یه جهشی ایجاد کنید. این میشه حرکت اول و ابتدایی. خب حالا حرکت دوم چیه و چجوری باید از دیوار بریم بالا؟ بریم که داشته باشیم. خب بچه پس حرکت اول جهش بود و جهش پیدا کردن. حالا حرکت دوم اینکه بدونید با این جهش خودتون پرت کنید به سمت بالا که بتونید دیوار رو نگه دارید. اما دیوار که اینجا کنار این است، دیوار اونجا ما دیوار بلندتر از اونجا رو انجام میدیم. حرکت اول که باید یاد بگیرید. بعد از جهش بتونید دستمون رو بگیرید که بتونید فشار بیارید. باز خود از دستمون بتونید فشار بیارید. بعد به قول معروف جهشی که ما می‌زنیم به خاطر اینکه دستمون بتونه برسه بالا. دستمون بتونه برسه بالا. من میام همین حرکت انجام میدم. حرکت دوم که میخوام انجام بدم، پس بعد از اینکه پام جهش رو زدم باید بتونم خودم رو روی دیوار بالا بکشم. چجوری بچه‌ها؟ من اینجا واسه میخوام برم روی دیوار میخوام برم بالا. میام ضربه بزنم با هم جهش رو میدم و خودم میگیرم. خیلی راحت. یه دست روی دیوار، دست دیگه کنار دیوار قرار میگیرم. و به این حالت خودم روی دیوار میگیرم. حرکت سوم کاری که باید انجام بدیم اینه که بعد از اینکه پرت کردیم و فشار آوردیم دست کاملا به صورت ایستاده میشه، با یه فشار خودتون بدن تو کامل پیش میبرید. اوکی بچه‌ها؟ یعنی دست به این صورت بالای دیوار قرار گرفته. خب بچه‌ها نگاه کنید، من از این ظاهر میخوام نشون بدم این ظاهر بهتره. من خواستم از دیوار برم بالا، گفتم یه دست باید به این حالت قرار بگیره، یه دست به این حالت قرار بگیره. من رفتم بالا به این حالت قرار گرفتم، یعنی خودم از یه سمت آویزون میکنم به دیوار برای اینکه تماما روی دیوار بیشتر بشه، بتونم جهش بیشتر بیارم. من دستم به این حالت قرار گرفت بچه‌ها. سومین حرکت که انجام میدیم دستمون باید حالت ایستاده بشه و اینجا با کل فشار بدن
روی دست فشار بیارین و بدن رو بالا بکشین. به این صورت راحت میرین از دیوار برین بالا. اینجا با یه شوک سری میایم بالا. یعنی همین کار که انجام میدید. بعد از اینکه دستتون این حالت شد ایستاده میشه و با یه شوک کامل خودمون هم میکشیم بالا. حالا همین حرکت رو بچه‌ها می‌خوایم روی دیوار انجام بدیم. بریم داشته باشیم. خب بچه‌ها طبق توضیحات مقدماتی گفتیم یک پا به حالت کج قرار میگیره، دو آویزون میشیم و سه با شوک خودمون میکشیم بالا. این کاری که انجام بدیم بدون مشکل میتونیم خودمون بکشیم بالا. حالا من روی دیوار میخوام تست کنم. هم حرکت گفتیم من فاصله تقریبا با دیوار نزدیک 2 متر. فقط نکته‌ای هست موقعی که دستم آویزون کردم و پام هست با پام یه شوکی دارم که راحت‌تر بدنم به سمت بالا کشیده بشه. بریم بچه‌ها که داشته باشیم. من رو دیوار وایسم با یه شکل سریع به سمت دیوار حرکت می‌کنم. از این زاویه بچه‌ها نگاه کنید شاید بهتر بشه. خب بچه‌ها من با همون فاصله تقریبا 2 متر از دیوار من بالا. بدنم می‌کشم بالا و کاملا آویزون میشم به دیوار. با یه جهش سریع سمت دیوار حرکت می‌کنم و خودم کاملا می‌کشم بالا و رو دیوار می‌خوام بشینم اصلا. حالا می‌کشم روی دیوار. رو دیوار قرار می‌گیرم با یه جهش سریع. بچه این آموزش ساده بالا رفتن از دیوار، یعنی آویزون شدن گفتیم سویان خودتون بکشید بالا کاملا توضیح دادم. بچه حالا چیکار کنید که سرعت عملتون بالاتر بشه، سرعت عملتون بالاتر. الان این دیوارایی که من استفاده کردم دیوارایی که اتفاقا خیلی لیز هستن، کفشام هم کاملا لیزه. اما واقعا من تونستیم به راحتی این بالا. حالا اگه دیوارای آجری باشه، یعنی دیوار آجری باشه یا دیوارایی باشه که پا بهتر میچسبه بهش، دیوار هم سرعت عملتون بالاتر میشه، هم عنصر عملتون خیلی بالاتر برای بالا رفتن. اما یه نکته خیلی مهمه، تمرین و فعالیت مداوم تو این حرکت میتونه سرعتتون رو ببره بالاتر. و به جز این خارج از بحث سرعت و کشیدن خودتون مثل بالای دیوار، یه نکته که وجود داره اینه که بتونید تعادل رو بدنتون داشته باشین. یعنی چی؟ یعنی وقتی که بدنتون فشار آوردین و بدنتون کشیدین بالا، به راحتی بتونید رو دیوار تعادلتون حفظ کنید و یه وقت از دیوار بالا پایین نیافتید. از دیوار پایین نیافتید. چون این دیوار این کارا بالا تقریبا اندازه خود دیوار که قرار گرفتیم به اندازه همون با معروف یه آجری که اون بالا است، یه آجر دو آجری که بالا است، یعنی فاصله که داریم اونورش دیگه جایی نبود که بخوام برم، یعنی بیابان کاملا رد میشدم میرفتم داخل حیاط یا با من میرفتم اونجا میشستم. با اینکه فاصله جای و فاصلهش کم بود راحت تونستیم بریم بالا. حالا بچه‌ها پس حتما برای فعالیت تو این زمین و انجام دادن این حرکات حتما تمام تمرینتون داشته باشین، رو استقامت دستاتون بیشتر کار کنید تا راحت‌تر بتونید این کارو انجام بدید. فقط یه نکته میمونه به عنوان نکته آخر، این که روی فرودها و پایین اومدن‌ها چجوری کار کنید که الان اینو میخوام ادامه ویدیو بهتون بگم. خب بچه‌ها بعد پایین اومدن باید چیکار کنید که پایین که می‌خواید برید دوست داشته باشید. البته اینجا چون کفش‌ها پلاستیکی زمین سنگی صدا رو داره، اما چیکار کنید که کمترین آسیب رو ببینید، یعنی برای پایین پریدن کمترین آسیب ببینید و دومین نکته این که حرکتتون بیستا باشه. مثلا اگه خاک باشه ما کلا پامون اصلا صدایی نداره. چیکار کنید بچه‌ها بتونید که هم بیشتر صدا بکنیم هم بدون آسیب ببینید. روش قدیمی چیه؟ روش قدیمی طرف میومد اینجا خودش رو آویزون میکنه و میاد پایین که من یه بار انجام دادم از روش قدیمی و طبیعی بدن هر کسی که من اینجا میام آویزون میشم اینجا میام. حالا اما روشی که میخوایم امروز یاد بگیریم با خود پرش میخوایم بیاریم پایین، با پرش میخوایم بیاریم پایین بدون اینکه آسیبی به پاتون وارد بشه. حالا چیکار کنیم و چگونه انجامش بدیم در ادامه داشته باشیم. خب بچه‌ها روش دو که میخوایم به حالت نینجایی به قول معروف بچه‌ها ما رو به یک سمت یا به این سمت نیستم، من خودم به این سمت راحت‌تر هستم، روی دست راستم راحت‌تر هستم. رو دست راست فشار میارم از دیوار که اومدم بالا، روی دست راست فشار میارم و با کل بدن میپرم پایین. اما فرودم باید چگونه باشه بچه‌ها؟ فرود باید به این حالت باشه، روی پنجه و روی پنجه. به این حالت. اگه جای قلب داشته باشیم بعد از فرود قلب بزنیم، اگه جای قلب نداشته باشیم فرودمون به این حالت باشه که فشار کمتری بهمون باشه. اما بهترین کار اینه که بعد از فرود یه قلب ریزی هم داشته باشیم اگر ارتفاع خیلی بالا باشه. اگر ارتفاع خیلی بالا باشه اون انرژی که وارد پامون میشه در واقع از طریق قلب از بدنمون خارج میشه و آسیب به خود کف پا و پامون وارد نشه. پس روی کف پا نباید باید روی پنجه پایین. بعد از اینکه اومدیم پایین میتونیم کف پا رو زمین بزنیم. واسه خوب دقت کنید من الان میخوام کنم پایین. میام پایین دوربین رو میام سمت پایین. حرکت میکنیم میاد به سمت پایین. من این حالت قرار گرفتم خودم رو. قرار گرفتم
با همون زاویه که گفتم با یه جهش میام به سمت پایین، کل فشار روی دست و بدن به سمت پایین حرکت میکنه. میام اینجا یک، میام اینجا یک، دو. اوکی؟ پس خیلی راحت روی پنجه قرار میگیریم که کمترین فشار به پای ما وارد بشه. خب بچه یه توضیحات ترکیبی هست که داخل ادامه ویدیو بهتون میگم. خب بچه اینم روش ساده بالا رفتن از دیوار. مدل‌های دیگه هم داریم بچه. این مدل ساده و ابتدای بالا رفتن از دیواره که مدل‌های بعدی رو ان شاءالله کامل بهتون توضیح میدیم. حالا می‌خوایم با طناب میتونیم بریم، با وسایل مخصوص اینجا میتونیم بریم. این مدل‌ها هست که در ادامه حتما بهتون آموزش میدیم. اما مدل ساده برای دیوارهای تقریبا تا نزدیک 3 متر این روش تقریبا جواب میده. یعنی باید تا دیوارهای تقریبا نزدیک 3 متر باشه چون میتونید خودتون راحت از دیوار بالا بکشید. حتما تمرین کنید بچه‌ها، مخصوصا با قدرت دستاتون که بتونید بدنتون کامل بالا بکشید. این خیلی مهمه و زاویه‌ای که پاتون رو قرار میدین برای بالا کشیدن خودتون از دیوار اینم خیلی مهمه. این دو تا نکته رو رعایت کنید. بچه‌ها حتما حمایت کنید، ویدیو رو ببینید تا آخر، ساب کنید. نکته نظر چیزی بود حتما تو کامنت‌ها برامون بنویسید و حسابی بچه‌ها از ما حمایت کنید. خیلی دوستون داریم بچه‌ها، حتما حمایت کنین، لایک هم فراموش نشه. فیلم هم بفرستین برای بچه‌ها و دوستایی که دوست دارن یاد بگیرن از دیوار بالا برن. حتما با ما همراه باشین. این کلید دوستان درسته؟ اما این کلید ساده امروز قراره تبدیل بشه به یک سلاح فوق‌العاده خطر. پس امروز تا آخر ویدیو همراه ما باش تا یاد بگیری از این کلید به عنوان یک سلاح فوق‌العاده خطر استفاده کنی. بریم ادامه ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشید. سنسی سعیدی هستم. اومدیم با یه آموزش فوق‌العاده خفن. امروز این فیلم اختصاصی برای یکی از دوستان عزیز ضبط شده که تو کامنت ها گفتن آموزش پرتاب کلید رو بذاریم. ما قبلا یه فیلم گذاشتیم، بعد ایشون گفتن که آموزش پرتاب کلید بزنیم. ما هم گفتیم چشم، به روی چشم. و امروز قراره تا آخر ویدیو که همراه ما باشین یاد بگیرین از کلید به عنوان یک سلاح ساده استفاده کنید. سلاحی که میتونه فوق‌العاده قدرتمند باشه و تو مواقع حساس میتونه جونتون رو نجات بده. پس اگه دوست دارین این تکنیک رو یاد بگیرید حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشید. بریم برای ویدیو. خب بچه‌ها دقت کنین، دو تا کلید داریم. خب من اولی میخوام به این روش پرتاب کنم و دومی رو به این روش پرتاب کنم. میخوام ببینیم این مدل تاثیر داره یا نداره که من این مدل اصلا پیشنهاد نمیدم چون کلید سبکه این مدل تاثیر نداره. حالا برای امتحان کردن من جواب میذاریم. این مدل برخورد داشت اما که بخواد گیر کنه و قدرت داشته باشه فایده نداشت. مدل دوم بچه‌ها اینجوری میخوام پرتاب کنم. اینم دقیقاً شبیه بکنم. برخورد داشت اما قدرت کافی نداشت. حالا بچه‌ها پرتاب درست چجوریه؟ زاویه رو من تغییر میدم، ادامه توضیحات بهتون. خب بچه‌ها روش پیشنهادی ما برای پرتاب چیه؟ پس من این مدل و این مدل من به نظر من تاثیر نداره. حالا شاید یه نفر بتونه بزنه اما تاثیر و قدرت آنچنان نداره. مدل درست بچه‌ها چیه؟ پرتاب به این صورته. کلید به این صورت گرفته میشه. حالا یا به این حالت یا به این حالت. که الان میگیم که هر کدوم کجا استفاده کنیم. بچه‌ها میخوام از فاصله 2 متر تقریبا شروع کنم. این فاصله من تقریبا با سیب میشه تقریبا 2 متر. از این فاصله میخوام شروع کنم. این مدل میخوام اول انجام بدم و بعدش مدل برعکس. خب مدل اول انجام بدم به این حالت، یعنی پشت کلید جلوی دست ما قرار میگیره. من نشستم روبرو و پرتاب انجام بدم. پرتاب برخورد نداشت. حالا میخوام بچه‌ها مدل دوم امتحان کنیم. مدل دوم زاویه رو من تغییر بدم. خب بچه‌ها فاصله من الان 2 متر، فقط با این تفاوت که دفعه پیش به این حالت گرفتیم، الان میخوایم به این حالت بگیریم. حالا من پرتاب میخوام انجام بدم بچه‌ها با همون شدت و همون قدرت، اما فقط فرقش اینه که نوک کلید جلوی دستمون قرار گرفتیم. من وایسادم روبروی سیب. بچه‌ها زدیم و رفت داخل، کلا رفت داخل. پس مدل دوم که می‌خوایم تست کنیم بچه‌ها این مدل جواب داد. کلید جلوی کارتون افتاد، بچه‌ها کلید اینجاست. یعنی رد کرد، سیب رو راحت رد کرد. پس به این حالت تو فاصله 2 متر ما الان متوجه شدیم که این حالت جواب نمیده. پس باید این حالت بگیرم. این میشه قلق پرتاب من تو فاصله 2 متر. حالا میخوام برم فاصله 3 متر و 4 متر هم امتحان کنیم. یعنی فاصله بیشتر یکم واسه من میشه تا تقریبا 3.5 متر کلید بخواد جواب بده. بریم ادامه بدیم. خب بچه‌ها الان فاصله 2 متر قلق من این بود. حالا من میخوام فاصله تقریبا 4 متر دقیق نزدم اما 3.5 4 متر باشه. من میخوام یه بار از پشت کلید رو بگیرم پرتاب کنم، یه بارم از جلو. حالا میگیرم از پشت میخوام پرتاب کنم کلید. با این سمبل فاصله و پرتاب انجام دادیم. اما ضربه برخورد کرد اما درست برخورد نداشت. حالا میرم بچه‌ها تغییر میدم به این حالت، یعنی جلوی کلید رو میگیرم.
با همین فاصله وای نیستم بچه پرتاب انجام بدم و کلید بچه داخل استیل به راحتی قرار گرفت بچه به راحتی قرار گرفت. پس مدل 4 متر که من میخواستم پرتاب کنم به این حالت شد. این میشه قلق پرتاب کلید. دو تا نکته هست که بچه من ادامه ویدیو بهتون میگم. بریم عزیزای دیگه. خب بچه دو تا نکته خیلی مهم برای پرتاب. بچه کلید انواع مختلف داره، مدل‌های مختلف داره و حالت‌های مختلف داره. برای همین ما گفتیم که به این حالت یا به این حالت پرتاب نشه چون کیفیت پرتابتون میاد پایین و قدرت نداره. اما به این حالت که نگه دارین یا به این حالت نگه دارین شدت ضربتون بیشتره. بعد برای افراد مختلف هم متفاوته چون بسته به قدرت دستتون باید تنظیم کنید که به این حالت بگیرید تو فواصل مختلف یا به این حالت بگیرید. پس شدت ضربه دست شما با ضربه دست من متفاوته. پس باید اینو تمرین کنید تا قلق پرتاب کلید برای شما بیاد تو دستتون. برای شما بیاد تو دستتون. و این تمرینی که باید به صورت مداوم انجام بدید. بچه‌ها این ویدیو هم اختصاصی برای اون دوست عزیزمون که تو کامنت ها با آموزش پرتاب کلید بزنیم برای ایشون ما ضبط کردیم. شما بچه‌ها اگه چیزی مد نظرتون هست، تکنیک دفاع شخصی، تکنیک‌های پرتابی یا هر تکنیکی شما مد نظرتون هست، تو کامنت ها پایین برامون بنویسین. ما حتما براتون ویدیو اختصاصی میگیریم. بچه‌ها حتما کانال حمایت کنید. انگیزه ما برای فعالیت فقط حمایت شماست. پس حتما حمایت کنید، ساب کنید و کانال هم برای دوستانتون بفرستید. بچه یه دکمه شیر یا دکمه قرمه رو ارسال کردن خیلی کار می‌کنه و حتما لایک بزنید، زنگوله هم بزنید که بقیه ویدیوها رو از دست ندید. خیلی دوستون داریم، مواظب خودتون باشین. قرار امروز سایه باشیم. چطوری؟ امروز بچه قرار یاد بگیریم مثل سایه زندگی کنیم. تا آخر ویدیو رو ببینید. شما یه شخصین که دنبال منه. اما یه نینجا هیچ وقت باخت نمیده. نینجا سایه است. پس مثل یه سایه میتونه مخفی بشه. چطوری بچه‌ها؟ بیاین دنبال منو پیدا کنید. سلام دوستان، خسته نباشین. چی شد؟ چطوری شد؟ چی شد؟ چه اتفاقی افتاد؟ امروز قراره این ویدیو رو ببینیم و لذت ببریم از ترفندهای مخفی شدن و خفن اینجا. ویدیو رو تا آخر ببینین، نظرتون رو حتما تو کامنت ها برامون بگین. غیر ممکنه این ویدیو رو 30 ثانیه اولش رو ببینین و تا آخر ویدیو رو نبینین. امروز قراره 2 تا ترفند و 3 تا ترفند خفن نینجا رو یاد بگیریم. مخفی شدن و سایه شدن. نینجا سایه است و تو سایه زندگی میکنه. و مثل یه سایه باید رفتار کنه موقعی که نیازش میشه. چطوری؟ تا آخر ویدیو رو ببینید. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت خفن و جالب. مثل همیشه حرکت‌های خاص رو تو کانال ما پیدا می‌کنید. اگر دوست دارین حرکات خاص رو یاد بگیرین حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشین و این ویدیو رو تا آخر دنبال کنید. خب بچه حرکتی که قرار امروز یاد بگیریم سایه شدن. سایه شدن یعنی چی؟ یعنی مثل سایه باشین، مثل سایه بیایید، مثل سایه برید و جوری که با قول یه ترفندهای خیلی کوچیک و ساده از این محیطی هم ساده. من الان دارم از محیط مثل خونه استفاده میکنم. توی محیط ساده چجوری میتونید مثل سایه عمل کنید. پس حتما تا آخر ویدیو ببینید. خب بچه تمرین اولی که میخوایم انجام بدیم برای سایه شدن اینه که دوربین میاد پشت سر من به عنوان فردی که داره دنبال من میاد. من میخوام قبل از اینکه دوربین به من برسه و به قول معروف به حالت معمولی من میخوام خیلی سریع قایم بشم. اما چجوری و چطور؟ حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشین تا براتون توضیحات کامل بگیم. بریم برای ویدیو. خب بچه‌ها امروز گفتیم قرار سایه باشیم. حالا سایه چی بچه‌ها؟ دوربین میخواد به عنوان یه شخصی که داره من تعقیب میکنه دنبال من بیاد و میخواد منو پیدا کنه. اما من میخوام مثل سایه باشم، مثل سایه عمل کنم و مثل سایه مخفی شم. چطور؟ اینو در ادامه میبینیم بچه‌ها. من میخوام حرکت کنم. من حدوداً 3 ثانیه الی 4 ثانیه وقت دارم که بخوام حریفمو گول بزنم و به قول معروف حرکت کنم. من خیلی میگم بچه‌ها. خیلی عادی میگم بچه‌ها. بچه خوبین؟ خب بچه چی شد؟ خیلی راحت شدیم مثل سایه. سایه میتونه همه جا باشه، سایه میتونه به هر صورتی به قول معروف ظاهر بشه. حالا چطور این کار رو انجام دادیم؟ در ادامه بچه توضیحات کامل بهتون میگم. بچه خدایی حال کردیم، نگین حال نکردیم. قطعا با دنی ویدیو حال کردیم. حالا بچه این ترفند رو میخوایم بهتون آموزش بدیم. این یکی از ترفندهای مخفی شدن و سایه شدن که ما استفاده کردیم.
و مهمترین چیزی که هست بحث زمان بندی و بی صدا بودن. دو تا چیزی که خیلی مهمه تو این ویدیو بچه و تمرین برای این حرکت. دو تا چیز مهمه، زمان بندی و اینکه بتونید سرعت عمل بالایی داشته باشین و دوم 20 سر صدا باشین. حالا چطوری بچه‌ها این کارو انجام دادیم؟ این درسته یکی از ترفندهای مخفی اینجا ها، اما به خاطر شما آموزش میدم. حداقل به حرمت این آموزش بچه‌ها لایک رو بزنید، حتما حمایت کنید. حمایت شما به ما انگیزه میده فعالیتمون بیشتر کنیم و تکنیک‌های خیلی خفن‌تر و مخفی‌تر رو حتما بهتون آموزش میدم. خب بچه‌ها من الان میخوام زاویه دوربین عوض کنم، یعنی دوربین از پشت سر من بود، الان میخواد به عنوان شخص من یه شخص دنبالمه. دارم حرکت میکنم میام پایین. اولا نباید جلب توجه کنم. چرا؟ چون اگه من بخوام برگردم دارم کاملا نشون میدم که من فهمیدم دارم پشت سرش. من خیلی عادی میام همون مسیر همیشگی میام. اینجا میام بچه‌ها، اینجا باید من تصمیم بگیرم. چون من بیشتر از چند ثانیه فرصت ندارم. کل محیطمو باید زیر نظر بگیرم. من بهترین چیزی که تو این زاویه دیدم که باید بیام حرکت کنم رو به جلو و اینجا جای مخفی شدنه. حالا چه جوری؟ 20 سر صدا و آروم میتونم. من اومدم اینجا بچه‌ها با همون حرکت قبلی می‌خواستم مخفی شم. قبل از اون که شخص بخواد بیاد پایین بچه‌ها، من خیلی ساکت اومدم اینجا این قسمت قرار گرفتم، خودم کشیدم بالا و پرت کردم به سمت بالا و بالا مخفی شدم و رد شدم. حالا بچه‌ها من یه بار انجامش میدم. من اومدم از همین زاویه بچه‌ها نگاه کنید. از زاویه اومدم خیلی عادی و راحت طرف دنبال من. من اصلا به روی خودم نمیام. میام حرکت می‌کنم به این سمت. از اینجا میام حرکت می‌کنم. یک کاملا پایین بچه، کاملا پایین حرکت کنم. حریف اومد به سمت پایین، اینجا من جامو آزاد بشه. خیلی راحت این منم کردم تو استقلال قرار گرفتم. این میشه استفاده از محیط که تو زمان بندی و حالت سریع بتونید از محیط برسید. البته این ترفندا و این تکنیک‌ها بچه نیاز به تمرین بالا داره. اگر تمرین بالا باشه میتونیم به راحتی تکنیک‌ها رو انجام بدیم. حتما بچه این فراموش نکنید. بریم ادامه ویدیو. بچه حال کردیم با ویدیو؟ چرا لایک نزدیم؟ اگه حال کردیم با ویدیو چرا لایک نمیزنیم بچه؟ واقعا میگم من انگیزه، انرژی و تلاش ما بستگی به حمایت شما. بچه این یه ترفند خیلی ساده و پیش پا افتاده تو نینجاتسو برای مخفی شدن. یه چیزی که خیلی ساده و راحته. حالا بچه ترفندهای بیشتر میخوایم بهتون آموزش بدیم، اما حمایت شما رو میخوایم. حمایت کنید بچه‌ها تا ما ترفندهای بیشتر و تکنیک‌های خفن‌تر هم تو ویدیوهای بعد براتون بذاریم. خب بچه‌ها دومین نکته‌ای که وجود داره خود مخفی شدن، وقتی که من فضایی ندارم و باید از محیط استفاده کنم برای مخفی شدن. حالا چه جوری بچه‌ها؟ دوربین میره پشت سر من به دید طرفی که پشت سر من قرار گرفته و داره دنبال من میگرده. پس من میخوام الان از این کار انجام بدم بچه‌ها. بریم در ادامه داشته باشیم. خب بچه‌ها ترفند دوم برای سایه شدن. بچه من اینجا میخوام برم پایین، اما این بار دیگه نمیخوام پشت سرتون ظاهر بشه. میخوام از تو همون محیطی که هست نهایت استفاده رو ببرم. حالا چطوری بچه‌ها؟ دوربین میاد پشت سر من به عنوان بچه‌ها خوبی بچه‌ها؟ چی شد؟ چطوری شد؟ و چجوری اینجایی بچه‌ها؟ بریم در ادامه ببینیم. تعجب کردیم؟ تعجب نکنید بچه‌ها، خیلی ساده است. ترفند ساده است. بریم تا در ادامه ببینیم. بچه‌ها اینا ترفندهای مخفیه. ترفندهای مخفی نینجای من چرا دارم آموزش می‌ذارم؟ خودم تعجب می‌کنم. حمایت کنید بچه‌ها. حتما حمایت کنید. برای دوستاتونم می‌فرستید بچه‌ها. بازدید بره بالا و با معروف انگیزه ما بیشتر بشه. تکنیک‌های خیلی خفن‌تری براتون می‌ذاریم بچه‌ها. تکنیک‌های خیلی خفن‌تر. بچه‌ها یه مثال هم هست، میگه که معماتون حل شود آسان شود. اول کار حرکتی که انجام بدیم شاید از نظرتون به عنوان یه کار خیلی خفن باشه و خیلی اصلا از این ترفندهای خیلی ریز تشکیل شده و سرعت عمل بیشترین چیزی است که تو این ترفندها مورد نیازه. حالا من می‌خوام این تکنیک هم بهتون آموزش بدم بچه‌ها. حالا می‌خوایم زاویه دوربین رو تغییر بدیم. زاویه دوربین این بار میاد از جلو قرار میگیره که من می‌خوام از بالا حرکت کنم بیام سمت. بچه‌ها اینجا یه نفر پشت سر منه داره من دنبال می‌کنه. من عادی میام پایین بدون هیچ مشکلی. دنبال منه. من دارم میام. اما من میام. اینجا بچه‌ها من باید تصمیم بگیرم. خیلی ساده و راحت. من باید تصمیم بگیرم کارم انجام بدم.
یه نگاه به اطراف که انجام بدن، بهترین جایی که مخصوصا تو تاریکی مطلق بچه، چیزی که من میگم تو تاریکی که زیاد باشه، اگه تاریکی زیاد باشه به راحتی میتونید مخفی بشین و راحت‌تر میتونید تبدیل به استایل بشین. چطوری بچه‌ها؟ خب گوش میدم من اومدم اینجا یه نگاه به محیط اطرافم انجام میدم، ولی راحت‌ترین جایی که میتونم پیدا کنم همونجا مخفی میشم. چجوری؟ من اینجا وایسادم یه نگاه اجمالی انجام دادم و دیدم بهترین جایی که وجود داره اینجاست که من میتونم مخفی بشم. حالا چجوری بچه‌ها مخفی بشین که طرف مقابل در واقع من نبینه؟ ما چون تو تاریکی مطلق قرار گرفتیم بچه‌ها، مخصوصا تو محیطایی که سنگ و کلوخ و اینجور چیزا باشه، ما میتونیم به عنوان یه جوری استفاده کنیم و خودمون رو مخفی کنیم که دقیقاً شبیه به سنگ دیده بشیم. حالا ترفندش چیه؟ من بچه‌ها نقاب نزدم، دستکش و اینا هم نپوشیدم، دستام مشخصه، کله و صورتم هم کاملا مشخصه. اما وقتی دستم و لباسام آرام دارم مشخصه. اما اگر من لباسام کاملا مشکی باشه و تو سایه بخوام مخفی شم خیلی راحت‌تره. همچنین همراه با نقاب نینجا که کامزه. بچه‌ها من اینجا می‌بینم بهترین جایه. روبروی دیوار قرار می‌گیرم بچه‌ها، جوری که زاویه دیدم زاویه دید و بقول برای طرف مقابل کور کنم، چون طرف دوربین ما گرفتیم دقیقاً روبروی چشمش گرفت، داشت نگاه می‌کرد اینجا میشه نقطه کور طرف مقابل. اومد اینجا بچه‌ها من خیلی ساده به راحت ترین جوری که میتونم قایم بشم به سمت دیوار قایم میشم بچه‌ها، چون طرفم بچه‌ها اصلا انتظاری نداره. وقتی میاد دید که ما از اینجا رد شدیم، هیچ وقت به این فکر نمی‌کنیم که ما بیاد این قسمت بگردیم، یعنی اول همون ترتیبی که ما اومدیم پایین میاد. این چیزی که بقول معروف برای هر کسی اتفاق میفته، هر کسی دنبال یکی باشه مسیرش رو دنبال میکنه، نمیره سراغ مسیر بیراهش، برای همین میاد اول تو این قسمت و هیچ توجهی به اینجا نداره. و چون هیچ توجهی نداره من راحت میتونم قایم بشم و خیلی ساده پشت سر طرف راحت ظاهر بشم و این میشه یه ترفند مخفی دیگه بچه که خیلی ساده و راحت میتونیم انجامش بدیم. حالا بچه‌ها بس گفتیم دومین مرحله که وجود داره مخفی شدن تو این قسمت‌های گوشه دیوار، گوشه کنارهای دیوار و جایی که میتونیم کاملا جمع بشیم، اما به صورت کاملا جمع شدیم که حالت چهارزانو میشیم و دست قرار میگه بالا سرمون که کاملا جمع بشیم و شبیه به سنگ دیده بشیم. این میشه یه راه دیگه برای مخفی شدن. دوست داشتین بچه‌ها؟ ساده بود نه؟ تقریبا خیلی ساده و ریزی بود، اما فوق العاده کار بود. پس بچه‌ها اگه دوست داشتین حتما حمایت کنید، لایک کنید و ساب کنید. در ادامه بچه‌ها میخوام یه نکته خیلی جالبه، یه چیز جذاب‌تر بهتون آموزش بدیم. بریم در ادامه ویدیو. بچه‌ها نظرتون در مورد نینجا عوض شد؟ حالا بازم میگین که نینجا نمایشیه. سشته بچه‌ها. حالا درسته نمیان جار بزنن خب حرف نینجا که بگن فلان حرکت فلان تکنیک بکنن، اما ترفندهای مخفی خیلی ریز وجود داره که هر انسان عادی میتونه ازش استفاده کنه و عملاً نینجاتسو تو زندگی جریان داره بچه‌ها و نینجا تو زندگی جریان داره، تو زندگی روزمره بتونی قول معروف بگذرونی. قرار بر زورنمایی و قدرت نمایی و اینجور چیزا اصلا نیست. هدف اصلا نیست. هدف زندگی کردن و به شیوه یک نینجا زندگی کردن. پس اینو فراموش نکنید. این مثلا دو تا ترفند ساده و راحتی بود که ما تونستیم مخفی بشیم. ترفندهای بیشتری هم هست، اما من این قول رو میدم که حداقل 5 مدل تا 6 مدل دیگه آموزش‌های مختلف میذاریم، اما به یک شرط: اگر این ویدیو بالای 10,000 تا ویو بخوره حتما تو آموزش بعدی ترفندها و تکنیک‌های فوق‌العاده خفن‌تری براتون میذاریم. اما گفتم شرطش اینه که این ویدیو بازدیدش به 10,000 تا برسه. رسید به 10,000 تا بچه‌ها، ویدیوی بعدی برای مرتبه دوم ترفندهای خفن اینجا براتون میذارم. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدین بچه‌ها لایک کنید، حمایت کنید و ساب کنید. ساب و حمایت شما بیشتر انگیزه به ما میده بچه‌ها. و ما سعی کردیم بچه‌ها نینجاتسو رو در قول معروف به صورت خیلی روان و خیلی ساده و راحت بهتون آموزش بدیم. پس حتما بچه‌ها حتما حمایت کنید و انرژی به ما بدین. کانال ما نیاز به انرژی شما داره بچه‌ها. خیلی دوستون داریم. موفق و پیروز باشید. میدونستیم مدت زمانی که یک فرد میخواد به تو حمله کنه اگر به فرض فاصلش 5 متر با تو باشه کلا 2 ثانیه است. یعنی تو اگر باورهای غلطی که در مورد دفاع شخصی دارن دیگران دارن تو هم داشته باشی، قطعا تو هم جزو کسایی هستی که تو این 5 متر فاصله و تو این 2 ثانیه زمان تو هم کتک می‌خوری. حالا این باورهای غلط چیه؟ اگه دوست داریم بدون این باورهای غلط چیه تا آخر ویدیو همراه ما باش تا یاد بگیری و بدونی و این باورهای غلط رو کلا از ذهنت کنار بذاری و به دفاع شخصی واقعی فکر کنی. دفاع شخصی واقعی چیه؟ امروز همراه ما باش. قرار اینو کاملا براتون بررسی کنیم.
بریم برای سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه ویدیوی فوق العاده خفن و جالب. یکی از ویدیوهایی که شاید اگر این ویدیو رو بلد نباشین، این ویدیو رو گوش ندین و چیزایی که می‌خوایم تو این ویدیو بگیم بلد نباشین، قطعاً هیچ کدوم از تکنیکایی که تو این کانال وجود داره به دردتون نمی‌خوره. چرا؟ چون امروز می‌خوام یه از باورهای غلطی که در مورد دفاع شخصی هست اینا رو اصلاح کنیم و این 5 تا باوری که می‌خوایم در موردشون صحبت کنیم، این چند تا باوری که می‌خوایم در موردشون صحبت کنیم، هر کدوم از یکی دیگه مهمتره و همه این باورهای غلط رو باید بریزیم کنار. چرا؟ چون می‌خوایم دفاع شخصی واقعی رو یاد بگیریم. برای شروع من یه نکته بگم. چند سال پیش بود یه اتفاق خیلی جالب افتاد. یه اتفاق جالب برای یکی از شاگردام افتاد. یکی از شاگردای ما کمربند بالایی هم داشت. کمربند بالایی داشت و درجه بالایی هم داشت. این شاگرد ما تکنیک هم فوق‌العاده بود و تکنیک‌های خیلی خوبی هم بلد بود. رفت توی خیابون و یه درگیری و دعوا پیش اومد و اتفاقا بیشترین کتک خورد. بعد به عنوان گله اومد پیش من، گفت که خب چرا سنس اینا کار نمیکنه، چرا این تکنیک‌ها فایده نداره، چرا این تکنیک‌ها اینجوریه و چرا تکنیک‌های من نتونستن عمل کنن و چرا من اصلا نتونستم واکنشی نشون بدم. دقیقاً این شاگرد ما همین اشتباهی رو در مورد دفاع شخصی داشت که خیلی از افراد و 80% افراد در جامعه همین باور غلط در مورد دفاع شخصی دارن. دفاع شخصی نیست که طرفو بزنی نابود کنی، طرفو بزنی بکشی. اصلا دفاع شخصی اصلا هدفش این نیست و اصلا منظورش این نیست. دفاع شخصی یعنی این که از یک مخمسه جون سالم به در ببری و این مهمترین نکته که در مورد دفاع شخصی وجود داره. حالا چند تا باور غلط وجود داره که اگر می‌خوایم دفاع شخصی رو به صورت حرفه‌ای انجام بدیم و تو شرایط واقعی یخ نکنیم، بدنمون قفل نشه و اصلا تمرکزمون به هم نریزه، این باورهای غلط رو باید بریزیم کنار و جایگزین کنیم با روش صحیح دفاع شخصی. حالا این باورها چی ان بچه‌ها؟ از باور اول شروع کنیم. بریم تا باور اول براتون کامل. بچه‌ها اولین باور غلطی که وجود داره چی بچه‌ها؟ اولین باور غلط، بچه‌ها من چند مورد نوشتم و میخوام اینا رو به صورت کامل امروز بهتون توضیح بدم. اولین باور غلطی که وجود داره، خیلی‌ها فکر می‌کنن دفاع شخصی یعنی مبارزه. در صورتی که اصلا دفاع شخصی با مبارزه زمین تا آسمون متفاوته. چرا؟ میخوام الان چند تا از تفاوت‌هاش بگم. وقتی مردم حرف از دفاع شخصی میشه، همون دیدگاه مبارزه میاد تو ذهنشون. در صورتی که مبارزه بین دو نفر برگزار میشه با قوانین ثابت، با زمان به قول معروف از پیش تعیین شده و طبق قواعد و اصول خاص. اما دفاع شخصی تو محیط واقعی اتفاق میفته و به هیچ وجه هیچ قاعده و قانونی نداره. و دقیقاً یکی از تفاوت‌های اصلی مبارزه و دفاع شخصی در همین. پس این باور غلط رو بذاریم کنار که دفاع شخصی همون مبارزه است. نه، دفاع شخصی کاملا با مبارزه متفاوته. چند تا چیز که تو دفاع شخصی وجود داره. بچه‌ها دفاع شخصی هیچ قانونی نداره. زمان صفر، استرس بالاست، ترس فوق‌العاده شدیده و دست و پای آدم واقعا گم میشه. طرف مقابلمون ممکنه هر لحظه بدون آگاهی ما از سلاح استفاده کنه، چه سلاح سلب چه سلاح گرم. یا اینکه ممکنه خودش الان تنها باشه اما در حد مثلا چند ثانیه بعدش 30 ثانیه بعدش چند نفر دیگه هم بریزن دور ما. اون وقت می‌خوایم چیکار کنیم؟ یا یه چیز دیگه، تو اون قسمتی که ما هستیم و تو اون محیطی که قرار میگیریم فوق‌العاده محیط میتونه محیط خطرناکی برامون باشه. پس اولین باور غلطی که باید در مورد دفاع شخصی بذاریم کنار، دفاع شخصی مبارزه نیست. مبارزه قواعد داره، دفاع شخصی قواعد نداره. پس این نکته رو حواستون باشه. پس اگر در مورد دفاع شخصی خواستیم صحبت کنیم، دفاع شخصی میشه درگیری بدون قاعده و این مهمترین نکته است. یعنی از پیش تعیین نشده که تو قراره چیکار کنی. و این باور غلط رو باید کاملا بریزیم دور. یه نکته دیگه بچه‌ها وجود داره، مثالش همون شاگرد ما تو باشگاه فوق‌العاده بود، تو بحث اجرای تکنیک هم فوق‌العاده بود، اما تو محیط واقعی خودشو گم کرد، تو محیط واقعی یخ زد، تو محیط واقعی اصلا نتونست تکنیک اجرا کنه. چرا؟ چون باورش این بود که دفاع شخصی همون مبارزه توی باشگاه و این کاملا غلطه. برای همین آمادگی ذهنیشو نداشت، یعنی منتظر بود طرف با همون اصول و قواعدی که تو خیابون توی باشگاه تمرین کرد میومد سمتش با همون اصول و قواعد بیاد جلو. معلومه که دفاع شخصی توی خیابون اینجوری نیست. پس این باور اول و باور اول
غلطی که وجود داره. بچا دومین باور غلطی که در مورد دفاع شخصی وجود داره چیه؟ دومین باور غلط اینی که خیلی‌ها فکر میکنن اگر قوی نباشی، یعنی اگر هیکلی نباشی، هیکل درشتی نداشته باشی، 100% شکست می‌خوره دفاع شخصی. درصد که این یه باور غلطیه. چرا بچا؟ قدرت بدنی خیلی خوبه ها بچا، اما قدرت بدنی کلا 30% ماجراست. اصل چیزی که وجود داره آمادگی ذهنی شما و درک تکنیکی شماست. دو تا چیزی که وجود داره، آمادگی ذهنی و درک تکنیکی. 4 تا چیزی که بچا ما نوشتیم، 4 تا عامل مهمی که 1000 برابر میتونه مهمتر باشه از قدرت بدنی. اونا چی هم بچا؟ اولین مورد اینکه آگاهی محیطی. یه نفر هست شاید خیلی خوب باشه، اما توی شرایطی که قرار میگیره کل تمرکزش میره رو طرف مقابلش و نسبت به محیط اطرافش بیخیال میشه و این میتونه بزرگترین ضربه رو توش بزنه. در صورتی که توی دفاع شخصی باید اینو بلد باشه و اگه یه نینجای حرفه‌ای باشه باید اینو بلد باشه که آگاهی محیطی میتونه مهمترین تاثیر رو توی دفاع شخصی شما داشته باشه و توی اجرای تکنیک شما داشته باشه. دومین موردی که بچه‌ها وجود داره زمان واکنشه. شما توی باشگاه وقت دارین تمرین می‌کنین، چون با رفیقتون دارین تمرین می‌کنین، زمان دارین. اما تو دفاع شخصی واقعی شما زمان ندارین. طرف معلوم نیست که به شما داره حمله کنه. واکنش شما باید لحظه‌ای باشه و ثانیه‌ای باشه و این بستگی به تمرینات قبلتون داره که چقدر از لحاظ سرعت و سرعت عکس العمل بالا باشین و قدرت تصمیم گیری برای نسبت به اون آگاهی محیطی بالا باشه. سومین چیزی که وجود داره بچه‌ها دقیقاً خود همون تصمیم گیری شما. یعنی تو اون شرایط دیگه فرصت ندارین که من بگم من 1000 تا تکنیک بلدم، خب الان تکنیک اول رو اجرا کنم، تکنیک دوم اجرا کنم، تکنیک سوم اجرا کنم. اصلا فرصت اینا رو ندارین. طبق حریفی که داری میبینید تصمیمت فقط تو 1 ثانیه است. یعنی دفاع شخصی اینجوریه بچه‌ها، من دست میاد سمت صورتم، چشمم بسته میشه. چرا؟ چون یه واکنش غیر طبیعیه. دست خودم نیست، واکنشیه که این که میگم غیر طبیعی منظورم غیر ارادیه، از جانب خودم غیر ارادیه و طبیعی به صورت طبیعی بدنم این واکنش نشون میده. حالا کسی که میخواد دفاع شخصی رو حرفی یاد بگیره، اگه قدرت تصمیم گیریش بره بالا، دفاع شخصیاشو به صورت چی انجام میده؟ به صورت غیر ارادی. غیر ارادی یعنی این که دیگه فکر نمیکنه الان من چی انجام بدم، فقط واکنش نشون میده. و این کسیه که میتونه دفاع شخصی درست رو درک کرده باشه و میتونه یه نینجای فوق العاده خفن باشه. مورد بعدی بچه‌ها رفتارشناسی مهاجمه. یعنی چی؟ یعنی اینکه بدونیم طرفی که میخواد الان بهت حمله کنه، طرف مهاجمی که الان میخواد بهت حمله کنه چجوریه. باید بشناسیش، بدونی که آیا طرف اصلا قصد حمله داره، طرف در حدی است که جربوزه حمله اصلا به طور داشته باشه یا نه داره تهدیدت میکنه، یا نه طرف یه به قول معروف طرفیه که هر لحظه امکان داره مثلا با چاقو بیاد شکم تو سفره کنه. اینا رو باید بدونیم. پس بچه‌ها دومین مورد و مهمترین چیزی که گفتیم برای بحث باورهای غلط همین بود که قوی بودن یه بخش کاره، ذهن مهمتره. 70% کار ما ذهنه. بچه خیلی وقتا هست یه زنی که هست شاید یه زنی باشه مثلا 50 کیلو بیشتر نباشه، اتفاقی براش افتاد تو خیابون و همین موردای زیادی بوده بچه‌ها که با 50 کیلو وزن مثلا یه مرد 70 کیلو 80 کیلو یا 90 کیلو رو زد زمین. یه مرد 90 کیلو رو به قول معروف از پا در آورد و تونست فرار کنه، تونست خودش رو از دست یه مثلا مرد 70 کیلویی 80 کیلویی نجات بده. و این یعنی چی؟ این یعنی اینکه دفاع شخصی قدرت بدنی اوکیه، مهمه، اما اصل اینه که تصمیم گیری، ذهنت و آمادگی ذهنی چجوری باشه. پس بچه دفاع شخصی کار نداره که تو بزرگ باشی، کوچیک باشی، بزرگسال باشی، زن باشی، مرد باشی، اینا هیچ کدوم کار نداره. مهمترینش اینه که اصول و قواعدش رعایت بشه. اصول و قواعد تکنیکی و اصول و قواعد ذهنی. اینم مورد دوم و باور غلط دوم. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین حتما تو کامنت برامون بنویسین نظرتون در مورد این دو مورد چجوریه. آیا شما این باور غلط رو داشتین یا نه؟ بریم برای مورد سوم بچه‌ها. خب بچه‌ها باور غلط بعدی که وجود داره چیه بچه‌ها؟ باور غلط بعدی اینه که خیلی‌ها فکر می‌کنن تکنیک هایی که تو فیلم ها وجود داره اون تکنیک ها همون چیزایی که میتونن تو واقعیت بشه. یعنی خیلی از مثلا میرن فیلم میبینن، حالا فیلم‌های مختلف رو نگاه میکنن و میگن که آره این تکنیک فوق العاده است پس من میتونم برم همین اجرا کنم. در صورتی که اصلا این نیست بچه‌ها. تکنیک‌های تو فیلم برای خود فیلم خوب، تو واقعیت زمین تا آسمون میتونه متفاوت باشه. یعنی چی بچه‌ها؟ تکنیک‌هایی که توی فیلم‌ها استفاده میشه معمولا تکنیک‌هایی هستن که نمایشی، جنبه نمایشی و زیبایی دارن. توی خیابون مهم نیست تکنیک زیبا اجرا کنی، مهم اینه که تکنیک کاربردی اجرا کنی. این خیلی مهمه بچه‌ها.
یه نکته که وجود داره بچه‌ها، حالا چرا میگیم که متفاوته؟ مشکلات واقعی که تو خیابون وجود داره بچه‌ها این چند مورد هستن که بیان می‌کنم. اول اینکه لباس توی خیابون لباس مناسبی نیست، یعنی لباس باشگاه، لباس گشادی، لباس عکس العمل سرعت رو میتونه ببره بالا و واکنش رو میتونه کنترل کنه. اما لباس‌های مجلسی مثلا تو فکر کن یه لباس جین پوشتی که خیلی مثلا تنگ باشه و اصلا پات نمیاد بالا که بخوای اصلا ضربه بزنی. لباس مناسبی نباشه توی خیابون چی کتک می‌خوری. دومین چیزی که هست بچه‌ها، کف خیابون ممکنه لغزنده باشه. خیلی وقتا شاید پیش اومده براتون. طرف فوق‌العاده حرفه‌ایه، میره یه ضربه بزنه همون پاش لیز می‌خوره با کله میفته زمین. علتش چیه بچه‌ها؟ علتش این که شرایط محیط باشگاه با محیط خیابون زمین تا آسمون متفاوته. مورد بعد بچه‌ها، فاصله نزدیکه. توی خیابون بچه‌ها این نیست که تو با قاعده بهت حمله کنه و فاصله فوق‌العاده نزدیکه. هر لحظه احتمال داره به صورت پیش بینی نشده بهت ضربه بزنه. و مورد بعدی بچه‌ها دقیقاً همینی که مهاجم میتونه غیر قابل پیش بینی باشه. بچه‌ها نمونه سادهش من مثال بزنم. بابا ما دیگه رولا داداشی رو داشتیم تو ایران خودمون. رولا داداشی با اون هیکل، با اون وزن چند بار قهرمان به قول معروف مردان آهنین شد. اما یه نفر که شاید به 60 کیلو نمیرسید با یه چاقو زد از پادرش بود متاسفانه. پس بچه‌ها این خیلی مهمه. حریف میتونه غیر قابل پیش بینی باشه. پارسال ما خودمون یکی از مربی‌ها رو داشتیم، بنده خدا توسط با اسلحه به قول معروف کشتنشون. علتش چی بود بچه‌ها؟ علتش این بود یه درگیری بود. حالا طرف به قول معروف از داخل ماشین مستقیم اسلحه کشید، طرف زد کشت. طرف دفاع شخصی بلد بود. اما شرایط به قول معروف برای مهاجم توی دفاع شخصی غیر قابل پیش بینیه. نمیدونیم میخواد چیکار کنه. اینو پس از تو ذهنمون به قول معروف باید بیم اصلاح کنیم اینو، که همیشه اینو در نظر بگیریم که مهاجم ما هر لحظه ممکنه هر کاری انجام بده. مورد بعدی بچه‌ها اینه که طرف ممکنه مست باشه، اصلا طرف ممکنه عصبی باشه، هیچ کنترلی رو خودش نداشته باشه. بچه‌ها دیگه من این مورد بود که خودم بهش برخوردم. طرف به قول معروف عصبی بود تا موقعی که به قول معروف چاقو نکشید ما کارش نداشتیم، اما وقتی چاقو کشید مجبور شدم من بزنمش. و بعدش که زدم داشتم کنترلش میکردم، یعنی فقط به قول معروف محکم گرفته بودمش که تکون نخوره، چون اگه بلند بشه ممکنه هر بلایی سر ما بیاره. کسی که عصبی باشه یا کسی که مست باشه هیچ اختیاری نسبت به خودش نداره. و مورد بعدی بچه‌ها، هیچ فرصتی برای حرکت‌های پیچیده نیست. یعنی تو دفاع شخصی‌های واقعی حرکت‌های پیچیده رو کلاً حذف کنید از ذهنتون. چیزایی که ساده در این حال کاربردی باشه. این مهمه. بعد یه نکته دیگه هست بچه‌ها. اینو بدونین توی دفاع شخصی واقعی تکنیکی توی 1 ثانیه نتونه اجرا بشه، توی 1 ثانیه نتونین اجراش کنین، این تکنیک به درد شما نمیخوره. اینو پس فراموش نکنید بچه‌ها. بریم برای باور غلط بعدی. اگر تا اینجا دوست داشتین حتما لایک رو بزنید، ساب کنید و حمایتتون هم داشته باشین. حمایت شما انگیزه‌ای که به فعالیت ما میده. مرسی بچه‌ها. بریم برای مورد بعد. خب بچه‌ها باور غلط بعدی که وجود داره چیه بچه‌ها؟ باور غلط بعدی که وجود داره اینه که اگر دفاع شخصی بلدی میتونی هر مهاجمی رو شکست بدی. این دقیقاً شد شبیه به بچه‌هایی که معمولاً تو باشگاه میان اینجوریان که روز اول 2 تا تکنیک یاد میگیرن، بعد میان این 2 تا تکنیک میتونن اجرا کنن و ما یقه گرفتن دفاع شخصی معمولاً یقه گرفتن میگیم اول کار. بعد طرف 2 تا دفاع شخصی یاد میگیره میگه که خب من دیگه میتونم هر مهاجمی رو شکست بدم. و دقیقاً میره برای یکی از بچهای فامیلشون انجام میده، ما کتک مفصل میخوره و برمیگرده. این نیست که اگه دفاع شخصی بلدی قراره که همه رو بتونی شکست بدی. اصلا این نیست. این باور کاملا غلطیه. چرا بچه‌ها؟ اینو بدونین که حتی رزمیکارای حرفه‌ای ترین رزمیکار هم که بیارین بچه‌ها ممکنه از یک فرد معمولی کتک، حتی اگر حرفه‌ای ترین رزمیکار باشه. پس اینو بدونین بچه‌ها دفاع شخصی و دفاع شخصی واقعی درگیری داره، زد و خورد داره. این نیست که بقول معنا بگیم که همیشه پیروزی. نمونه سادهش بگم بچه‌ها، اون چیزی که شما می‌بینید تو فیلم‌های هندی بچه‌ها که مثلا طرف میاد با 100 نفر با چاقو بهش حمله می‌کنن بدون که یه خراش برداره مثلا میزنه همه رو نابود می‌کنه. بابا اینا تو فیلم هندیه. چه مزخرفات که تو فیلم آوردن. اصلا این درست نیست. بچه‌ها چیزی که واقعیت داره و چیزی که تو واقعیت هست اینه که قوی‌ترین و حرفی‌ترین رزمیکارا میتونن توی شرایطی قرار بگیرن که اگر از لحاظ ذهنی آماده نباشن شکست می‌خورن.
همش تو 1 ثانیه است بچه‌ها، همش تو 1 ثانیه است. قاعده این روش ننوشته که بگن تو قهرمان جهانی پس حتما پیروز میشی. نه، ممکنه که از اینکه فرد معمولی شکست بخوره. دست همیشه بالای دست بسیار بچه‌ها، اینو فراموش نکنید. بچه‌ها حالا علتش چیه؟ این که میگیم که اگه دفاع شخصی بلد باشین نمیتونی هر کس رو شکست بدی. اصلا این باور غلط. چرا بچه‌ها؟ چون ما میگیم بچه‌ها یکی این که ممکنه مهاجم سلاح داشته باشه، هر لحظه ممکنه از سلاح استفاده کنه و این شرایط دفاع شخصی رو فوق العاده سخت کنه. دوم، ممکنه 2 نفر باشن یا بیشتر باشن، اینم فوق العاده میتونه تاثیر داشته باشه. سوم، ممکنه از پشت بهت حمله کنن، طرف بیاد از پشت بخواد بهت حمله کنه، اینم میشه شرایط بعدی. و شاید تو اون شرایط یه نفر داره از جلو بهت حمله میکنه، یه نفر از پشت میاد، تو اصلا آگاهی نداری و کافی یه ضربه پشت کلت بخوره، تموم. هر چقدر دفاع شخصی بلد هیچ. و دلیل بعدی بچه‌ها که میگیم این که ممکنه طرف اصلا روانی باشه، طرف بی منطق باشه، هیچ قاعده و قانونی نداشته باشه. طرف چاقو اینجوری بیاره سمتت، بگی میخوام بهت حمله کنم، بعد از همونجا با قول یه چاقوی دیگه در بیار پرتاب کنه. اینجا دیگه با قول پیش بینی نشده است دیگه، درگیری پیش بینی نشده است. بارزی نیست که بگیم قاعده داره، حالا لثه بند بزن، نمیدونم اینو بزن اونو بزن، طبق شرایط مبارزه با هم. اصلا یه اشتباهی که متأسفانه من دوست ندارم بچه‌ها اینو بگم، اما اکثر کسایی که هنرهای رزمی غربی رو کار میکنن، مثل بوکس من مثال بزنم، طرف واقعا ما مثلا اینو دیدیم دیگه بچه‌ها، تو خود کانال ما برید نگاه کنید، تو دفاع شخصی ها که گذاشتیم نگاه کنید، طرف برمیگرده میگه حالا مشت خورده تو صورتت، چی میگی؟ فکر کردیم مثلا به قول معروف کل تکنیک و کل مبارزه فقط همین مشته؟ تو با مشت بیا به طرف بزن، چاقوش بیار جلو، به مشتت بخور به چاقو، بعدش تا چاقو خوردی. آقا دعوا و درگیری پیش بینی نشده است. این نیست که تو بگی حالا من تو مبارزه فوق العاده 4 تا مشت میزنم تو صورت طرف میافته. هر چیزی امکان داره. تو برای مشت میری حمله کنی به طرف، لیز خوردی افتاد زمین، حالا بعد میخوای چیکار کنی؟ حالا بعد بیا بگو که نمیدونم تا حالا مشت خورده تو صورتت یا نه. ادعا که نمیشه بچه‌ها. هر چه قدم حرفه‌ای باشی. البته اینم بگم بچه‌ها، بیشتر برای کسانی این اتفاق افتاده که تازه کار و مبتدی هستن. طرف 1 سال 2 سال کار کرده دیگه فکر کرده خدای رزمی. در صورتی که یه رزمی کار واقعی اینه که هر چقدر بیشتر کار کنه تواضع و فروتنیش بیشتر میشه. بیشتر میفهمه که هیچی بلد نیست. بیشتر میفهمه که آسیب پذیره. مورد بعدی بچه‌ها وجود داره، ممکن اصلا طرف مقابلمون نسبت به ضربه مقاوم باشه. یعنی چی؟ یعنی طرفو میزنی هیچ اثری روش نداره. نمونه سادهش بگم بچه‌ها، تو خیلی از درگیری‌ها مثلا میبینید طرف مسته، شوکه رو برمی‌دارن میزنن به بدن طرف اصلا احساس نمی‌کنه چون مسته، نسبت به درد مقاومه. بعد می‌خوای اینو چیکار کنی؟ پس اینو بچه‌ها این باور غلط رو بریزین کنار که اگر دفاع شخصی بلدی میتونی هر کس رو شکست بدی. اینو بزنین کنار. بچه‌ها بهترین راه و منطقی ترین راه چیه؟ این که خودتو از مخمسه نجات بدی. اصلا دفاع شخصی برای همینه که خودتو بتونی نجات بدی، نه اینکه طرفو بزنی. بعد خودتو نجات بدی. چه جوری؟ حتی بعضی وقتا فرار بهترین نجاته برای خودت. بچه‌ها یه چیزی هم که هست، ما بخوایم به صورت جمع‌بندی بگیم که بهترین دفاع همیشه فراره. همیشه. اینو واقعا میگم بهتون. اینو هیچ وقت فراموش نکنید بچه‌ها. بریم سراغ باور غلط بعدی. فقط قبلش بچه‌ها، تا اینجا ویدیو رو قبول داشتین؟ چقدر با حرفای ما موافق هستین؟ حتما تو کامنت ها برامون بنویسید. من دوست دارم نظر شما رو هم بشنوم. میخوام ببینم شما باورتون نسبت به دفاع شخصی چیه. آیا شما این باورهای غلط داشتین یا نداشتین؟ بچه‌ها اگرم تا اینجا ویدیو رو دیدین، خدا یه لایک رو بزنید. ممنون. مرسی دوستان. بچه‌ها باور غلط بعدی که وجود داره چیه بچه‌ها؟ میگیم که خیلی‌ها فکر میکنن دفاع شخصی فقط تکنیکه. یعنی فقط اینکه 4 تا تکنیک تو کار کردی دفاع شخصی رو مسلط شد. اصلا این نیست. و این یه باور کاملا غلطه. چرا بچه‌ها؟ چون اینکه بچه‌ها بزرگترین بخشی که میتونیم تو دفاع شخصی، بخشایی که در واقع میتونیم دفاع شخصی خود دفاع شخصی میتونیم به چند بخش تقسیم کنیم. چند تا چیز هستن که از 1000 تا تکنیک مهمتر هستن. از 1000 تکنیک بلد بودن مهمتر هستن. بچه‌ها اینا چی هستن؟ من چند مورد براتون لیست کردم بچه‌ها. یکی اینکه پیشگیری بهترین چیز تو دفاع شخصی، یعنی که اصلا نذارید به درگیری بکشه. این خیلی مهمه. این مهمتر از خود تکنیکه. دوم، رفتارشناسی. تو مثلا بدونید طرف مقابلت طبق اصول روانشناسی که اوکی هستی و طبق چیزایی که از حریفای مختلف تمرینی به دست اومده
طبق چیزایی که دیدی تو جامعه، دیدی تو خیابون، دیدی، بتونی رفتارشناسی داشته باشی. دیگه بدونی مهاجمت چه جور آدمیه، میتونی آرومش کنی، اصلا میتونی از درگیری باش فرار کنی، میتونی با یه حرف آب رو آتیش بشی یا نه. بچه‌ها من خیلی وقتا برام پیش اومده درگیری، برام پیش اومده می‌خواستیم وارد یه درگیری شدید بشیم، با قول معروف طرف فوق‌العاده عصبانی اومد جلوی من، گفتم من عذر میخوام، من معذرت میخوام، و همین معذرت‌های جلوی یه دعوا و یه حادثه رو گرفته. چه اشکالی داره بچه‌ها؟ چه اشکال داره؟ معذرت خواهی کن. قرار نیست چون دفاع شخصی برای بزنی با قول معروف دهن طرفو سرویس کنی. معذرت خواهی کن. چه اشکالی داره؟ نکته بعدی بچه‌ها وجود داره، زبان بدنه. یه نفر مثلا میبینید چاقو گرفته دستش میخواد بهت حمله کنه، میبینید دستش داره میلرزه، اما یکی مثلا میبینید محکم گرفته چاقو رو، با اعتماد به نفس تمام وجودت وایساده. این دو تا زمین تا آسمون با هم متفاوتن و کسی که میخواد دفاع شخصی اجرا کنه باید اینا رو بلد باشه. خیلی فرق داره جلوی کسی وایسی که با اعتماد به نفس و کسی که اصلا میترسه از استفاده کردن از چاقو. خیلی متفاوته. نکته بعدی که بچه‌ها وجود داره فاصله است، حفظ فاصله است. یکی از مهمترین اصول دفاع شخصی حفظ فاصله است. میگه اگه زیاد از حد نزدیک بشی هر حرکت غیر قابل پیش بینی می‌خوری. سعی کنید همیشه فاصلتون 1 متر تا 1.5 متر رو حفظ کنید. برو عقب، هیچ اشکال نداره، نشون ترست نیست. میخوای فاصله رو حفظ کنید. میخوای واکنش بعدش نشون بدید. نکته بعدی بچه‌ها وجود داره فراره. دیدی شرایط بده واقعا فرار کن. روی قطب بودن و یه دنده بودن خیلی میتونه آدم آسیب. نمونه سادهش بگم بچه‌ها، چند سال پیش یه جا تو از یه طلا فروشی می‌خواست دزدی بشه. یه جوون بود، حالا با اونها رزم کار بود. فکر کرده بود حالا فقط نشه، چون رزم کار میتونه مثلا جلو چند نفر مسلح وایسه. رفته بود از پشت جمعیت رد شد و پشت سر یکیشون با معروف یه نفر رو خفت کنه که بگیره و با معروف بخواد جلوی اونو بگیره، جلوی دزدی رو بگیره. رگبار بستن، به 30 تا گلوله بستن، قوادنش پایین. پس اینو بچه حواستون باشه، بعضی وقتا فرار بهترین کار و هیچ مالی گوشی تو گرفت. اگه دیدی شرایطش نداری که درگیر بشی، چه مالی ارزشمندتر از جونته؟ چه مالی ارزشمندتر از با قول معروف پولته؟ اینو فراموش نکنید بچه‌ها. نکته بعدی بچه‌ها آروم کردن شرایطه. خیلی ساده شروع کن صحبت کردن. با صحبت سعی کن طرفو رام کنی، طرفو آروم کنی. این بعضی وقتا یه ببخشید از یه حادثه جلوگیری میکنه. بابا درگیریه، یه هول میده، یه نفر میخوره به دیوار، کلش میخوره، همون لحظه شانس بد تو طرف سکته میکنه میمیره، اما میفته گردن تو. اینو در نظر داشته باشیم بچه‌ها. و نکته بعدی بچه‌ها مدیریت ترس. اینکه ترس نداشته باشی نسبت به حریفت. اگر ترس داشته باشی یعنی طرف میاد جلوت وای میسه با چاقو، شروع کن اینجوری لرزیدن، هم به اون اعتماد به نفس میدی و هم خودت رو نابود میکنی. اینو پس فراموش نکنید بچه‌ها. ترستون باید مدیریت بشه. بچه‌ها خیلی وقتا من یه نکته نوشتم، دقیقاً اینم من خودم کاملا بهش پایبند هستم. خیلی وقتا عقب رفتن توی دعوا بهتر از 1000 تا تکنیکه. یعنی میخوای شرایط آروم کنی، یعنی اصلا نمیخوای وارد درگیری بشی. خیلی وقتا مثلا طرف میگه ها چیه، چت بد نگاه میکنی، چیه، منم بیام بد نگاه کنم. خب بابا میگه بد نگاه کن، باش میگم ببخشید من معذرت میخوام، من بد نگاه کردم، ببخشید. چرا آدم خودش رو وارد درگیری کنه که آسیب ببینه یا آسیب بزنه؟ بچه نکته کلی که من بخوام بگم بهتون، بدون ذهنیت درست هیچ تکنیک جوابگو نیست. این هیچ وقت فراموش نکنید. اوکی بچه‌ها؟ خب یه نکته دیگه بچه من دارم که این نکته میخوام آخر ویدیو بهتون بگم. پس این نکته آخر ما رو کاملا گوش بدین، بعد نظرتون رو تو کامنت ها حتما برامون بگید. بریم بچه برای نکته آخر. چایی که تا الان ویدیو رو دیدین و تا الان ویدیو رو مشاهده کردین، مجموع این 5 تا چیزی گفتم 5 تا باور غلطیه که وجود داره در مورد دفاع شخصی، در مورد تکنیک‌های دفاع شخصی. بچه‌ها برین کامنت‌های کانال منو نگاه کنین. لینکایی که از دفاع شخصی گذاشتم برین حتما نگاه کنین. بعد متوجه میشین چقدر باورهای غلطی در مورد دفاع شخصی وجود داره. بچه‌ها دفاع شخصی یاد گرفتن فوق‌العاده مهمه، فوق‌العاده کاربردی. بچه‌ها من 1000 جا تونسته جون منو نجات بده. تونسته بهم کمک کنه. اما اگر این باورهای غلط رو داشته باشیم، این باورهای غلط بزرگترین چیزایی هستن که میتونن به ما ضربه بزنن. پس من بچه‌ها به عنوان مهمترین نکته بهتون میگم، مجموع جمع‌بندی همه اینا، دفاع شخصی فرقش با مبارزه تو اینه که مبارزه میخوای پیروز بشی، دفاع شخصی یعنی بقا، میخوای زنده بمونی.
پس دفاع شخصی درست بچه یعنی اون تکنیکی بتونه تو رو زنده نگه داره و این خیلی مهمه بچه، اینو فراموش نکنید. خب بچه ویدیو امروز تموم شد، مجموع نکاتی بود. من دیدم نیاز قبل از اینکه بخوام ادامه ویدیوهای آموزشی بذارم نیازه و این یک کار اخلاقی و وجدانیه که این طبق وجدان من بیام اینا رو بهتون بگم، چون بچه این باور غلط باید بریزیم بیرون، این چیزای غلط بریزیم بیرون، چون طرف با معروف با این باورهای غلط درگیر میشه و میتونه آسیب ببینه. این چیزایی بود که من باید بهتون میگفتم. بچه خیلی دوستون داریم، این ویدیو رو به اتمام دیگه تموم شد. خیلی دوستون داریم، فقط یه لطف از شما میخوایم، اونم این که لطفا حمایت کنید. حمایت شماست که انگیزه برای فعالیت ما میده. ما بیشترین انگیزه فعالیتمون رو از حمایت شما میگیریم. بچه خیلی دیدیم که ویدیو تا آخر میذارن یه لایک نمیذارن. خود چرا حمایت نمیکنیم بچه‌ها؟ یعنی این ویدیو، این زمان که میذاریم برای ویدیو گرفتن، این زمان که میذاریم برای ویدیوهای آموزشی، یعنی اینقدر ارزش نداره که بخواید لایک کنید یا حمایت کنید یا برای دوستانتون نبفرستید. چرا مثلا کانال نباید به دوستانتون معرفی کنید؟ بچه من یه کانالی هستیم که توی کشور داریم به زبان فارسی دفاع شخصی آموزش‌های نینجاتسو رو براتون میذاریم. این کانال از طرف شما فارسی زبانای عزیز حمایت نشه، از طرف کی میخواد حمایت بشه؟ این همین نکاتی هستن شاید توی ویدیوی خارجی با زیرنویس شما ببینین لایک میکنین، اما چون یه ایرانی داره براتون توضیح میده متأسفانه لایک نمیکنین. پس بچه لطفاً حمایت کنین، حمایت شما انگیزه به ما میده. خیلی خیلی دوستون داریم بچه‌ها، مواظب خودتون باشین. این نکاتی گفتیم حتما مد نظر داشته باشین و همیشه با این ذهنیت و این نکات وارد درگیری بشین. خیلی دوستون داریم بچه‌ها، مواظب خودتون باشین، موفق و پیروز باشین. یا حق